به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز، با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. اینک امروز خواستم درباره دستاوردهای رحمانوف صحبت بکنیم. مردم ما خبرها را میخونیم، نگاه میکنیم که امروز حکومت تاجیکستان یکی به مردم میگه که یا که قانون میبراره که کسانی که بگیم که سومی برق نمیتین به جزای جنایی کشیده میشوند، یا که همو بگیم کارخانه های به آیله نزدیک چند میلیون سامانی قرضدار هستند از برق، یا که حکومت اونا را امتیاز میده، یا که به مثل سامان ایره امروز داره امتیاز میده که با دست عملیات دیگر بیاره و ای نمیدونم ای نلاک آزاد باشه یا که گمرکش آزاد باشه. نگاه کنه که حکومت تنها برای عائله خودش، برای نزدیکای خودش امتیاز ها میده و یک نفری که واقعا وطن دوست است یا که تاجر است، یک کار میخواه بکنه. مثال یک بار یک امتیاز نشنیدیم که یگان نفری که غیر عائله باشه. متاسفانه امروز تنها اما عائله خودش، کروگی خودش، بگیم که خیش تبارهای خودش ده همون امتیازها را میتیه. شما بدرای رادیو آزادی تماشا بکنید. من میخوام که در بمونم در استریم مثال بگذارم همون نواره. خواهش میکنم که کسانی که میخواهند مرحمت رادیو آزادی تماشا کنید که یک کانی طلا از سوئد قرض داره. این جای خنده‌آور است یا که گریه‌آور است، این من نمیفهمم متاسفانه. چخه یک جایی که طلا در دنیا همه چیز قیمت ترین ای بر قرض داره. شما اگر یک کیلو طلا تون بفروشه یک سال پل سوئد نمیتی، باور کنید. چخه که اینا بخواد طلا استحصال میکنن نمیتونستن سومی برق داده، اینو میتونن دادن، متاسفانه نمیتین. این بیاره یک نفر که نمی طرفدارای حکومت بیاره یک اولاد رحمانوف که همین 30 سال شده یا که همین 33 سال شده پل سوئد دادگی باشه، یا که ماشیناشو نمیگیرین. مثال بگیم که تنیروفکش پل میتیه برای تنیروفکش، یا که بگیم که سالانه دکمن میکنه ماشینشه. این خیلی چیز نیست، اینا نمیکنن این خیلی چیزا را، اینا نیپریکسنوینیان. من یک چیز نمیفهمم که امومالی رحمانوف یا که طرفداراش همون بگیم که اویلش دخل ناپذیر کرده است. این در یک دولت دموکراتی غیر امکان است که در دولت دموکراتی یک بگیم که رئیس جمهور یا که اویلش دخل ناپذیر بکنه به قانون. شما چی کاره ای که دخل ناپذیرین؟ یا که رحمانوف در یک برآمدش برآمد گفت که با سیاست کسی که کار میگیره در نزد قانون جواب میده. اینجا معلوم میشه که رحمانوف با طرز رای پرسی و نمیدونم طرز قانونی نمومده سر قدرت. این به زبان خودش اقرار داره شده شده که برای بگیم که انتخابات برای دموکراتی نمومده است. به همین خاطر برادر عزیز بی‌طرف نباشید. کسانی که ما را میبینید، کسی که میخواهد که فکر نظرش بگه درباره دستاوردهای رحمانوف،
مرحمت طرفدار رحمانوف هم میتونه بروی صحبت بکنه، یگان مشکلی نیست. طرفدار نمیدونم مخالفین هم شما را میتونه که بیای فکر نظرهاتون رو بگین. دیگر برادران عزیز، من اینجا بگیم که صحبت کرده رفته شدم. صدای من اگر خوب باشه خواهش میکنم که صدای مرا در کامنت نوشته بکنه که صدای من خوب است. اگر مشکلی باشه برادران عزیز شما من آگاه بکنه که من انشاءالله بگیم که برطرف میکنم. خب خوب است. تشکر برادران گرامی، کسانی که ما را دستگیری میکنه، پیگیری میکنه. برادرای عزیز دستاتون درد نکنه. برادرای عزیز خوب است که کامنت ها همیشه تز نوشته بشوند. خوب است که مثال برادرای عزیز کسانی که ما را تماشا میکنه ویدیو را به یگان یار رفیقاتون روان بکنه که تا اینکه اون بتونه بیا صحبت بکنه. خواهش همین است که فکر نظرهاتون بنویسید. کسانی که نمیتونن صحبت کرده یگان عذر دارین. برادران عزیز کار بکنین که فکر نظرهاتون در کامنت بنویسید بمونین. بگیم که همون لایکاتون که سبب زیاد شدن بینندگان بگرده. انشالله که خداوند امیدوارم که انشالله که امروز مردم میآیند صحبت میکنه. من امروز راستیش برنامه رم کردنی نبودم، نیکی دیدم که برادر عبیدالله امروز چی مشکلی تکنیکی داشته است که نتونسته است امروز برنامه بگذاره. به همین خاطر من گفتم که یوتیوب تاجیکی خالی نمونه، برایم کمی با مردم صحبت بکنیم. به همین خاطر برادر عزیز به طرف نباشه، فکر نظرها را نویسه، پدیلیت بکنه به یار رفیقاتون. بگیم که لایک بمونه، نترسه. تشکر زیاد برادر عزیز. من یک چی خواهش میکنم که بسیاری بد مثال من تعریف نکنه. خواهش میکنم. چندین نفر رو بنویسن که برادر تو شعری نری تو گرینی. نه برادر عزیز، ما هممون انشاءالله شعری نریم. پروست آدم اگر از دوری تعریف بکنی، ما متاسفانه مردم تاجیک همی خیلی وقتی تعریف میکنیم ما یک نفره مثلا با مثل رحمانوف میشوه، باید چیزی هست هوای بگویی، فکر نظر تا بگویی. مثال برادر اینجا خطا کرد یا که اینجا درست گفتی یا که اینش خوب بود و ایش کج بود، باید این چیزا گفته بشوند. نکی زیادی بعد خواهش میکنم که تعریف نکنی. تشکر زیاد کسانی که کامنت های خوب بنویسه. برادر عزیز دستاتون درد نکنه. چی گفتنی بدم درباره همو سوید، درباره همو سوید که کانی تیلا ای سوید قرض داره. من حیران میمونم که مردمی ما یا که ما مخالفین در ریش سطر حجاب رسیدیم، گفتیم که حکومت که سطرهای خواهرای ما را بمونه یا که مسجدهای ما را باز کنه. ما مخالفین در این متاسفانه چسبیدگی ما حکومت تنها در سوید. من در چه حیران میشم که نفرهایی که یعنی قانونی که نو رحمانوف براورد، کسانی که سومی برق نمیتین به جزای جنایی کشیده بشوند. برادر عزیز نگاه کنید که حکومت برای شما قانون میبره که شما اگر نتیه در صورت پلانمیتی شما میتونه که نمیدونم زندان بشه یا که باید چند سومه که شما را اشتراف میکنن. وقتی که شما را سوید نمیتین، شما بخیزه اعتراض بکنید برادر عزیز. بازی ماه اپریل های هنوز سوید نیست. سبب در چه که شما نمیبره اعتراض نمیکنه که
شما در سوئد نیست. من در الحمدلله سوئد هم هست، برادرایی که هستن اینا در سوئد هست. سوئد تنها در شما ما مشکلی شما را میگیم. خواهش میکنیم که برای فکر نظرهاتون بگین. در تاجیکستان نیست رسانه‌ای که شما برای فکر نظرهاتون بگین. و همین خاطر این همین برنامه‌های ما میخواهیم که مردم برای اعتراض بکنن، طرز اعتراض یاد بگیرن، چی کارها را باید ما بکنیم، چی کارها را باید ما نکنیم. این چیزا را باید ما بآموزیم. وقتی آموختن است برادران عزیز. خدا نکنه پگه یگان گپ میشه که مثال یک انقلاب مردمی میشه، مردم ما زیادش بگم که قصد داره میگه که انقلاب شد من میرم همون آدم فلان میکنم خلاص. نه برادر عزیز، باید ما کار بکنیم که خسی یک درخت نشکنیم، یک شاخش نشکنیم. باید ما ویرانکاری نکنیم. باید ما یگان کاری نکنیم که با 10 سال دیگر بگیم که وستنولینی بکنیم حکومت. به همین خاطر ما همین گپ زنیامون، دعوت هامون به خوبی است که مردم بیای کاری بکنیم که به خوبی انجام بیا. همین انقلاب های ما و همین چیزها به خوبی. به همین خاطر دعوت همون همینه، برنامه همون همینه است که شما مردم برای فکر نظرهاتون بگین. ما چند قید در برنامه میمونیم برادرای عزیز. یک 2-3 ساعت اگر مردم بیاین صحبت بکنن. امروز انشاءالله که 2 ساعت 15 دقیقه دیگه ما میتونیم که در برنامه باشیم. به همین خاطر به طرف نباشه برادرای عزیز، ما را دستگیری بکنید. دستگیری شما چی است برادرای عزیز؟ تنها همون لایک تون، همون آبونه شدن در برنامه های ما، برآمده فکر نظرهاتون نوشتن لااقل. ما را عذر زیاد برادرای عزیز، همین پیشروی ما یعنی کامنت نوشتن این مردمی که میدروی تماشا میکنه. اگر هر یک کدوم شما یک کامنت بنویسه، باور کنه خیلی این پیشرویه. این طرز اعتراضی شبکه‌های مجازی است. دوره ما اعتراض داریم. شما فکر کنه که ما در یک بگیم میدانی هستیم که اینجا صحبت میکنیم، حتما که سخنهای ما به گوش بگیم که اشخاصی در کاری را میرسه. این خیلی نیست که ما همینجا بگیم گپامونه و همین گپا بمونن خلاص. نه، انشالله که هر یک گپی ما برای کارگرای مقامات با کدام سر فرما برآمد، کدام مینوت چی گفت، باور که همه چیز نوشته می شود. من اینجا صحبت میکنم، هر یک برنامه دی من یک نفر بگیم که از حکومتی ها گفت که شما برآمد میکنید داشت ما میگیم که در دستش بگیم که ساعت بود یا که چاله بود، نمیدونم در گردنش سپشکه بود یا که چی لباس داشت، ما هر یک کدمی اینو می نویسیم. در کدام مینوت شما چی گپا را میگه یا که یگان نفر میدروه فکر نظرش میگه و آدم گپاش هم می نویسن. باور کنید این چیزای تاریخی هم برادرای عزیز. این خیلی نیست که ما همینجا بگیم یگان کس ما را نفهمه. نه، انشاءالله که گپ صاحب شمیوه. به همین خاطر به طرف نباشه برادرای عزیز، فکر نظرهاتون بگین. خب تشکر زیاد میکنم ای برادرایی که کامنت های خوب مینویسه برادرای عزیز. اینجا در من راستیش یاده چیز خواستم بمونم، متاسفانه پیداش نکردم که همون ویدیو را که من به شما بگم که نشان بدیم. روز بود تماشا کردم که در رادیو آزادی گفت که از برق قرض دارن یک کان طلایی که
طلا استحصال میکنه قرض داره. شما ما یک زنه میفهمم این حکومت این چه خیلی بیزنس های چه خیلی کارخانه است که میوه و قرض داره. او آدم بیزنسمن، آدمی که یک تجارت یک کار میکنه یکم نقشش هم میکشه، یک ماه دو ماه سه ماه که من همینجا یگان کار میشه نمیشه باید من همین نوع پکریوت کنم. اینا توکل به خدا میویان کار میکنن میشه و نمیشه و قرضدار میشن، اعلان میشه که قرضدار شدن. میلیون ها سومونی، این خیلی 100,000 200 نه، 1 میلیون سومونی قرضدار، یا که 1.5 میلیون 2 میلیون. اینا پلی کم نیستن. اینا بگیم که برق استفاده میبرن، سوم برق نمیتین. اگر مردم عادی همی کار میکنن میبرن دل جنوی نسبت این مردم باز میکنن. دعوتی من همین است که برای نفرهایی که و مثل الومین زود 8 درم پل استفاده میتیه، همون هم قرضدار برق نمیتین پل استفاده، برای که اینو در دستی اویله تن رحمانوف. اینا برای چی سوم بتیان نمیدونم، برای یخش یازده میشه، برای یخش نمیدونم بچه خولا و بچه تقا و اگجو میتیه. یک آدم بگونه باشه این کار رو بکنه، من بگم که گپ ندارم. آدم های بطه نزدیک هن، اونو بگم که نیپریکس نوینیان، دخل نپذیر. چه در دولت دموکراتی یک بگیم که دخل نپذیر میشه. دخل نپذیر تنها حیوان ها هستند که به قانون ربط ندارن. نخواد که شما بیای خطونه همه به همون درجه پایان ببرین که بگیم که به قطار حیوان ها بکنین که دخل ناپذیر باشه. یک نفر یک کار میکنه، شما میگیره میبره 30 سال 50 سال زندانش میکنه که آزادی میخواه یا که نمیدونم یک کاری خوب میکنه میبره زندانش میکنه. که یگان نفر اول تا من از مخالفین ندیدم که در دستش سلاح باشه و گفته باشه که بیا بریم پرام بکنیم. برجدی برای دموکراتی همین طور مردم میخواه که یگان انقلاب مردمی بکنه. شما آدمایی که میبرن طرفداری ما میکنن، از ما مخالفین میکنن، شما میبروی نمیدونم جزاشون میتین. در یک برنامهش رحمانوف برآمد گفت که برای لایک بگیم که مردم از زندان نکنه که زیادی بد گفتن مخالفین. من یک نوار تماشا میکنم نمیدونم محقلم میشه، فرق نداره اگه جای کیه چیه برنامه محقلم میشه، حتما آبونه میشم میمونمش لایک شکی 10 دیگر من همین برنامه پیدا کرده و روش کرده بتونم محقل مای. اگر ما برنامه های ما محقل تان باشه، برنامه های مخالفین به شما محقل باشه مردم، شما حتما آبونه شوه، بمونین لایکاتون به یار دوستاتون بفرستید، دعوت بکنید که مردم مخالف پیدا شدگی که میخواهند که یک کار بکنن برای همین مردم. خب اینجا یک نفر برادر عزیز در افیر قبولت کنیم. خب سلام علیکم. و علیکم السلام. بله بفرمایید. امروز رفته بالام پاس است. بله صدا خوب است، بفرمایید. صدا خوب است. الماس برادر نال شما گفتین که چرا وای завод алюминий завод завод طلا завод وایش همش قرضدارن از سوئد، از سوئد قرضدارن. همون заводایی که در همون تاجیکستان هست ایکی هم заводو ای بیگانه خدی خش توری رحمان فیگان بیگانه نیست. ما برای همون ولی گفتین که خش توری رحمانов همون همش قرضدارن از سوئد. کمبغالار چی میکنن؟ دا سودید میکنن، اشتراف میکنن، محکم میکنن، جریمه میکنن به سر کمبغال. همین کار 30 سال شد دوام داده است. 30 چند سال دوام داده است. تو ما هم فکر میکنیم
تو همین власт агар айбайн нарава ку ягон чи измерӣ намеша фаҳмидӣ ягон чи ягон гапи Раҳмоновро бовар дорӣ на гуфте ки Раҳмонов гуфт барои чи барои лайк мебарем халқам чира ҷавонона маҳкам мекунем ҳамин гапа бовар дорӣ ай Раҳмонов нахоҳ як раис ҷумҳури як давлат дурӯғ бага ки мисол ҳамин одамое ки бигем ки як барномаҳои мухолифина тамошо мекунанд ки лайк ягон чи мемонанд ҳаминора зиндон накне гуфтагиша ман бояд бовар бикунам Раҳмонов ачуане раис ҷумҳури як давлат вақте ки як кор мекунад ман хоҳиш мекунам ки як нафаре ки меброяд ин соли 2025 як нафаре пайдо бишава ки ман хоҳиш мекунам ки он кас шинида боша бига ки барои лайк ҳамун инсонро зиндон кардияд мо инҷо бо Раҳмонов як нафасша танг мекунем иншаалло ва гап дар он нест ки як кас бирояд чиша гап зана проблемаша гап зана ки барои лайк вайра маҳкам кана накана ман пурсидастам ти Раҳмоновро бовар дорӣ надорӣ худат имина ҳамин гапша ман бовар дорам ки набояд барои лайк ай сипас дига зиндон бикунам ки барои лайк як барномаи дига гуфте ки садҳо ҳазор одамро бурд маҳкам кард имрӯз ки ма бовар дорам Раҳмоновро ҳози Раҳмонов як барномаи дига гуфте ки садҳо ҳазор идиш бародари азиз дар ҳамин баромади идиш гуфт ки мардума барои намедонам лайк набаре зиндон накунем мунен мардум озод боша ҳами худат ба дай худи чандин барномаото ман тамошо мекунам бародар ягон барномаот агар подкаст кунем яка мегуфтам ман ҳози бо ай Раҳмонов фаҳмидам ки Раҳмонов мега ки ҳами барои лайк зиндон накунем бояд ҳами гап гуфта бишава ку ё ки не мисол ҳози Раҳмонов як кори хуб бикунад чума ман нагувам гап не ман шуморо фаҳмидам кори хуб охивай кай мекунад намедонем аммо отар нигаҳ дорем ки кай кори хуб мекунад правильно си чанд сол шуд ки дашта рафтеста нигаҳ дорем ман нигаҳ дорем шумо дорем миллионҳо халқ ки мо нигаҳ дорем ки Раҳмонов оғои Раҳмонов имрӯз пака як кори хуб мекунад як аз я дорич мекунад кори хуб кард ягон возможно кори хуб кард як қариб ҳазор одам чи зиндон озод кард и может бит як аз хуба як аз намедонам чӣ ишам як ҷай ҳисоб кунем ки як кори хайт бад не кори болимини соз кард кори ки как як аз як семяш хати мисол як ҷои шид як аз бояд чӣ карда сию чанд сол шид гузашт зулм пеш рафтеста хои кори хуби Раҳмонов бале инҷа як нафар навистааст ки 500 нафар дар границаи Тоҷикистону границаи Русия наметавонанд ки дароянд мардум бо ай сарҳад навистааст диан ки мардума дора намемонанд дига бигем ки Русия бидроянд ман ҳайрон мешавам ки мардуми шарифи Тоҷикистон худованд ризқам чошидагия дар рӯи дунё нахо шумо як амр дар ҳамин Русия иқа таҳқир мешавед иқа намедонам штрафтон мекунанд намедонам дар кажди паворот меқапанд наметонам мезанандтон любое кора нисбати ҳамин миллати тоҷик кардан ин тоҷик бесоҳиб монд э мардум бирои ягон давлатҳои дигар бире баиш ки ягон давлат дигар намегиресонам ки алмаз бародар баъд ӯ 500 одам охи ба ҳар чӣ надора маблағ надора шароит надора ки дар дига давлат қадам мона ва ки дига давлат рава ҷа камбағаламон хеле бисёр гап дар он аст ки чиқа бираванд бисёре вай чиз зуруш намерасад то ҳамин қезураш мерад ки то ҳамин границаро биё бидрояд тамом зиндагиш ягон ҷо мумкин ки чӣ меёва кор намеёва ҳозир рӯз чанд сах рафтеста ки бовар кунам муҳоҷирӣ дар территорияи Россия сахт бад рафтеста зиёд нафарҳо ҳастанд менависанд кӯмак мепурсанд бародарои азиз ман ягон хеле гарани нестам ки мисол кӯмак карда битунам ман чандин нафарҳое ки кӯмак кардам мисол таваккалшон ба худо гуфи тамом бо душмани худам шиданд мисол ҳамин худованд дидеста ҳамин касе ки ёрдам карди бародар ку худованд дидест ҳамин қилиш дастатишна дастатишна ин одамҳо ҳастанд ки неблагодарни карда ёрдами фикронӣ чӣ кор бояд бикунӣ ки мисол азоб накашӣ ман ин чиза метавонам ки любой тоҷике ки мехоҳад биёя аврупо ё ки намедонам ягон давлатҳои дигар бирава ман
میگم که رنگ من ورای عذاب نکشی بیای در هر جاها و پریمای بیای این چیزا من میتونم بگم که باید چه کارها را بکنی که بیایی. به همین خاطر برادرای عزیز اروپا اومدن هم آسان نیست که مثال مردم همه بتونن بیاین یا که نمیدونم مردم لااقل ترکیه میرفتن هم ترکیه هم کردن ویزا نموندن که همین مردم همون بگیم که تجارتگرامون و نمیدونم مردمی که تاجیک زیاد به ترکیه به کار میرفت همون جرم گرفتن کلیدباد کردن که همین حکومت که ویزاش کرد. Ами Рахмонов халка дاره چی همی халка ظلم کردسته лишь бы ами издеваться когда ами халка ظلم ами که халка بیاد روزی سخت آوردسته در چون і просто кому ягон сарвар ягон удами чи надорим да сармо бовар када халка бесоеб чиз рафтесте хайх кадамшо мефаҳмим медоним ма чи гумнамшо прекрасно мефаҳмим просто халки ҳамон тоқат кардесте ҳами вазбиниро ҳами ظلму золимиро камбағалиро ҳами унижению ҳама чиро ҳами тоқат кардесте да бовар ки ман намедонам чанд ка дига тоқат мекунанд ишои худованд медонад иншалло ки ман даъва дорам ки мардам сарҷаъм бишем ягон кор карда метонем мо мухолифину муҳоҷирин сарҷаъм бишем бача 2 миллион агар мо муҳоҷир дошта бошем дар як фикр бошем ки раҳмонова чапа бикунем моро мухолифине ки 10-15 ҳазоре ки дар аврупо ҳастем ино ҳам фикр бошем ки мо раҳмонова чапа мекунем шумо мутмаин боша ки як ҳафта дош намекунад раҳмонов. вақте мо як фикрем ки мехоҳем як кор бикунем мо пирӯз мешавем бародарои азиз мо метавонем ягон кор карда. вақте мо 10 нафар дар як ҷо ҷамъ шида наметавонем пас гиҷо даъвои раҳмонова чапа кардан мекунем мисол 10 нафар мо натуниста содем ки ҷамъ бишем ҳам 10 нафар бояд дигарете давират намекунем бовар намекунем ҳами рӯзи шаву ҳами хелшидагия воқеан ҳам ҳами хел шидай барои ки омадан ҳами мубориза ку ба мисли резин кашид ҳами хел кашиданд халос. бародарои азиз биё ягон кор кунем мегем вале чандин таош туйша нақл карда судае ки яхел одам ман ҳамҷа гапае ки иногда ҳами мухолифо хутон так называем мухолиф мешавад не ки дар барномаотон мебиранд бо против хутон гап мезананд спорит мекунанд ақорат мекунанд ин чӣ хели мухолифа чӣ хели чи оппозитсия ман ҳеҷ нафаҳмам мебуранд ақорат мекунанд я дигаре пас мезанем ин хели кор ба ки чӣ хеле охе як кас медорад тамошо мекунад мега ҳамин мухолифош мо бояд гапи худ туғуре ки чанд кадата прилагат кардем ки биё якҷо шавем як маслиҳат кунем ира хеле приложение хеле чӣ гуфти марак фикри хуб кардӣ бале не ки бо як хелш медоранд бо гуфти худ ки туйша нақл мекунад проблемаша нақл мекунад и либо ай мухолифӣ биро либо бигӯ ки ман мухолиф нестам тамом охе не ман я дигарет ягон вақт ҳам қаша фаҳмидам ки ягон гап мешавада иншалло он гап шавад ҳамни аввалаш ки ҳамо якҷои кор кунен якҷои як фикр кунен кор кунен як проблема як каса мисол дар дуруни худтон решат кунен пешравӣ кунен як программе кунен ки мисол ҳар як программатон якҷои падешка кунен фаҳмидӣ ки айҷа баъд ҳам читон бисёр мешавад ҳам просмотртон бисёр мешавад ҳам дастгиритон бисёр мешавад як кас медорад як мухолиф гуфта дар барномаи ки медорад якдигартон ақорат мекунен дар шумо мекунен тӯҳмат мекунен и бовар ки дар ягон ҷо туғуре намеғалта фаҳмидӣ асри 21 ба худо қасам ай бай тамошо мекунӣ бовар ки ай бай бовар як наворам роӣ кард гуфт дар бораи ҳамин ҷамъшавӣ як ду чиз гуфтам бародарои азиз дар байни мухолифо единственный одаме ки мега ки биёй сарҷамъ шавем ин одам манам и касе чӣ гапе мега дар бораи ҳамин сарҷамъ шидан ин гап дар адреси мана ягон каси дигар ҳоли ман нашнидам гуфта боша ки биёй якҷо шем бача мо якҷо шем залалай мо якҷо ва ёхчо наметонанд ман тоқагӣ наметонам ҳамита тоқая мерем
به همین خاطر دعوتی من همینه که مردم باید که یک جا بشوه، ایسا مخالف شم، بگیم مهاجر شم، همه کسانی که ای رحمانوف بذارن همینا لااقل یک تصمیم بگیرن که چی کار باید بکنن. من همین خواهم که پرسته بفهمم که چی کار میکنن همین مردم. منم یگان کاریو که نه نباشه دستمونه بتکیم بریم ای قفای زندگیمون. باور که در اینجا شیشته بخد و نمیخواد مثال دعوت کردن این دروغه. یا بچه 12 سال شد همین برادر محمد اقبال ایت تا یشا گفته با زیادی گفته. یا بچه اگر کسانی که میخواهند یگان چیه بفهمند بدروی برنامه‌اش تماشا بکنی، همه چیه گفت، یگان چیزی نمونده که نگفته باشه. میدونم برادر الماس، ما او برنامه‌ای که محمد اقبال میگذارم میدونم همون وقتی کرانتین 2020 هم که سر کرد تو 2025 قریب 5-6 سال شد هم برنامه‌اش پورا برده است. اما آدم یگان چی عقب‌شینی کرده دیگه نیست، پس نمیبره. گپ در اون است که هر یک مخالفا کاتیا بدرن باین خودتون برنامه خودتون پیش برین یک جایی با خیلی دلپری میشه، با خیلی مثال با دیگه میشه. دا مثال هر کس فکر چی گپ میزنن یا جایی هم که برنامه رو پیش بردن بگیرین باین خودتون خیلی با پروگرامای خیلی با دیگه میشه. دا پروگرام سویج میشه. برادر عزیز من چند بار گفتم ایوب که پوبلیچ نام دعوت کردم، چند بار دیگه پشتی پرده می برادرها بیا لااقل واتساپی صحبت بکنیم، نمیدونم در یگان جا شما دعوت کنیم و بیایم یا که من دعوتتون میکنم بیایم بشینیم یک سری هم مسئله بیایم. متاسفانه کمچینن مخالفون، نمیدونم وقت ندارن یا که سختی بعد ذهنیتن یا که میبینی اینا یگان کار کردنی هن. من میمونم در همینجا نه همه خیلی ایده باور که کی برادر گوش که همین در تاجیکستان در وطن چی که پیشید کسی اسپید کرد میدروه در هم باین، کسی اسپید کرد دیر اومد و باید یک خدمت کنه. فهمیدی وقتی که بتونی که پروتیف دیکتاتور بزنی کلید کنی اینا دیکتاتور با یک власть دیگه کنی مثل گرفتن برای همین یک کاری کردن در کردن بخیزیده یا جایی کسی که عقب‌شینی کرد و خودش بعد هم کنسا کنسوف لیتساش معلوم میشه. فهمیدی وقتی که در بین انقلاب نباشه همون آدم دیگه چی دوام میکنی، دیگه چی گپ میزنی؟ بله درسته. چی دوام میکنی، چی گپ میزنی؟ تشکر زیاد برادر عزیز. اینجا چند نفرای دیگه هستن انشالله که اینا هم قبول کنیم فکر نظرهاشون بگن. مال برادر گپ نیست انشالله باید که وقت شید возможно باشه با میدونیم با کم در دوام. تمام گپ نیست. خدا نگهدار. گپ نیست رحمت خب سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستی برادر عبدالخلیل. برادر عزیز همینجا یک دقیقه من یک کس کامنت سوال کرده است که الماس سببی خاموشی کبیری در چیست؟ برادران عزیز این سوال من کبیری نیستم، من وصیف عبدالخلیلم. منم اگر همو انسان پیدا بکنم همین سوال یکم سوال میکنم که سبب چه خاموشه. دیروز در یک برنامه روسی من دیدم که صحبت داشت، مبارزش برده شده. من نمیدونم که شما چی در نظر داره، لیکن منم زیاد سخنها میخواهم بگم به ایشان کبیری، متاسفانه ولی پیداش نکردم. پیداش کنیم انشالله که چندین سوالهای هست که من میخوام ایو انسان بپرسم. خب بفرما برادر عزیز. امیدوارم خوب هستی برادر. الحمدلله خوبه. برادر جان من واتساپ در همین شما در زنگ زدم یک بار گپ زدگی بدون خیلی ها ایجا دایی برادرم گفت خیلی ختم گفتی که نقل خچونا میکنن پرابلمی خچونا میکنن. اصلا دیل من کتی خودت گپ زدگی بدون مثال خیلی کم و بیش وی خودم گپ زدم که مثال هم خیلی نه برادر عزیز گپ در او بین صحبتی من خودت نرفته. ایجا در نفرهای هستن که در برنامه ها میبروین یک گپای میگن که خر خنده میگیره بذار بازی. گپ درباره دیگه چی رفته؟ گپ درباره آدمی که به من هم صحبت میشوند پشت پرده با اونها یگان وای نیست. نه هم 100% یگان چی نکش. تمام این تема مرد. من همون ریگری میدونی نامم گپ زدم صخره که اون گفتم تلفن کردم یادو برای یادو کاری دیگه که دیگه نبرداشتی
رمضان ایدم تبریک کردم گوش کردی جواب ندادی برادر خیلی مایلش و همین زیاد نفرها می نویسن راستش من واتساپ خونده نمیتونم گفتم برادر محمد اقبال که در آخر همین یک تاچ کردم که همو بگم سابشنید بالا بیا من زیاد سابشنی ها هست که ولی نخوندم شون باور کنید زیاد من همین برادر الماس من همین کی دا برادر استاد محمد اقبال دا 100% نه 100-200% من گارانتی دارم که به حد خدمت کرد برای مردم برادر به مثل اگر همین دو کس دیگه می بود که امام علی کو چرغاوک میشید کنج زندان میرفت یک همو برادر کتی من اگر چی گپ زنم چرز واتساپ جواب میتیه بیچاره خیلی خلاصوی گپ این تема مرد برادر موضوع درباره چی برادر درباره سرجمشوی مردم درباره چی من نو در اومدم همین که رحمانوف قانونی نو برآورده است که کسانی که سوم سوئد نمیتین اونو بگیم که مجازات میشوند وقتی که رحمانوف سوئد نمیتیه ما میخوایم که مردم بخیزه اعتراض بکنن در همین باره خود میخوام مردم اعتراض باید نکنه مردم بخیزه کوزش مونه و یا کوزمونیش نزدیک دیوه خودش خودشه چرغاوک موندن خودش چرغاوک موندن تیار کرده الله و یا لعنتش کنه انشالله شکستی پیرسگی لعنت کرده سری خودش میخیره کم موندگی برادر عزیز کم موندگی سری خودش ای لعنت کرده میخیره امام علی سگ تو من گوش کن به این کارهایی که تو کرده سیکو سرتا میخیری زودتر با او سگانی که طرفدارای امام علی سگین من گوش کنین حرامزاده ها لعنت کرده ها همین امام علی اگر همین رستم کو سگ نمیشوه من گارانتی میتیم دتا عبدالخلیل برادر رستم نمیشوه من گارانتی میتیم همین گپم ده من تو همین من دا باور داری من همینجا رام کو من یک بربرش گلگو میدوزم توق خودم گلگو میدوزم من تو شما فکر میکنه که اینجا پسی پرده ایستادگی بچه ها همه طور مزن تلخ نه قسم به عظمتی خدا کی جرستی امام علی میبرورم من ایجا رفتم پیش از ایجا رفتنم کتی اکای محمد اقبال گپ میزنم کورا کانکریت نمیبریم پیش از رفتن من اگر کی تو رفتن من نشوه پیش از رفتن من کتی خودت گپ میزنم کتی برادر محمد اقبال گپ میزنم چخیل کورا بردن در کورای من بعد میفهمونم محمد اقبال ده من ایجا اگر کی دور اومدم تو رفتن من نشوه انشالله شکست میخوره بعد من گپ میزنم گپی گفتگی من در درون میدرم گلگو ندازم من پتکلوچت میکنن آدمایی که در درون هستای من تیخ کورا میبرم من نمیترسم تیخ میرم پیش هر یکی که آدمای شما در درونای تیخ من کتی انمهایو گپ میزنم برادر میرم گپ میزنم و یا شروع میفهمونم فهمونده دیگه میکنم تو رفتنی من اگر نشوه انشالله من میرم نمیترسم قسم به عظمتی خدا زنی من 3 طلاق شوه فرزندم حرام را من اگر که دور آمدم درون تو رفتنی من نشد من دور آمدم درون پیش از رفتنم محمد اقبال کتی من گپای وجن دارم که چخیل وقتی که من ای درون گپ زدم چخیل من کتی باید گپ زنم من باید گپ میزنم من درون میدرم کدوم راه کتی بعد کورا بردن نکور نکیم اوجا پتکلوچت میکنن من میرم تیخ گپ میزنم مثال هم صحبت فهمونده دی میکنم بعد جمع میکنم انشالله یکی میخزیم مردم من کانکریت نمیفهمونم انشالله مردم چطکا میفهمه برادر اگر مبادا تو رفتنی من نشد اون کسانی که من آوازی من میدونن قسم به عظمتی خدایی که او آدمی که بود کو او آدم من نیستم دیگر اینا فراموش نکنیم برادرو من هیچ کس من بدور نکرده بجوز اول من گروه 24 دیدم بعد محمد اقبال دیدگیم 2020 بود یا 21 بود هم خیل من انمی اکای محمد اقبال کانکریت نی مفکوره من کشودگی برادر محمد اقبال کسی اگر یک ذره اگر همی مخالف باشه یک کینه بخص بخیلی داشته باشه زیدی برادر محمد اقبال الله لعنت و رسوش کنه الله خورش میکنه
با اون کسانی که مثل خوک مبارزین مثل خوک دم کردگین برادر محمد اقبال سنگ میزنین کو الله لعنت تون کنه همون مخالفایی که مبارزایی که هستن این شوایش چیزا میگه توکل شو به خدا برادر عزیز دم این چیزا نگیره این پروست یک قاعده آدم ها بودن در بین مخالفین اومدن فتنه کردن واقعا موافق هم شدن برای فتنه کردنشون تونستن مخالفین فتنه برای همین فتنه ها برادر عزیز ای بین بروند بیا یک جا بشیم که دیگه یگان نفر در ادرس من در ادرس یک کسی دیگر یگان چی گفتن نتونه متاسفانه امروز بگیم که با یک گپای شنیده شدم که همین گپ گفتگیم که بیا یک جای بشیم باور کنید پشیمان شدم که من دعوت دارم که بیا یک جای بشیم این مردم هیچ وقت برادر گوش کن منه برادر عبدالخلیل هیچ وقت برادر عبدالخلیل هیچ وقت باید پشیمان نشوی هیچ وقت انامین برادر محمد اقبال چخیلی که مبارزه بردیفته برادر عبدالخلیل باید شما هم به مثل انوای مبارزه برین چخیلی که برادر محمد اقبال مبارزه بردیفته باید گروهی بسیار آنم خیلی خوب نرفته مبارزه برای بعد شکست میخوره حکومت ای محمد اقبال برادر ای وای بینم بیچاره ای وای شب و روز خدمت داره کورنمکی نکنین الله لعنت کنه کدم زیدی هوای اگر بخیلی بخصی میکنه ای برادر محمد اقبال هست که مردم بیدار کرد مردم چشمش بیدار کرد آدمایی که کور بودن ذهنشون پستی ای همه چی غافل مونده بودن بیدار کرد شخصا من پورا نمیدونستم امام علی کی بودنش اگر من پورا میدونستم امام علی کی بودنش من گوه میخوردم من در غریبی میگشتم من در هم درون کار نمیکردم اولی من در درون اولی من از داخل همجا نوشته که از داخل من میخوام که مردم داخل خطی هم کم کنم که وقت شما بتین صحبت بکنیم خب از داخل بفرمو من همجا بیستم من اگر نباشم تمام از داخل سلام علیکم ساز خوبی الماس و علیکم السلام بله درستیم سلامتی خوبه الماس شکر خدا بفرمایید الماس همین قدر اقبال گفت و ایدست چی نیامد ایدست ترم همی گناه انکو گوش کن من کتی همی گپ زنم برادر عبدالخلیل آوازی من هست بیا گپ زن عبدالخلیل آوازی من هست بله صدا هست بفرمو گوش کن برادر این همی آوازی خود تکو گوش کن طرفدار امام علی من طرفدار ملتم طرفدار پیشوای ملتم طرفدار مقامات های جمهوری تاجیکستان که امروز قرار داره گوش کن منه ای برادر عزیز من تو انمی طرفدار امام علی پیشوا کو انمی پیشوا اگر بچه شوه کو والله قسم زن تمه برای تجاوز میکنه اینا فراموش نکن ولی یه دقیقه برادر گوش کن امی بسواده ای تو چی دروغ گفتی ای شرم از الله کن دروغ نزنه به ناموس ای دیوس دروغ نزن وقت پدر اقبال بود او چای ترا زنی ترا خواهری ترا بود پدر اقبال بود سال 92 پدر به ناموس اقبال بود امروز گوش کنه بابا گوش کن گوش کن الماس نگاه کنیده ما یک چیز حیران میشم چون شما عصبانی بشه گپ میزنی تو میگو که من طرفدار رحمانوفم گپت ندارم طرفدار رحمانوفی تو من بگو که همه ایشانی رحمانوف سبب در چیه که امتیاز تنها با آدمای نزدیک خودش میتیه و با دیگه نفرها نه این همین چیز من بگو یا که بیک صبورا 13 میلیون بگیم که وش بخشیده اوزه الماس سرش من نشود بس که موندگی مویسر ما داری و با پولی کل میشی اوز بس من یک جای سوز برم من ایسر داخل میشم یک جای سوز برم
من داخل میشم صحبت کنکریت صحبت میکنی. تمام یگان گپ نیست. برادر الماس گوش کنده اینمی حاضر من گپ زدم کنکریت نی گپ زدم امام علی اوجه ترکت نسان دل من میدروم امام علی سگ اینا فراموش نکن من اون کسایی که اولادی من نمیدونه اون کسایی که نزدیکی من نمیدونه اوز من او آدم نیستم دیگر اوز من رفته است برادر الماس. بله گوش کن امام علی سگ نوبوچوید نزدیک انشالله خفوت وزلین کرده بیست. گوش کن اینمی حکومتیو برادر الماس حکومتیو اینا سوختش اونگیری اوچه سگاشونا پتکلچت کردن. الله شما لعنت کنه لعنت کرده الله شما لعنت کنه شما کو میشه برادر عزیز بگیم که تحقیرشون نکه طرفدار حکومت بگذار طرفدار اینو گوش کن اینو یا گوش کن برادر الماس اینو به تحقیر نکنی اینو نمیفهمن اینو تحقیر میکنی بعد حیوانو میبروین اینو آموختش دگین اینو اگر گپی خوب گپ زنی نبرات میگیرن کوزود میمونن لعنت کرده. بعد یوسف رحمان کجا شد یوسف رحمان کجا شد اما یوسف رحمان اون کس نامش میگیره اوزی نه انا میخواد رنگ یوسف رحمان بوری یتیم فی سگ چنگیز میپری رمضان رحیم زاده کتایس کی توام میپری اگر بچه شوه بعد مردم چوپلوسو رئیسوی محله کگبتیکو گنرالوی گلبوی الله شما لعنت کنه کشتونا دستارتون گیرین ای بزوی سگو کی امام علی کو والله قسم کو اگر همی رستم شوه کو زناتون میگم کو اولادتون دختراتون در پیش چشمتون تجاوز میکنه لبوی کوش میکنه نه فراموش نکنین ای چوپلوسوی سگوی از خدا غافل مونده الله شما لعنت کنه. برادر عزیز در استودیو آدم ها برادر الماس من چی گفتنیم من خیلی عصبم وایران شد گپ زدم اگر که او در اومده او چوپلوس با من میدروم من قبول کن حوض بده من یک دو گپ برای مهدین کبیری گفتنیم برادر استاد مهدین کبیری مایلش ها تو من ایجاد نگفته پتولچت نکره که تو همو مخالفای مهدین کبیری یگون چی گویو دیگرش نه من خودم این منینی منای استاد مهدین کبیری 20 سال والله قسم کو ترمز حرکت کردگی نیست اگر در جای و یگون جوانمرد دیگه می بود کو برادر عزیز من خواهش میکنم که همین چیزا را همون که داگون برنامه دیده التماس همونجا بگه من پروست من همین چیزا ایبای رفتن پروست من یاد چی من دعوت دارم ولی چند تا دیگهش برام اومده به یکی نظر راست نیستن بگم که خیپ قپیدگیان والله قسم من ای خیپم بذارم ای همه چی بذارم من پروست من این مردم میخواستم بفهمم که همین یگان کار میکنن یا که نه همین خیلی باشه من رنگ هم دیگه مردم واره استریم دارم میبرم مردم دعوت بکنم برادر عزیز بیا برین تاجیکستان هر روز دسته برنامه میگه تا مردان ما در اروپا میستیم شما در اونجا بیستید این همیتا میره برادر الماس بیشتر برین انا هیچ برای همین خاطر برادر عزیز یگان محل من خواهش میکنم در برنامه من یا که در برنامه لبوی کس باشه خاطر همون انسان صحبت بکنه مثال کبیری هم مثال نیاره محمد اقبال یا که اشورف هم نیاره مثال همون انسان ها خودشون برنامه دارن میبروین گپ میزنن همون چین برای فکر نظراتونو بگه برای که عزیز شما میگه برادر عزیز به خدا کو چند گپای میوه که بعد هم پشیمون بشن ده همین کاری که بگیم دارم گوش کن برادر الماس گوش کن منه چیده پشیمون بشی اوخی ایجا مردم مینه خچه میگه چیده رنگی بزغولچه ایقفات گپ میزنن اوخی ای مرده کن اوخی دارن همو مردم رنگی حیوان بوری گپ نزنن ایقفات رنگی حیوان بوری غرور داشته باشن اگر خیزن امام علی چپکینن اوخی زورشان او برن مرزای چی غرورشان ایقفات برادر عزیز داتو مثال وای میکنن یه دقیقه بیست همین منم رنگ همین خودتم میخوام که اگان کار بکنی نه که متاسفانه من اولی جواب نگرفته شدم این انسانو نه که پروسته بعد ایبر
гапо меоянд ки як коро як гапоя ки ба худо қасамай валлоҳи қасамай на барои лайкай на барои просмотрай на барои ягон чи нест ба худо қасамай агар касе нияти ҳамихели ман агар ҳамихели ният дошта бошам худованд мана хор залил бикунам ман мехоҳам ки мардум мана бишноса ки ман киям ман чӣ мехоҳам ман мехоҳам даъво дорам ку биёй байни мухолифин як нафар бироре ки даъво дора ки раис ҷумҳур мешавад бародарои азиз ман мехоҳам фарҳанги мардума боло бубарам ки шумо биомӯзе ки як ҳар шаҳрванди тоҷикистон ҳаққи раис ҷумҳур шидан дорад шуморо ягон кас запретит кардагӣ нест ки шумо номзадӣ хитона намонед биро барномата бикаш биро ба мардум пешниҳод ки мардум тра қабул мекунанд мерай халос зеленский як актёр буд ирӯз умад дар украина раис ҷумҳурай метавонанд актёрон шида содиянд намедонам дар аврупо дигар байрақдоро шида содиянд мо наметавонем ман наметавонам як одами дига идеяи дига мегирам фарҳанги сиёсӣ ки бедор шид мардум хест фикр назарша гуфт як кас не як кас меояд ҳамун инсона қабул мекунад ҳамун инсона меоранд бигем ки раис ҷумҳур мемонад ҳадафи ман ин чиза ҳадафи ман омадаву аланеву билане ман раис ҷумҳур шавам не ман мехоҳам ки дигар мардумам даъвои ҳамин чиза карда битунанд шумо биёй биге ки дар ай соли 91 то имрӯз ки даъво дора раис ҷумҳурӣ касе даъвои раис ҷумҳурӣ кард раҳмону бурд зиндон кард барои чӣ барое ки мардум битарсад ба ҳамин хотир ман омадам ин роҳа интихоб кардам мехоҳам ки бигем ки 500 сумӣ гуфта шудам намедонам свет мегум маоши хуб мегум барое ки мардум мана бишноса ки ман мардум вақте нашиноса ман ту парангиному ҳизбои кисагӣ бром ҳеч ка оному ҳизборо намешиносад ҳеч ка да оно овоз наметиҳад вақте як одама нашиносӣ ту чӣ хел давай овоз метиҳӣ ин савол таҳаи мардум вақте шумо намешиносе як нафара чӣ хел шумо да ҳамун нафар албатта ки туғрия бародар алмаз як гуфтем бародар алмаз ҳами дар бораи лайкам эмомалия гуфтем ку ҳами эмомалӣ вай ганда зираки ушорай мебурояд дурӯға мея ки барои лайк мондан мега мардума зиндону вай накинен турма накинен масалан ғам накин ин барои фаҳмидани худаш ки кани ку мардум бо лайк мемона меқапан ши амниятиёша сар метия сагбачаоша бо фаҳмидан мехоҳанд фаҳмиди ин эмомалӣ ҳеҷ вақт намебахша о бахшиш мега мисол мега ки ана ман вақте ки рафтум кадом шаҳру ноҳия духтароя набурорен мега айқафо мега ки эй сагбачао мега ман вақте рафтум духтарои ёша бурорен ман фуромадам ай самолёт фуромадам тамошо кунам кайф кунам мега фаҳмиди ани хела и ҳароми эмомалӣ сар баъд дар бораи лайкам и политикаи ганда шустри ҳамқа калаш ҳамқа умнияй ки ганда шустрияин политикаи сахт дора дар бораи лайкам барои фаҳмидани худаш ҳам хел мекунад ин ҳеҷ вақт намебахша баъд тарафдорои эмомалӣ ман чӣ гуфтаем ба шумо бисёре баъд мирғия баҳс кинен бародарои азиз ҳамватанои ман ки эмомалӣ валлоҳи қасам ку кам мондагиай сурокуш бутшидагиай нест мешава ба валлоҳи қасам агар шахсан ман шавам ман ами президент шиданам ман вообще намехоҳам амо агар мабодо дар қисмати ман боша баъд ман худам медонам чӣ хел шумоя баъд мефаҳмем чӣ хелитон мекунам эмомалие ки шахсан агар ки ман шавам ами бародари манам бародари худмам ки бародари азиз дар студио чанд нафароан наисаст ки моро қабул бикунед хоҳиш мекунам ки чанд дақиқаи гап бизанем ки ба дигарҳо ҳам бигем ки вақт бираса иҷа бовар ки студия имрӯз пурай намедонам мардум имрӯз гуфтаниҳо зиёд дорам ба фикрам бародар алмаз 4 мисра шеърай барои ами 4 мисра шеър эҷод карагим барои ами сагбачаҳо барои ай эмомалӣ сар карда то ҳамун тарафдорош генерали пенералош амина ман хонум хай дар барномаи муҳаммад иқбол и телефонум хушрӯ кор накард часпид гап зада натонистум нимкола рафтак хай бо дар барномаи ваям бо як бор дига мегӯ мардум сагош ҳамаш гӯш кинанд хоб бифармоед гап занум шеър ман
بله بله. این سگدلان به کرسی خود میبالند، با خشم و غرور خود خوشحالند. روزی بشود به خاک یکسان شوند، در خشم مردم من گرفتار شوند. بعد برادر الماس، برادر محمد اقبال، امیدوارم گوش کردید برنامه برای شعر، جمله بندی، شعرخوانی، آوازی خوب. مثال من میتونم انشالله اگر که خواه مثال واتساپ کتی من شعرهای خوب باشه، مثال برای مردم جلب کردن، برای جوانای جلب کردن، من ایجادیات خودم هم هست، مثال با همشه شعر صدای خوب کردی میتونم گپ زده. بعد وای میگیره پتکلوچات میکنه پیش از برنامه شای، بعدی برنامه شای، بینی برنامه شای، پیش از برنامه سرتیه میشه یا بعدی برنامهش پیش از برنامه سرتیه خوبتر میشه. صدای خوب کردی انشالله. اگر که محکول شد من گپ میزنم مثال شعرهای ایجاد بعد وای پتکلوچات میکنه برای جوانو. تمام. خدا نگهبان. صدای خوب کردی. خدا نگهبان. با گپ میزنیم وای یا گپ دیگه گفتنم اگر چوبلس پوبلس دور اومد من میدورم قبول میکنم. تمام برادر عزیز بیا ان شاء الله قبولت می‌کنیم. خب بیجا برادر ریولوشنر بعد سراچنا. خب سراچنا برداره. خب سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم ریولوشنر یا که سراچنا برداره صداوتونه کشوی صداوتونه بسته. پوس ریولوشنر پوس گپ زنه برادر. بله. سلام علیکم. و علیکم سلام برادر جان. بله و علیکم السلام. مسئله همین نامش چی اعلان کردنی هستم همه این مهاجرهای تاجیکستان ده کم کم بار بخشاتون جمع کنین لیکن نروین تاجیکستان جمع کنین که به نزدیکی внезапно همه میرین خواهی نخواهی میرین همه внезапно просто جمع کردم مونین یک کنجی واگونچه هاتون ده واگونچه ده خوبین یا کوارتیره ده فرق نیست کنج ده خوش راه تیار کردم مونین وقت روزی ما بودو ده وقتی رفتن نزدیکه همون چیزه سم میکنم تیار باشین وقتی که پگو وقت ساعتش میبیاد نمیبیاین کو از دور تماشا میکنن میشینن کو بعد زور گیره میکنن که بیاید یک بار وطن روان بخرین پیپلوشن یگون تیش مورو نمیمونن که بیاین وقتی انقلاب در رفتی بعد از انقلاب پوتا نمون تاجیکستان ده پوتا در تاجیکستان نمون که پوتا میزنه میشکنیم وقتی انقلاب ده میروی از انقلاب پیش روی مایلی یک 3 روز دیر کنیم مایلی روزی 3 روز دیر کنیم لیکن یک ماه 2 ماه بعد از 100% پیروز شدن ما کو میبیایی که پایت رو میشکنیم چونکه ما خیلی دعوی سورا ما دیده اومدگیم میلیون بار دیدگیم وقتی که همه خیستانده نمیخیزه رو مسئله چیزو گم میزنم ما همه یک چیزه میگم یک چیزه از برای من زبان تاجیکی کمتر سوابی ما همه میگم وقتی که آدم بسیار گم میزنه کو بسیار گم میزنه او مسئله عمل ده او نیم فویزه او 99% چیزش رو با سخن چی میکند یک فویز عمل کرده میتواند تمام آدمی که کم گپ زده میتواند او عملش 99% عملش بیشتر او آدمی کم گپ میزدگی همه وقت پیروز میشود кто меньше говорит тот больше делает кто больше говорит тот меньше делает یخل برادرو بایم 3-4-5 دقیقه سخن دید گپ زند برابر تو چیزا که یک گپ با 89 بار تکرار کرده میشه خودت فهمیدی الماس جان مرا نبرارو خب اون کس میگه یک سوال فکر شما چی است که همین امامعلی رحمانوف تنها آدم های نزدیکش امتیاز ها میتونه به مثل بگیم که میبخشه به مثل بک صبور یا که نمیدونم اینه سامان ایر بود سمالیات دیگه بگیم که ای اوتیلیزاسیا و راستماش که همه چی آزادش کرد
سبب در چیه که اینها را خیلی امتیاز ها میتیه و یک بگیم که یک تاجر موفق کشور هم خیلی امتیاز ها نمیتیه که یگان کار بکنه با همون بگیم همون تاجر هم یک قدم با پیشتر بروه. ما این چیز ما خودم هم مثال میبرم، ممکنه ما خودم بله. وقتی که پیش من کارگرا می آمدن از ازبکستان از تاجیکستان کارگرا می آمدن زبان روسی را مثلا مایل زبان روسی وقتی زبان روسی просто принеси подай любой адам در 2 روز یاد میگیره. как тебя зовут, как твоя фамилия, как твое имя, любой дурак در 2 روز یاد میگیره. رنگ منم не то что سخن میرونه، حتی فکری با زبان روسی فکر میکنی، با زبان روسی گپ میزنی، خیلی چیزا ندیدم یگان مثال. وقتی که پیش من میبیاد یگان زبان روسی رو شروع میدونسته که یگان ازبک یا تاجیک یا قرغیز میبیاد که من اوجه چی میشونم در ناراحت میشونم که این جای منم میگیرد میگفتم. من حرکت میکردم که فقط بی‌سواد و توپو یگان گرم زبان روسی رو نمیدونسته که بیاد که من کار کنم فایده کنم من شیخ اوها باشم. این یک 15 سال پیش و واقعی را گفتم. بعد اوستا چشمم روی شد با اوستا برنامه‌های همین حسین اشورов محمد اقبال همین چشمم روی شد. لبو پیش من رو میامده که ازبکای تاجیکای قرغیزای حرکت میکنم با زبان روسی گپ میزنم خطیش یاد میتیم اورا که در نمان یکی من روان پگاه چول کشیده نگرده اینجا شیر نرگوان نون تا یفته گرد همین چیزا من سر لیکن پیش رنگ امام علی بودم حرکت میکردم که تو پایا بیان پیش من داشت با سوال پیشم را بیاد من حرکت میکردم که از پیش من دفع شوه 75 نفر در دستم کار میکردیم 15 سال پیش 75 76 نفر آدم کار میکرد همش تو پای بود من از شما کار میکردم من بریگادیر من بودم پریوچیک من بودم شیرینر من بودم در اونجا فقط تو پایه جمع میکرد این امام علی هم تاکتیکی ما را کردم لیسته بود چون یگان تو آدمی با عقل نباشد که با عقل رو همیشه زندان کرده شده است با عقل رو همیشه چی کرده تو پایه خودش کنه پیش تبار خودش هزار تو پای باشد که نالوگش رو میبخشد خرجش رو میبخشد سویت به پول با اونها любой диплом رسمی любой диплом ساخته میدهد اونها زده خورده گشتی است فهمیدی استادی؟ بله. این تاکتیک ما رو کافر کردیم لیکن من استغفرالله میگم من از پیش من любой تاجیکی توپای ازبکی توپای پیش من بیاید در دوام 6 ماه کو همیشه میکنم که با زبان روسی بلبل برن گپ میزنه مثلا تو پگاه یگان دست یگان دالبایوب در نقل کرد غلام یگان دالبایوب نشود من که خودم 15 سال پیش دالبایوب بودم من خیلی غلام کرده میگشتم اونورا الان خیلی نشود میگم من نبرو یاد داشتم از شاگرد من از 13 نفر در همینجا چون بیستم میبیان میرم فهمم. تشکر زیاد برای فکر نظرتون اینجا بود چندین نفرها هست انشالله که اینو هم قبول کنیم مرا نبروید که یک سوال پیدا میشه تمام گپ نیست ما بمونه اینجا انشالله یگان کس بیاید که یگان سوال شد انشالله که خبر میکنیم خب سراج نخیر بفرما برادر من نگاه دارم اون آدمی که بود روی طرف رحمونو یا دو سوال دادنی دارم من همون نگاه دارم ده سوالای سریوز همون یک آدم گفت که بگم همون کی بود نمش نمکی نورزاد باید همینجا اومد گفت که میخوام که صحبت بکنم بیایه انشالله که بگیم که صحبت میکنیم خب من همون یک چیز یک نفر با ما را روان کرده انشالله که حاضر میآویمش خب یک نفر یک چیز روان کردگی بود همونا گفتم بمونم نگاه کنه که حکمت
با چی گپ شد نتونستمش مونده. نوارم میمونم انشالله که میفهمیم درباره چیه. سرخط خبرها: جریمه و زندان برای نپرداختن پول برق. امامعلی رحمان باز به شرکت‌های نزدیکانش سبوکی داد. بازداشت یک زن با اتهام کمک غیرقانونی به مهاجران. سلام، امروز دوشنبه 7 اپریل سال 2025 است. من با شما هستم علی جانی صالح. در تاجیکستان قانون را قبول کردند که طبق آن ساکنان برای استفاده غیرقانونی و نپرداختن پول نیروی برق جریمه یا زندانی می شوند. این قانون 2 اپریل سال جاری از جانب وکیلان مجلس نمایندگان کشور بررسی و قبول گردیده است. در قانون گفته می شود افرادی که قاعده های استفاده نیروی برق را ویران می کنند از 27,000 تا 90,000 سامانی جریمه و یا از 3 تا 10 سال به زندان محکوم می شوند. گفته می شود این نوع جزا در جلسه وسیع حکومت روز 20 تماشا بکنه که این حکومت 3 سال شد مردم سوید نداده با امروز یک قانون میبراره که اینا اگر به همه قانونهای خودشان اگر عمل بکنن اینا باید پاژیز یا که زندان بشوند یا که وحبشه گم بشوند. اینا یگان تاش سومی برق نمیتیا، اینا یگان تاش سومی نلاگی ماشین نمیتیا، اینا میان یگان کارها میکنن. بازم بگیم که رحمانوف میان میلیون هاش همه بخشه. برای چی میبخشه شما؟ دومای بک صبور اگر اهمیت داده که باشه رنگ ایچه زنبورن باور کنی دا او دومو زندگی که دوار نداره پجر بشود چه اونجا ماشین میوه او قواده که دا او دومو زندگی میکنن اونا ماشین دارن چه پارکوفکا میکنن ماشیناشون دا کجا میمونن. اینا به پلان همیشه خستن رنگ ایچه زنبور وره مثال میسازن. بازم همون خیلی انسان ها را با امتیاز میتین. همه همین دعوتی ما همین است که برادر عزیز این همینا دارن، نه خیلی ظلم دارن بالای همین مردم. باید ما سرجم بکنیم که همینا بگیم که یک طرفه بکنیم، یک زندگی خوب بکنیم. برادر الماس یک قانون نیست، یک ظلم دیگه به سر خلقمون، به سر آدمایی که در کجایی که باشون باشیم، به سر هر یک سر ما سر هر خلقمون اومده که هر آدمی که کم بغل به چی ندارن یک ظلم اومده. یک قانون نیست، این ظلمه. 3 تا 10 سال ولی که نسپوری چند قدر مثال و долг میمونه، چند قدر کارزور میشه پلی برق. یک ظلم سخته. این باور که کارش خوب نیست. реально همیشه خلق نوود کدیسه باور میکنی. просто до такой степени мы همیشه کدیسه که نمیدونم چند که دیگه خواب میکنیم همیشه میگردیم. نگاه کنه که حاجی برادر عزیز نگاه کنه که حاجی دلش همین اخبار رو گوش میکنیم چی میگه با امتیاز دیگه با نزدیکان رحمانوف با چی میگه. 7 مارس از جانب رئیس جمهوری خودکامه تاجیکستان امامعلی رحمان صدا داده بود و در دوام کمتر از 10 روز تغییر و علاوه ها به طرح قانون درباره وارد نمودن علاوه ها به کودکس جنایتی و طرح قانون درباره وارد نمودن تغییرات به کودکس حقوق ویرانکنی مأموری را وزارت عدلیه تهیه نموده آن را وزیر این نهاد مظفر اشوریان در نزد وکیلان معرفی کرده است. طبق این طرح به کودکس جنایی ماده 9 اعلام می‌گردد که جوابگری جنایتکاران را برای ویران نمودن قاعده و معیارهای استفاده برق پیش بینی می‌کند. خبر قبول این طرح قانون از جانب وکیلان در حال است که در تاجیکستان محدودیت‌های زیاد در استفاده نیروی برق عمل می‌کند. از جمله مشتریانی که زیاده از 10,000 کیلووات ساعت در یک ماه برق استفاده می‌برند، ارزش برق با نرخ کارخانه‌های تجارتی برایشان حساب کرده می‌شود و تا امروز مقامات 250 چنین مشتری را نامنویس کردند. اینچنین طبق قرار نوی حکومتی کشور از 1 اپریل سال 2025 ارزش نیروی برق نیز بالا رفت. ساکنان برای هر کیلووات ساعت برق به جای 30 از 137 دیرم 35 از 136 دیرم پرداخت خواهند کرد.
و این همه محدودیت و گرانی در حال است که ساکنان کشور از کمبودی برق رنج میکشند و معلوم نیست رئیس جمهور و مسئولین در برابر این محدودیت ها برای برطرف نمودن این مشکلات چه اقدام گرفتند. با گفته آگاهان، آنهایی که پول برق را پرداخت نمی‌کنند بیشتر کارخانه‌های دولتی و کارخانه و شخصانند که به خویشاوندان منصبداران بلندپایه تعلق دارند که هر کیلووات نیروی برق را اکثر این کارخانه‌ها از ساکنان ارزانتر خریداری می‌کنند. شما بسته که تماشا بکنه مردم که اینا همین کارخانه‌های دولتی، من میگم که آلومینی زواد سال 2013 14 8 دیرم میداد. ما یک مگزینک داشتیم 32 دیرم میدادیم پلیسوی، او آدم 8 دیرم میتیه. شما بسی فکر بکنه که یک آدمی که یک کیوسک داره چند سومتیه، یک آدمی که آلومینی زواده بچه که از ده همجا میسته در دنیا، در کلونیش چیز میبروردگیش ده همجا در روی دنیا میسته. اینا اومدن هوای بگیم که اما آلومینت استحصال اشیاء خام استحصال میکنن، نه که یگان کار نمیکنن. نمیدونم، من چند بار شد من میگم که سبب در چیه که حکومت ما یگان چیز آلومینی برای خودمون نمیبره. ما بگیم که یا چاینی که تورات کنی یا که یا تغاره میریم یا ایران یا خیتای میاریم، چون همین آلومینت ای خودمون زوادش بده است. همونجا سبب در چیه که ما نمیتونیم یک چاینی که برآورده. ولی اون روز تو برنامه دیگری اسفندیار برنامه بود که پلاسماس شما آلومینت هسته که آلومینتی چیز برآورده نتونسته، پلاسماس شما ایجو پیدا میکنی. ما یگان چیز نداریم که در تاجیکستان با پلاسماس مبادل بگرده. ما اشیاء خامش نداریم. ما شما آلومینت هست، آلومینت چون نمیسازه. اینا همش برادرای عزیز من هم میدونم که ای خیتای میآیند اینا بگن که در تاجیکستان هم مهری چونامه زنن، میگن که یک کبا تاجیکستان همین چیزا برآورده. من میخوام که در تاجیکستان جای کار باشه. من میخوام که در تاجیکستان یگان چی بسازن. سبب در چیه که حکومت امروز بگیم که کدر تیار نکرد، زواد تیار نکرد. میبرن نمیدونم طرفدار حکومت میبرن نهضت گناهگار مینن، 24 گناهگار مینن، یا تا دیگه شه. شما چیکار کرده؟ بیاره یک دلیل بیاره که شما بگیم که شما دلیل بیاره که بعدی نهضت ای تاجیکستان رفتن شما چی کارها کرده که سبوکی به ملت اومده. من همه آدمی هستم که در بری شما راست میستم. حکومتی ها یک کار بگه که مثال به منفیت همین ملت چیده باشه بعدی نهضت در 2015 ایسه برمدن. شما نبرود کرده، مسجدها را بسته، نمیدونم ملا را برده زندان کرده. بگم که در مسجدها در یگان مسجد تاجیکستان قرآن درس داده نمیشود. کسی میدونه میره نماز میخونه. آدمایی که بگم پکلینی نو یگان کس با نماز اونا را دعوت نمیکنه. یگان کس اونا بگم که پای نماز یاد نمیتیه. بیاره یک آدمی همین حکمت دار بگه که در فلان مسجد بگم که قرآن درس میتین. در نماز 5 وقته نمیگم، در نماز جمعتون باور کنیده در مدرسه درس دینی نگذشته سودیا نمیشه بروز. باور کنید بگم که باید دانشگاهی بگم ملی تبدیلش دادن مدرسه را. ما مسلمان ها میخواهیم که نماز روزه این چیزا را کودکای ما بدانن. شما که بگیم گفتی همون برادری من که پدرسگ هستین نمیخواین روزه و نماز بگیرین، توکلتون به خدا برین نمیخونه، ما دعوتتون هم نمیکنیم که شما بیاین مسلمان شید. نیکی همون مسلمان هایی که در همون زمین زندگی میکنن باید بگیم که احترام کرده شود، دینشون همه چیزشون. اینا برادر عزیز اگر ای چیزی که نگویی بگیم که اینا در همون ساحه کمبودی دارن. باور کنید نمیگیم ای برای سوید اومدیم برفتیم چون دگیجا پریدیم. باور کنید اگر همین بگیم کمبودی ها اینا را باور کنید اگر 24 ساعت بشینی در یوتیوب گپ بزنی کمی میکنن. باور کنید
این 30 و چند ساله نمیشه که در یک روز بگیم که تفسیرش کرده یا که تحلیلش کرد. به همین خاطر برادرای عزیز، من ما را 600 نفر تماشا داره. برادرای عزیز بی‌طرف نباشه، بگیم که دستگیری بکنین ما را. فکر نظرهاتون در کامنت بنویسه. لینک در زیر استودیو گذاشتگی است یا که در کامنت ها شما میتونید وارد استودیو بشین، فکر نظرهاتون بگین. خب ای داخل. خب السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر آلمان سوزین خوبین؟ الحمدلله. بفرمایید. برادر عزیز، همی انا برادر اونجا کمتر پیش برمد گفت ما کمتر بویما قطعی گفت زد. هم خیلی برادرایی که نطوری هم بویما میکنه و همون کار دوستم میویا ای پرموی که جای هم خیلی گپا را زدن نیست. ببروی تماس بروی قطعی برادرو قطعی که محمد اقبال اینا شما تماس بگیرن کار دوستم میویا سریوز ندیدن در کار و ای گپ زدن. بله امروز برادر عزیز تماشا کرده که یک نفر از داخل یک نوار روان کرد که رحمان صورتش در موسیقی ها گشته شده. مثال بگیم که خیلی نوارها زیاد شده شد، یعنی انشاءالله که مردم ما هم در داخل بیدار میشوند. مردم ما میفهمیم که حس کرده شدیم که مردم ما را قبول داره، هم چیز احساس داریم. ما وقتی که یک چیز میگیم همون کار شده شده، باور کنیم ما الهام میگیریم. ما بگیم که چند میخواهیم که برنامه بکنیم مردم تست سرجم بشیم و یک کاری بکنیم. خب صدای من نیست؟ توری میگویا که صدای من هست؟ بله صدات خوبه. مردم ما الحمدلله، مردم ملت مسلمان در مسئله دین الحمدلله که دین همین قدر ظلم همین سختی با سر ما رو آوردگیان و سر ملت ما را مردم ما الحمدلله در مسئله دین همه خیلی هم توقف میکنن، همه خیلی هم سوز هستن. این بدبختان همین کار فقط بر ضد همین دین ما مبارزه بردن است. مردم انا این مسئله را موندن در کار، مسئله گپ زدن است. در همین روی دنیا تمام همین گروهایی که مبارزه میبرن، یعنی که یگان کار ایدوش میویا یگان کار کردگیان حاصل نشان دادگیان و یا همین مردک وره مردک خیلی نمیبرویا گپ زنم اخورت که نه پشتی اکران یا که ای همایی که نبرویا گپ زنم. مردک باید که عمل کردن در کار، باید که رنگ همین دیگه ملتایی که عمل پسی یگان کار کرده ایستن، تمام ملت تمام مردم روی دنیا برماده کار کرده. همه یک نامشان نگیرین در این پرمایشی در اون کاری سریوز کاری مردکی میکنن و یا را لوبایی که هست همون حکومت شان باشه یا که در اون طرف مخالف هم باشه و یا را وای میکنن قبول دارن، یعنی یگان چیز دردش باشه یگان خوبه یگان سیل داشته باشه قبول شد میکنن. و این گپ زدن ما اگر باور کنین 10-15 سال شده این مبارزه ما گپ زده ایستن، اگر 10-15 سال دیگه گپ زنم وای حکومتی ما رو یگان نه پیلوسای برای وای یگان نه مینوسای هم ظلم کرده ایستن. حالون هم باز میشه اگر برادر عزیز نگاه کنه که مردم هم در همین فکرن. این فکری من نیست برادر عزیز که مردم یک جا بشه و یگان کار بیای بکنه. بخدا این فکر این همین مردم مظلومی تاجیک که ای برادر عزیز همین قساله ها یک بار به خودمون سوال بتیم که چه کار کرده شدیم، بیا یگان کار بکنیم اخی جمع بشه. من ندونم که چه کار بکنیم. پروست شما لااقل منیاتون نبگین که شما میکنه یگان کاریو که نه. به خدا همین گپ زدن باشه کو تا آخر قیامت گپ بزنیم یگان گپ نمیشه و بگپ مردم بیدار شید. مردم بیداره. یگان آدم این نیست که ظلم رحمانوف ندونه. همه میدونه که رحمانوف یک ظالمه، یا وطن فروشه، یا دیکتاتوره. همه میخواه که رحمانوف نباشه.
بیای سر یه مسئله بیایم که یگان کار بکنیم، یگان نقشه میکشیم اون نقشه در یه روز بد نمیشه، چند وقت میکشه. بله همین خاطر باید ما حاضی تیوری دعوت ببینیم. کنی اکا دعوت کردم در طور جوانی آموزه را دعوت کنی اکا مردم مبارزه اینا چند روزه تماشا میکنیم اکا کی محمد تقای و اکا اینا شما مثال مبارزه را دعوت کرده هستین که جمع شدن در کور یک مشیدن در کور ای مبارزه ای سنگ آوازه ای مبارزه مونه همین جوانای آموزه را دعوت کنین اکا بله انا ما صحبت با همون کردن در کسایی کور که میخواهن یگان کار کنن انشاءالله همراهیم. کسانش که نمیخواهن توکلشون به خدا. دیگه بگیم که خیلی نام نمیگیریم که فلان انسان ها بیایه کدمت میخواه یگان کار کردن مرحمت بیای یگان کار بکنیم، کدمت نمیخواه نه طرفتون قبله. بله بله و خیلی گپ زدن و لایک ماندن و پادکست کردن با خدا برنامه قسم ایسان کو ما 100 سال دیگه همجا میمونیم به همین لایک، به همین نمیدونم این بچه مردم همه کو کی نمیدونه این همجا در برادر عزیز ما را قطعی دیگه برنامه 550 نفر خوز این همجا تماشا دارن. کی نمیدونه که همین رحمان ظالم نیست. خواهش میکنم فکر شنوید در همین کمین نخواه 530 نفر شما بگم که کدمیت روزیه مینوس و پیلوس بمونه یکم چیزا نویسه مینوسش معود پوینت روزی مردم نیستی توجیستان پیلوسش هم آقا این روزی مسئله با خبر مثال اینجا وزی معود 500 پوینت چند تاش مردم نبرویا توجیستان میدونم پیلوس روزیه مینوس روزی نیست. اینا مرحمت کنه کو اگه میبینیم کو اینم پیلوس اورا باور کن آدم نیست که ندونه که در تاجیکستان ظلم یا که غیر قانونی کارها میکنن این چیز نیست. از همه میدونه. مردم تنها میخواه که یک آدم باشه که یک کار بکنه. انا او آدم انتظاره. من بخدا دبرم حاضرمی چند نفر دلخواه آدم ها را جدا دارم. همه انسان ها بخدا دبرم باشن. من گفته ازم که همون نفره که اروپا میره و آدم یکم منم. هیچ دانشته بگیره در میدان تاجیکستان میدرنگیش منم. به همین خاطر دعوت میکنم که کسانی که میخوان یگان کار بکنن مرحمت به ما بپیونده با قدم راه نباشه. نباید ایفیر گپ نزنید. من نمیخوام که شما را یگان تا رحمانوف بقفه برای زنده میکنم. برای که رحمانوف میلیون های ما نولیم. نول با میلیون زده شده که میلیارد شوه. به همین خاطر بیای کسانی که میخواهند رقم تلفن ما هست بدرای در همی بگیم که سایتی یوتیوب مانده هم فیسبوک ماندگی هم بگیم که تلگرام بدرای بنویسه انشاءالله که سرجم میشیم یگان کار میکنیم. خب برادر عزیز که بفرمایید. کمتر هوشیار شدن در کور باور که اکای نسل نورسی ما را تو سالوی 2015-16 مردمی شهر نمیده مردمی رایون و قشلقا بیرون ای شهر کمترک در مسئله دین یا درس میخوندن یک نماز یاد میگرفتن. بازی باور که نسل نورسی ما فقط همی کار شو موسیقی گوش کردن هم تلفن در دست ایش و ایش یک کوره کردهشان نسل جوان ما باور کنه که نه مسجد میروند نه یک کلمه دینی را میدونند. این آینده ما چی میشود الله داند. برادرای جوانا این پدرای ما اگه به یک جای رسیدن دیگه همین یگان کار نکردن میمونن یگان کار میکنن. جوانا برادرای آموده مردمی که کمتر میفهمند در طی آینده وطن و دین هستند. این روسیه و این پول و مال ما را به یگان جا نمیبره. بود این یک ویدیو را تماشا کنید او برادر ایران هم امروز دیدم در کانالش نشر کرد. میلیسوی رفته به یک کافه میدرویان کافه ازبکستان میدرویان یا نمود به شروع مردم هم توجی کنم استوش بستگی هم زده ایسان و امرا دیده باشن اگر مردم ما باور کرد هم یک نقطه بس است اگر شو او راست میگن همو یک ویدیو دیدگی همو روزا نشر کردیم برادر مردمی همو
камтар ақл медоштагӣ агар бина ҳамин басай бувар кунем. бале тамоми таби Россия дар Москва чанд бозор ай, да тамоми ҳам бозору мерай бувар кунем ҳамин туалета кор мекардагӣ занакои тоҷиканд. баъда чишмам дидагӣ ман камера кардӣ ислоҳ дан партагим нашр карду телеграмда ҳамин туалета мерай урустай китая вай чихтаки пешов карда сай мебахши бародар занаки тоҷик ҳамуҷо барошта туалет шиштай сай вай урустай китая меояд чихтаки ҳамуҷо пешов карда сай да бари ҳаму тоҷико медоян ҳамуҷо мардакоя даҳаниш гир ама тамошо кар бір марда рафта эса ягон на парвоя вая до яки хоҳари мо ё модари мо ёки ин масъалаҳода уже мардими моро бовар кунем масъалаҳои мачитеро бастанд дарси на таълими диние на ягон падар наметавонад фарзанди хишак дарси динӣ тоза омадем ба ҳамин рӯзҳоро расидем бовар кунем агар мо ҳамин агар ҳаракат накунем ин бадбахтиро ягон масъаларо набинем ягон кор накунем 10 сол баъд кадом мо дар чӣ сатҳ қарор мегирем дар чӣ корҳо машғул мешем дигар. бале бародари азиз инҷа чанд нафарҳои дига аст иншаалло ки онҳоро қабул мекунем фикру назарҳошонро мегирем. ташаккури зиёд ки дар барнома мебарои фикру назарҳотона мегӣ бародарои азиз. ин ҷамъи ҳамин аст ки агар як нафар мебарояд дар барномаҳо иштирок мекунад значит мо дар раи дуруст ҳастем. як нафар мебарояд фикру назарашон менависад значит мо дар раи дуруст ҳастем. агар ма бибинем ки зиёд инсонҳо намедонам бигем ки бинависанд гапҳои қабеҳ безеб ман медонам ки значит дар раи хуб нестам. ман имрӯз мардума дорам даъват дорам ки биёед мардум сарҷамъ бишем ягон кор бикунем. бовар кунед зиёд инсонҳо суханҳои хуб мезананд менависанд. ман гап надорам бародарои азиз воқеан ҳам бояд мо сарҷамъ бишем ягон кор бикунем. خب تشکر زیاد برادر عزیز. اینجا یک نفر از داخل میگه همین کو قبول بکنیم چی میگه. خب از داخل سلام علیکم. یه بار سلام علیکم الماس. و علیکم السلام. و علیکم سلام الماس. چی گفتنیم؟ ما وطنزورو حرکت کردیم که اول نگاه که پیشتره افیراتون ببینین افیری همین اقبال ببینین که چند هزار آدم در اومد. ما مشنیکی شما را نشان دادیم امروز شما را ما شکست دادیم انشالله این از طرف الله هست. هر شکست دادو که چیکار کرده که ما را شکست داده همین در روشنی بدوست. ما صدلای علی اسفندیار و دیگر ایوبی دیگراش انشالله شما چیکار کرده یگان زواد ساخته یگان فابریکه ساخته که مردم انکه افیری پیشتره اقبال بین چند هزار آدم میدرامه امروزه شب بین واجی دارن مردم ما را روسیه تماشا نمیکنه. من همین استاتستیکا یوتیوبم نشون داده مردمی تاجیکستان تماشا داره. به خدا قسم مردمی روسیه 3% یا 5% نشون میده. مردم 90% جای تاجیکستان تماشا داره منه. آخه گوش که الماس مردم ما داره تاجیکستان تماشا میکنه. آخه الماس روسیه محکمه. الماس نگاه که الماس این شما الماس نگاه که الماس یا بوده اروپا کرد برای روسیه یوتیوب محکم کردگیان به همین خاطره ولی روزش میشه که یوتیوب شده میشه 100,000 مرتب. نه الماس آرام صحبت میکنیم آرامونه سروسیمه نشه کافه چای طبقه عصب ده که آرام شوه آرام میتونیم آرام صحبت کرده همین خردت یک چه کبرا نشانته که در مادرت همین ماه یا که ماهی دیگه چند سال روان میکنی تو دلبایوبی چی تو؟
کدام آدم اروپا و تاجیکستان پول روی کرده مهاجرو این مهاجرو سیاسی تو من یا آدم بیار که سوم روی کنه من برام دیگه ارزش کنم که برام 50 سال ترمش کنم این غیر قانونی هم با مادر نه الماس با مادر خودت یگام چی نیست با مادر خودت در مادر خودت در مادر من نه در مادر یک کس نه در مادر خودت چی همین فرزند شده من خودم نمیتونم سوم روی کرده من دیگر رو نمیدونم من خودم نمیتونم روی کرده چخه من یگام راه نمیاوی یگام راه نیست نه خطا میکنی الماس چی خطا ببه چی خطا انا که نگاه که تو میگی که مردم ما را کمک رسانده است زچش مردم شما را همه رسانه کمک مسلمون همه انا که خودت خید کردی که الماس برادر الماس خودت خید کردی که بچه یا سکون بس من ترا گفته بودم که تو بازی من درآمدی در برنامه گفتی که من جای ساز برم جای سازت همینه که صدا نمیآید برادر عزیز همینجا صدا همین من نمیشنوم یا که شما را نمیشنوی همین که کنده میآید یا چون چی نگو یک گپ بگو که خطبه فوره خیلی بیا بگو آواز من ساز شد بگو یکم چی الو آواز خودت نیست الماس آواز خودت نیست اینترنتی من یکی اینترنت بهترین آواز خودت همین بچسبه من دیگه گبزنی بس مینم انا آواز دومد انا که آواز دومد آواز ساز شد الماس همین سوال من را جواب ته همین مادر خودت چی که کمک دادگی کمک رساندگی یگان قلب کمکش کردگی نیستم گپ نزن دیگه تمام خب کن تو گپ نزنم برای که نمیتونم من الماس تو دوی پدر مادر میگه اول بگی تو دوی الماس نالت همون پیشواد بر پدری همون پیشواد نالت به سری من وایرون نکه با نگیرم چیکار بکنم همون پیشواد ها میای سر وایرون میکنه همون باشه همون چیزا بتونم من همون مادری من اگر من هستمش روی کنم هیچیش نگن من روی نمینم من هم مادری که بگیم که ایقا کلونم کرده خیلی جیگر کرده برای من برده نمیدونم 5-6 سوتکه محکمش کرده گیان برای من شده خونه خدا محروم شید برای من شده همه چی محروم شید من امروز نمیتونم واقعا کمک کرده اگر کمکش کنم با میبره بدبختا ترنش میکنه خلاص میشم همو بدگیشم با میبره نمیدونم زونو تو همین قایی گب میزنی من راهش پیدا میکنم که چخه با مادر من کمک بکنم یکی متاسفانه نمیتونم مادری من یکم چی قبول بکنم همون پیشوای پاتی سگی خوین تا بگو که مادر الماس هیچی نگو تو تماشا که من کمک چخه میکنم با مادر من برم پیشوا تا بگو اگر من کمک نکردم مادر من بعد بیا اینجا در برنامه گپ زن غیر این صورت گپ زن نمیتونی برا یکم جو دام بگی میای سر وایرون میکنه با خودت من کیف میکنم در شما بدبختا نسبتی مردم ظلم میکنه نمیمونه که کمک ایمان بگیره مادری من زنگ تلفن من نمیگیره ای بدبخت شما هم خیلی کرده که مادری من قدیما گپ نمیزنه امروز میبروید مادر تا کمک کردی ات مادر تا کمک نکردی تمام تو فرزندی وای نیستی من در یک ویدیو گفتگیم که اگر پدر مادری من ای دنیا میگذره من خدمت اونها را نمیکنم رحمان افت سری رای مرا گرفتگی والله قسم من همون نفری هستم که قوری ترا میکنم خیلی لیلی تو امروزه در کرمل نگاهش دارن من آمادم تا مردن من در مهاجرت باشم کار بکنم ترا در انم قصر ملتت در شیشه نگاه بدارم که تو بدبخت چند قای ملتی تاجیک ظلم کردگی من انم آدمم والله قسمه که رحمان فا نمیگذارم در خاک بسته اگر گوشم کرده باشن وقتی بمره اگر والله قور میکنم میرم در شیشه میمونمش این بدبخت باید در خاک گور کرده نشوه این ظلم کردگی برای این ملت
شما فکر میکنه که رحمانوف بخشیده میشود؟ نه، رحمانوف تا زنده بودنش در زندان نیست، وقتی میمیره در شیشه میمونهمش. ایتسا دانسته بگیره این قیقی بدبخت ظلم کرده. ما کدام مخالف میتونه خونش پول روی کنه؟ بیار من یک کود کزد بکنه. ما نمیتونیم، ما را این چیزا را ما گپ زده نمیتونیم. کمک یه طرف بسته. شما برای ماشین اونا را برده بگناه زندان کرده. شما بگناه بابونه ماشین نمیگذارش دمش نیارش کرده. با امروز میبرن زانوش هم قیه ما همین چند تا نمیدونم شیطانکو اوصاف کنکو ما بدیم که بگیم که همین کارو کردیم شما دیگه مردم داره تماشا نمیکنه. گپ ببین برادر عزیز، من استاتستیک همین یوتیوب ماز نشونت میتیم. من کسی تماشا میکنه تاجیکستان تماشا داره. با خود آدمایی که ای روسیه تماشا میکنن اون کمه. باور کنید این چیزا حاجی او دوری پیش نیست که آدم‌ها را چند هزار تماشا میکنن. برای که در روسیه واقعا هم مشکله. نفرها زیادش مردم ما هم که زیادش VPN استفاده نمیبره. ای چیزا کم طرف قفالشینی میکنن. به همین خاطره که بیننده های ما دارن امروز کمه. ولی تماشا کنه همین سانکسیا را بگیرن، جنگ در اوکراین خلاص شود، تماشا بکنه همین نوارها 1 میلیونی 2 میلیونی پراسماتر میگیرن، میبرن توی نقل میکنن. خب برادرای عزیز، بخشش زیاد اگر یگان کسی وای کردگی باشیم، سخت گفتگی باشیم. خب اینجا انسان ها اصلا قبول میکنیم. خب بختیار سلام علیکم. و علیکم السلام. بله بفرمایید برادر. موضوع در چیست؟ الماس موضوع در همون است که رحمانوف سبب در چیه که خش تبار نمیدونم دمودها و قدوای خچه امتیاز میتیه و برای مردم عادی قانون میبره که کسانی که قوای برق پلاتید نمیکنن اونا را زندانیشون بکنن که چند سوم اشتراف. این رحمانوف ما را سوید نداد 30 سال، значит باید ما این رحمانوف چیکار باید بکنیم کو؟ این ما را اگر سوید میداد ما سوم نمیدادیم این قانون نمیبراورد دیگه گپ بود. یک آدمی که سویتت نمیتیه، یک آدمی که 2 ساعت سویتت میتیه، با مثال اگر همون پلی همون 2 ساعت نتی اشترافت مینن. اینجا کانی تیلو بگیم که ای بر قرض داره، درباره اونها یگان گپ نیست که چون اونها سومی برق نمیتین. درباره آدمایی که عادی هستن، شهروندای عادی، درباره اینا قانون برآورده که اینا برن زندان بکنن اگر کسانی که مبلغ نمیتین یا که غیر قانونی سویت استفاده میبرن. من غیر قانونی سویت استفاده بردنش نمیفهمم که چه خیلی 700 سومون یک موشیده. نوای مسکوا رفتم امی учучко را берун бировардагиам тай трезада ховун ки 2 милиса медруява светбинак нопурсида дари мара намезанад, званоки мара намеҷуқад. хонаи ман улигия медрум пушти трезара нигоҳ мекунам ки шрапкаи милисаё амун чи мара эла кеса бояд ман клип қатӣ айрӯи қонун бояд ман эла кунам вай бубинам. мақсади ҳич нодида дари мара эла када дуромадам. модарам дар рӯи авлӣ мефаҳмад ки кӯ меомада мебурӯя мега ки бадав мега 750 сомон буги биё ки света мебурем. манам тари айҷон мепарам, навай москва рафтагам тари айҷон мепарам. валло било талло қасам ба китоби муқаддасоти қуръон иҷоз яр як тамебурая ваҷвачи гапи зиёдӣ мезана. иҷа гап дар амалай ҳуқуқта донистана хеста гап зандар кун. биромадам натари алмаз натари биромадам ҳарди милисора натари ай гревоншон и бачара натари даравлимон шебине натари шебина натари дистома пури шебинкам натари шебин шапакам 10 минут пас алфа группа натари куру як одамои омадан дар ҳамин рӯи авлӣ натари камерам кестан ку ҳамин камераи ма даргиҷӯай натари дар камера гуфтам ки натари як душмонои безеби кардам. натари як гапҳоишон задам ки начальники калон омад сини падарам гӯи фарзанди ту девонае. валлои ман гуфтам ман девона нестам. гуфтам ман натари ишорам гуфтам ман бояд ҳуқуқи худам гуфтам талаб кунам ай шумо
توکای گفتم شما ظلم بالای ما نمیبرین گفتم. بعد مقصد پدرم گفت که خب که من خودم گام زدم گفتم نه پدر او داوش شما هیچی گفتم گپ زدن نمیتونین از خودتون ما گپ میزنم گفتم ما باید هیچی حق داره گفتم که خانه ما به زوانوک به در زدن میدرویا سنی مادر ما فرموده که نه سلام علیکم نه هیچی بداوگی بیو قد به قد گرفتم همین محله هم ما خیسای طرفی کلاب اینجا گپ طرف کلاب میره همین محله پیشتم خیس 4 ماشین دومن مرا بردن نتونستن الماس مرا بردن نتونست برای کی ما یگان جنایت نکردم و یا جنایت کردم گفتم چی با کی جنایت کو میگون کی الماس 750 سوم مو سپوریدن نه 680 سوم میگون کی ما چک دیم میخوام رئیس سویتاوی فایروب کردم میگم چک دیم مرا ما میخوام کی تو مرا چک مینویسی 700 سومون میگیری ما ترا پلاتید میکنم تو میرای ما چک یا چک مرا میتی چک ارخیو ما میخوام ببینم ما پرینسیپ میرم میگم بیار ما 10 سال ترما میرم با میگم کی والله بیلو تاولو اگر ما دروغ بگم یا که مثال یگون میاره رئیس سویتاول فایرود میکنه میگیرن ای ارخیو ما دا میورن چک الما 342 سومون ای چک کی مو ما سپوریدگیم 342 سومونه بانامی خوتیر ما را اومدن اوشنو جون دو در جون ات زورا کن ما رفتم ما دو در یگان کس نیستم گفتم چک دیم دا کازاتون کردم گفت کی وا مقصد الماس اینجا گپ در چی میره که من نگاه میکنم شما صوف نمی منصب دارو رو نمیگیرین آدمایی را که در وظیفه باور کردگی بوندگی ان من اما کامیاتون میتونم شما نمی بایو را صوف نمیگیرین همین رحمانوف همون منصب دارو اهل میشوه باور کنید نمی رحمانوف همین سری قدرت بروا قطعی نه فرزنداش قطعی خسر بچه‌هاش زیاد نه شما تماشا کنید هم تاجیکستان چه گلگل شکوفا میشوه الماس کرونا بسته گپوم درد دیل ما بگمد کرونا شید پامش اومد در تاجیکستان ما در کلوب شد در نظر دارم دیگه جای شکی ندیدم گپ نمیزنم الماس تخونه میگن در کلوب تخونه در تخونه بودن باید کم از ده بور کنیم مرا پدرم حکومتیه ما پدرم اگر ناحق باشه نتری ناحق ایبرش نمیگذارم نه که مثل ما را پروتیم ما وقتی که پدرم اگر مقصد که یا که خیانت به دولت خیانت به ملت میکنم ما طرفش نیستم چون که من خودم صغیره عذاب دیده کلان شدم دردی ملت عذاب ملت خودم میدونم خداوند میدونم مقصد ما رفتیم همین کردم و خوشیدیم تلفن ما را گرفتن همه چیزای برامون سینمات کردن درو وردنمون باید پاموشیکی اومده تخونه در اومدیم پاموشیکی روی کردن همه ارگینال اپاموشیکی ما بور کسی درنش پرینات دوناتچای سیاسی نام جوندوراکو درنش دفتر گشتستان بعد پدر ما خیز گفت که رئیس محترم رئیس گفت مردم گونه است و خیره بخره مرا همسویا مونانی شوید الماس الله کورون کنه پدر ما خیز گفت که محترم رئیس این مردم گونه است را بخره شکر و پانک زاگیای روغانون انتاره پرین همین توخی یک نمود نتای بلوی قطعی هم روغان هم ببینید تا بدنام میکشه اردو سب سیاه شدگن بار کردن مردم را تقسیم کن مردم پلوچت کرد مردم گاب نزد الماس باید ایره خلق تو خلق نخیزه گفتن ما و تو و این برآمده ما و تو همه این نولا ایجا ما وقتی که همه کسای یکجا میشیم خلق میخیزیم از حقوق خودمون دفاع میکنیم بعد ما ممکنه یگان کار کرده بتونیم خلق در همین ارده بودن کم از خلق پرینیمت کرد الماس باید خلق پرینیمت نکنه پدر من خیز گپی خیچ از زد مقصد که گاش گفت که تو میخوای ترماشه تو پروتیفی مقصد بولو گپ زسته نو محترم خیلی نامی پدر مگر بود تو همه خیل گفت میخوای همه خیل چیزی را دادنت بگی بار که بار تقسیم که گفت در کوچو پدر ما اتکاس کرد مورا ایجا برو واردن بودن خیلی پدر من نمیدونم قطعی چی گپ زن اومد گفت که بچه‌م خواب که دیگه گپ نزد تمام پدر ما وظیفه و زود چید برای نامی گپ ای وظیفه و زود چید که گفت مردم گو نیسته که او را بخره محترم رئیس برای نامی گپ پدر ما را یک هفته کشوکش کن ای وظیفه و زود کردن ما بیزاری وظیفه ایم بیزاری او نامی حکومت وزیره ایم ما شگر میگم که بر اومده ای کارو الماس گپ ایجا سری چی میروه که ایجا خاموشی مردم در توان هم خیلی
الماس زنقش گرفتگیه که نتای توبه کن دختراشون نتاری کروی میکنن که آوازش نمیبروی الماس. ما در داخل تاجیکستان میگردم بسیار توشتا یا دمه میبروین فش شفتالو میکنن. در داخل تاجیکستان گشتن در کار، در همه ساحه ها در اومدن در کار، دیدن در کار، بعد خلاصه بروردن در کار. چی گپه؟ مقصد ما الماس چیه که شما باید هر یک منصبدار در وظیفه‌ای که بونده شده شما باید نامای او را بگیرین که او باید بفهمن که انمو هم خیانت به این ملت این دولت کسته. نگاه که دکتر همون یک نفر باشه که تاجیکستان بنویسه چون من نمیگفتم من نمیتونم پیش خودم تاجیکستان الماس بنویسه که همین آدم این همین خیلکه الماس یکم روزی ماه شریف رمضان ما در همه این بلاگرایی که میبروین گپ میزنن سوال میتم چی با که این همین مردم تاجیک علل خصوص چی با در سوال ما جواب نمیتین. ما قسم به قرآن میتم که در تاجیکستان عدالت وجود داره، برای ما یگان آدم اتوید نمیتم. وقتی که ما به قرآن فقط میخوام که با قرآن قسم بخوره که در تاجیکستان عدالت وجود داره. ما همین سوال ایگان بنده نگرفتم، ایگان همین مردم تاجیک نگرفتم که ببرویا بگه که او عدالت وجود داره. نکی یکم روزی شب رمضان مرا فرزند پدرم در اپیرات سما بالنسا میدرم خبر میگیرم بلیت دارم. ای چورم اوشونا با یکم اوشونا را میفرم. در یکم اوشونا دکتر با فرمای دکتری یا جوان دختری گینا که 18-19 ساله نتا لینگو را وارداشته کروی کادسته زدم تریزر را شکستم اکم و دموشین زده سورم کرد. گشتم گفتم که ما شما دا باور دارم. گفتم تو دایست فرما قطعی گفتم ما میوره میگه تسلیمون رفتم شما میگیرین زینا میکنین. مقصد الماس که ما همون شو بلیت داشتم. ما تریزر بالنسا را شکستگیم کو یک کس برومد همی را گاب زد که همی بچه همی کورا کرد. الماس گاب میزنی روز میره میشینی یگان آدم اینامد نمیخیزه، یگان آدم نمیگه که تو راست میگوی. برای نمقه ما عذاب کشیده غلام ظلم تا مردن مونه میریم. ایرا هیچ کس باید فراموش نکنه. میگم ما گپ میزنم من ندیدم آدمی که در داخل تاجیکستان ببره حقوق خودش دفاع کنه. یک مر شتا میخرم، یک مر میبینم یک کمبغل گای میقپه، یک کمبغل یاتش ما میرم گپ میزنم من شتا میخرم او کمبغل در ما رحمت نمیگه. من مزجون بسیار دیدم این کورو را. من سوال ما همین خیلی شیرگی ای ما همین میخواهیم که همین مردم باید همین تنه باشه. یا کوچه یا دیه بخیزن نسبت همه آدم برای میگه که بچه همین آدم بد نبود. اگر بد باشه نمیدونم دزد باشه نمیدونم تجاوزگر باشه اگر مشکلی نیست. نه که یک آدمی که درباره یگان کاری حق میقفن میبرن محکمش میکنن بیگناه به خود ما ضامنیم که همون انسان ها را از جاهای ما میگیرن میبرن زندان میکنن. در درون والای کابینه دولی نتای بردانم ای پشت یک شهروند یک زنه که در بزرگ نتای بروشا تا شتا کسن ما راگزارم. من نمیتونم این کرو در خاموشی استوده. مرا خداوند بدونه، مرا بندش هیچ کی مرا ندونه. الماس نمیرم پشتی هم زنه کمه گیرم. ما اولی نتای قدم در عدلیه نینا موندم که نتای 6-7 نفره زدگی من الله کرم کنم 6-7 نفره همه که سوداگر همه که مرد بچه که نتای بقه چون همه گیرن. الماس یک کسای تنی ما دیفو نکرد مرا نتای پیچوندن نتای بور کدستان من نتای شتا شپا کده کو. الماس یک نتاری یگید نمیبرویا بگه که این مادر تو بروش با شتا زدی تو حقوق نداری. نه الماس نتاری همه خاموش بردن مردانی زدنم. الماس با یک سوال اخیرانو دیگه گپ زیادی نمیزنم. گپ بسیاره اگر آخه 10 ساله گپ زنم دیلم خالی نمیشه. نگاه که الماس در همین تاجیکستان خدمان نویه میر سعید علی احمدانی فرخور شوراباد کلاب چیزی را که دیدم شنویدم بعد چشمم امرو گپ بزنم دیگه شهر نویه را ندیدم نمیگم. نگاه که افغان آورده امنیتی تاجیکستان افغان آورده در کلاب در شوراباد در احمدانی سر میته جوگای کوارتیر سینما میکنه هر یک دخترای را میبرن. الماس چندی تاش در پیشم این دخترها الماس هسته. این روز ما فقط جدت دارم این دخترها میبروین همه را دکزد میکن. دخترها را فریب کده با دلار. این مینه امنیتی ملی امنیتی که ما امروز مقصد که بواری داریم با یا که یا امنیتی ما هم
یا مورا سویبی میکنن مورا کجا دخترها را بغض کرده در همه جاشون استفاده بردگی پر دادگان دخترها همسایه‌مون یک من خواستم وقتی همین کارا شنیدم و دیدم من خواستم رفتم تایدون چپک اگر تون گفتم ببروین ما رو اومد امنیت بود کو اکما نمیگم دگجم ما را در یک جایم توک بوندن کو ما قریب نتری ای مردینگین بونم ای بمشوا فهمیدی گفت که زن تفلون میکنم نه تاریخ تفلون میکنم گفت نه سمیت تفلون میکنم اینا امنیت مرا حقوق داره دشمنا بکنم ما چی جنایت کردم که وای مرا ای مادرم ای زن گفتم گاب نیست اکا جون دختر گفتم دلم میسوزه دختر زده ام اینجا شمایب کرده گفتم چی گفتم در قانون داگی جای گفتم قطعی زن در عقب خو کردن ممکنه گفتم شما آوردگین گفتم گفت فلان خیلی دشمنه بیزه گفت که نخی آوازت میبروی گفت نامی درن دا میکشمت گفت نامی درن دا گورد میکنم اینا والا بیلو تاولو مرا فقط خداوند خودش دیدگی که ما در چی از اوبو زدم اینجا گپ سری چی میروه گپ سری میلاد میروه که اگر تو خلق الماس تو خلق اگر یک جا نشیم میدان نخیزیم میتینگ نورداریم حقوق خودمون اگر ما طلب نکنیم الماس این شیشتن ای گپ زدن ای برآمده و من میبرم قطع میگم با پیش رفتیم این خیل این کار تا مردن مونن از طریق غلام میریم هیچ کی بدود مونن میرم 100% روزیم هدف من همینه که مردم تاجیک مخالف مهاجر بیوطن بگیم خورزار بیای سرجم بشیم تا که ما هم پراکنده و خورزار بچه قرغیز ها زمینشون هم ایما مایده های اهالیشون هم ایما مایده های بوجه شون ای دولت ای بوجه ما زیاد های چون یه همسایه ما نمیگیم که ما خود نبیو با فرانسیا نمیدونم با انگلیا با اروپا بگیم برابر کنیم نه ما با خودمون با همسایه ما نمیتونیم قیاس کرده اینا دوران تنها رحمانوف خودش قطعی اویلش سر بچه هاشو نمیدونم دماداش قطعی زندگی داره تاجیکستان بگیم که خیلی میخوان هم خیلی زندگی دارن مردمی که عادیه اونا نمیتونن نه زواد ساختن که مردم کار بکنن مردمی ما در روسیه کار میکنن میرن نلاکی سوید میتین نلاکی زمین میتین نلاکی آوشا میتین نمیدونم ای بچه باید ما در تاجیکستان کار بکنیم بعد پل بتیم وقتی که شما کار نمیکنی باید رحمانوف بزایا شهرونداشا بخرونه این چه خیلیه که رئیس جمهورای دیگه دولت ها سوید اینا دمو نمیمره 1 ساعت نیم ساعت اگر بمره ها میدزن یگان جا قرض مینه نمیدونم میخرن میارن مردمشون میتینن که همین مردم هم سره هر روز میتینگه بوار کده همین اروپا بوار کده بودک پلیشون میتینن خونهاشون بیکار بمونن پلشون میتینن همه کار میکنن شو یک قانونه که همین نمیدونم یگان خیلی میبرونن میخیزن بخد کوچه ها پرن نمی کوچه ها را در همین اروپا نو و همین قریبی گیگو هم تا واردن ریختن بوار کنی این فرمیرو خیستن میتینگ کردن میبره یک رسیب گیگو در همون اداره همون بگیم که رئیس جماعت یا که رئیس نوحیه میبرن تا میریزن بوار کنی راه پا پری که کردن یا که در محله میتینگ شونه طرز میتینگ شون همین طرح ما متاسفانه مردم ما یگون کار نکرده است برادر عزیز باید ما طلب بکنیم ما تا وقت طلب نکنیم یگون چی نمیشود شما در برادر عزیز نگاه کنید لبو انسانه که خچه مثال بیاره ما تا گیره نمیکردیم خونگیمون یگون چی نمیدادن نه پلمون میدادن نه پشاگمون میخریدن تا نمیگفتیم نمیکردن همون چیزا برای که طلب منی میگونه بچه همسایه دارم من ندارم این هم خیلی دوری مکتبی و مثال میارم همین چیزا رو میگفتم بعد پدر مادر میکرد نه انا امروز هم همین حکومت باید به مثل پدر و مادر باشه امروز وقتی که تو کار نداری باید بخورونه وقتی تو کار منی باید بتی نلاک بتی باید این چیزا باید باشن متاسفانه مردم ما این چیزا خیلی قفام ده شما بزیادی مردم ما اومده روسیه ترکیه نمیدونم قزاقستان بگیم اروپا پیش رود اومده دیده سوده همین چیزا را بیاره سر یه مسئله بیاریم که یگان کار بکنیم
داخل مهاجرای هستن که چیست کارکنی آمدگن باور که دیدگاه همون نگاه همون انسان ها دیگه اوشه اونو دیگه بگیم که یکون کار میخوان که در تاجیکستان بکنن حتی آموختن همیجا در اروپا میخوان برن در تاجیکستان هم کارا را بکنن نمیتونه کار بکنن اگر کارچکا فروش در وقت کارچکا میان قطق جافت میکنن اگر پیوز فروش میورن پیوز در دهنت پر میکنن که دیگه دهنت چشمت سوخته کنه آواز نبره نگاه که الماس در محله 700 بنا زندگی میکنه 1000 بنا زندگی میکنن نگاه که محله رئیس محله میاد میگه که سوم جمع کنیم سنگ بخریم رادا سنگ بریزیم نگاه که سوم جمع کنین سیم ای سویتاوی سیم بخریم سوم جمع کنین ای سویتاوی استالبا بخریم سوم جمع کنین ای ودا کانال توربا بخریم سوم جمع کنین سومی تکنیکای سویتاوی ودا کانالا بتیم ترانسفورماتر دا 4-5 هزار دلار جمع میکن همه امیرا میروان یک شروع سویتاوی به سوم نمیتن مگر یا دولت های این حقوق شهروندی را پایمال کردن بعد الماس نگاه که خلق نگاه که و یک کسا بچهش با زندان میغلطه یک کسا بچهش در خدمت میغلطه مقصد که در پوراتی میدوان پورا میتن برای فرزندش دلش میسوزه چی با که برای فرزند دیگه دلش نمیسوزه این فرزند بچه‌ش روی کدگی زندان شدگی یا که خدمت کرده است چی با قودم چی نمیکنه میروان سوم میتن ویزیت کم میتن با میگون که الماس ما بسیار گشتم چیزی را شمردم میگم مقصد ما که ما ای بی خدمت ما ای بی خدمت بار که در استودیو چند نفر رو نوشتن که برادر عزیز مورم قبول کنه یکی لکنه الماس کم کم صحبت کنه خوب میشه آدمو را قبول کنیم با میتونه که بیای فکر نظر تا بگو نباشی الله نگهبانتون خدا نگهبان خب سلام علیکم برادر عزیز امو کامرا تا بکش الا قبولت کنی استعفا رحمانوف خب سلام علیکم بفرمایید خب برادران گرامی قدر کیا ریولوشنیر سلام علیکم کی اینجا برادر عزیز خواهش میکنم که وقتی که وارد استودیو میشه اجازت بدین که وقتی شما وارد میشین اجازه دادگی نیست من شما را قبول کرده نمیتونم که شما صحبت بکنید خب تقامتونه که یگان چی بگه برادران گرامی اینجا ما را 700 نفر تماشا داره باور کنیم ما 200 دانه لایک نداره برادر عزیز به طرف نباشه به خدا ای لایک ای چیزاش نمیدونم ما میخوایم که مردم بیننده زیاد شوه ما میخوایم که مردم بیاید در اینجا صحبت بکنه این چیزا ما میخوایم برادر عزیز خواهش میکنیم 730 نفر ما را داره تماشا میکنه ما بگیم که 140 لایک داریم خواهش میکنم برادر عزیز بمونه لایکاتون فکر نظرهاتون بنویسین اینجا چند نفر رو در استودیو اینجا نفرها زیاد صحبت کردن برادر عزیز بگیم که برآمده خواهش میکنم که مرحمت بیای فکر نظرهاتون بگین همین خاطر برادر عزیز بازم بگم اینا 730 نفر ما را تماشا داره باور کنی لایک ها کمند بمونه لایک ها را برادر عزیز برای لایک رحمانوف داشته گفت که ما بگیم که زندان نکنه برای لایک من همون نواری رحمانوف پیدا میکنم برای شما بگیم که میارم میمونم که شما ببینه که سخنی من نیست سخن رحمانوف خود چه که برای لایک موندن مردم دیگه بگیم که زندان نکنه دستور داد این بگیم که یک قانون این بازم با هم نوشته به همین خاطر برادر عزیز به طرف نباشه فکر نظرهاتون بنویسه در کامنت ها خود صحبت بکنیم برادر عزیز به طرف نباشه خب ریولوشنیر بفرمایید ریولوشنیر خب با فیلم که تقا نیست خب
استعفا رحمانوف. سلام علیکم. صداتون کشتگی، اگر صحبت داشته باشه صداتون نمیاد. میکروفونتون رو گران کنید پس اون بفرمایید. استعفا رحمانوف. خواهش میکنم برادر عزیز کسانی که وارد میشه در استودیو وقتی نامتون میگیرن صحبت بکنید. خب وقتی خلکی میکنه برادر عزیز دیگر شما نمیتونه وارد چیده. میبرارمتون برای که بگیم که یک برادر نیست که این همون رحمانوف در نظر داره که کی راست گفته است. برادر عزیز درست میگه که رحمانوف کو یگان گپی راست نگفته است، نه که همین گپ گفت. چخه یک رئیس جمهور یک دولت تا این درجه را پایان میفروه که میبروه مردم دروغ میگه. منم خواهش میکنم که یگان نفر که درک داشته باشه یا که میبینه میفهمه که برای لایک شده همین 2025 یگان نفر زندان کردن، خواهش میکنم اطلاع بتیه به ما بگیم که ما برویم بگیم که رحمانوف بگیم که مردم برای لایک زندان میکنن. خب 7+70 برادر عزیز همون کامیرا تا ایلک بکش کی. خب سلام علیکم. هفت پلوس 70. سلام علیکم. شما در استودیو بفرمایید. برادر الماز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر و علیکم السلام. برادر الماز التماس منم امو چاپلوسا را ولیدسا ببرار. التماس نه سر ویرون کدو انسان من برو وردم کی رفت الوارا ولیدسا ببرار. کی رفت خبر داد حکومتی که مون الماز به مادرش گپ زنه که الماز بتونه به مادرش کمک بکنه. انا اوچن همو چاپلوس میدروه در برنامه من صحبت میکنه. این بدبختو همه چیزا محروم کردن. دوباره ما بازم میبرد میگه که تو مادرت کمک کنه نمیتونی. ای بدبختو شما بمونه که من کمک بکنم، شما تماشا بکنه که من چه کمک میکنم. بدبختو همه چیزا محکم کردگی. نمیتونه خونه بیارم برویا. نمیتونه قطعا گپ زده. چخه من باید کمک بکنم؟ قطعی یگان نفر دیگه نیست که قطعی من صحبت کنم. من یه دیگه آدم بود که قطعی صحبت بکنم این مادرم بود. شما امینت همه خیلی کرده که رقماش کشتگی هم. من نمیتونم قطعی مادرم در علاقه باشم. بعد رحمان فدت تخم زدن نه ایوب برواردش در وای نشان دادن با یه بارگه امنیتیو. بعدی هوای دیگه من قطعی مادرم گپ زدگی نیستم. شما بگیم که ما الحمدلله دعای پدر مادر گرفتگیم. برادر عزیز مثال اینا میگن که بگیم که کمک کردن نمیتونی، اینا برای یکم فضا رو آزاد بمونه تماشا بکنی که من چه کمک میکنم. شما بدبختو هم قزل میکردگی که باور کن ناگفتنی. شما اینا میگن که حکومت ما گرنیه بره تلفنی هم مادری من بگیره، نداره نه واتساپ نه یگان چی نداره، بره پراورکش کنه که قدیم من گپ زدگی. شما گرنیه که آدما تلفناشو گوش میکرده یک با بگیم که نمیدونم چه کارها شما میکرده. دروغ میگه بره راست میگه که همین کارو میتونه کو بره ببینه که من کو گپ میزنم یا که نه. اینو شما محروم میکنه آدما بونه دسوگیرکاتون میبرن بگیم که سر وایرون منن. بخدا کدوم روزه میگیرم ده ایالا بعد میبینه که چی گپ میشه. بفرما برادر الماز اگر یه مومالی رحمانوف اگر اداره میتونست کو اول دخترخ چه اداره میکرد. دخترخ داشت 70 شویی 80 شویی نمیکن. باید تاجیکستان یک جا میتونه اداره که ای رحمانوف این برای ریده صد رفته ساز ای غمخوری ملت میگن ایرا این برای خونخری ملت ای ای اقی پدر نه دعای مادر گرفتگه نه دعای پدر. ما الحمدلله هم دعای پدر گرفتگه هم دعای مادر.
او چوپلوس مبرا چون چی میگم چوپلوس را والیدسا برادر الماس والله قسم برادر قریب برادر محمد اقبال میگم برادر الماس قسم به الله میگم در خونه بودم او چوچک بینک اومد گفت که او چوچک 10,000 تومان کار کرده گفتم اینجا بیو من بهتر مالا روغن برورک دارم یا مالا فوتبالکای دارم یا چی دارم که 10,000 تومان کار کرد اینجا بیو در من دلم بوشکا و یا چی با گاز او خود میکن اینا نگاه که تحمت در روی روح تحمت منان یه ممالی اگر کادمه را دسر قدرت نکو یا برده دانش تف منا او را زهرولو منا دا که تانا که بخب چرخونی مردم کو بجوشم خوردن بگی آدم دسر قدرتن والو خسامه کو ایمه ممالی کو اینمی خوب کمی ندارن والو برادر عزیز من خواهش میکنم یک کامنت خوب بنویسه این همین گپ نیست به خدا که بنویسه ده به خدا با من هم میگیرم در بگم که در اکرانم کلونش کردم خواهش میکنم یک کامنت های خوب بنویسه این که اینا زناشون خودشون نمیدونم چیزی هستن بگیرم برام چیزای شلقی اونو رو ما چیکار میکنیم به همین خاطر برادر عزیز خواهش میکنم که خیلی کامنت های وای ننویسه خواهش همین ایده یک چیز بنویسه که یک آدم در همون گپ شما یکم گپ دیگر بنویسه یا رژیم رحمان و فادیدگی هم برام قرار هر چیز نویستن میگم برادر بله خب بفرما برادر عزیز کمک بگو بعد انشالله که با دیگر نفرها هم قبول میکنیم بگیم که صحبت کنیم برادر عزیز نگاه بکنه که گفتم که خادم چوبلوسش برمد برادر الماس التماس منم ولی صوب بروش وای چی میترسم این همیشه چه گفتیم که دشنام نکنه اینو در توا همیشه اومدگی هن که باور که وای بینن دشنام به حد دوست میداشتن خب تیوی شبکه یک گیجوی کامیرا تا بکش برادر عزیز من خواهش میکنم که این نفرهایی که میدروی در استودیو کامیراتون بکشین که یکی خدا نکنه قبولت بکنم که در همه اکرام بتوی بعد باور کردن که بلوشکه همیشه و روز همه آدم ها در نسبت همه کارگرها ده کارگرهای حکومت ده باور کردن که بلوشکه میگیرن تون و همین خاطر برادر عزیز کامیراتون خاموش کنه که نتوی خب تیوی شبکه یکم بفرمو سلام علیکم تیوی سلام علیکم بفرموی خب این برادر نیست استراش کنیم این برادر نیست خب برادران گرامی قدر ما 700 نفر تماشا داره خواهش ما همین است که برادرای عزیز بگیم که دستگیری مون بکنید دستگیری شما چیه اما بگیم که فکر نظرتون بنویسید ابونه شوید در برنامه ما لایک بمونین برادرای عزیز که بگیم که خب همون کامیرا تا کشتی خوب میشید که همون با کامیرا گپ میزنی برادرای عزیز خواهش میکنم که آقا همون کامیراتون رو بکشین که یکم گپ نشوه خب سلام علیکم سلام علیکم سعدی بفرمایید خب برادران گرامی قدر وقتی که میگن تو که خواهش میکنیم که بفرمایید وقتی در استودیو آدم ها هستن من وقتی که نامتون میگیرم برادران عزیز خواهش میکنم که بگیم که جدیتر باشه وقتی که میدروه فکر نظرتون بگین 2-3 دقیقه ده تمام بود دیگر برادر 7 پلوس 70 اگر یکم چیز دیگر گفتنی باشه بفرما برادر الماس امی یگان چوپلوسش درماتو ولی تو مدرم التیمات قبولم کن
تمام گپ نیست. چی؟ پناه بخدو. مال خدا نگهبان. مال در امان خدا. مال خدا نگهبان. خب خب برادران گرامی قدر، اینجا چی گفته بود؟ خب همینه، یه باره که دیگه میمونیم. شرکت سامون ایر حق دارد 2 هواپیمای بوئینگ 737-800 را تا 30 آگوست سال 2026 به کشور بیارد. در ضمن حکومت کشور با این قرار تاکید کرده که شرکت سامون ایر که مربوط به دادر عروسی امامعلی رحمان حسن اسدالله زاده است، از پرداخت باج گمرکی و انداز از ارزش علاوه شده هنگام آوردن هواپیماها آزاد است. معلوم نیست مبلغ انداز از ارزش علاوه شده و باج گمرکی 2 هواپیما چه مقدار است و حکومت هم در قرارش مثل همیشه آن را مشخص نکرده است. این بار اول است که حکومت تاجیکستان به شرکت‌های بزرگ مربوط به نزدیکان خانواده امامعلی رحمان را از پرداخت اندازهای هنگفت آزاد می‌کند. از این پیشتر چند مرتبه حکومت مهمانخانه اسماعیل سامانی که به رحمت الله سعداللهیف دادر عروس دیگری امامعلی رحمان و برادری حسن اسدالله زاده تعلق دارد از انداز آزاد کرده بود. مهمانخانه اسماعیل سامانی که در خیابان رودکی شهر دوشنبه واقع است، بیش از 18 سال است که از انداز ارزش علاوه شده انداز از درآمد و باج گمرکی آزاد است. طور معلوم است جریان ساختن بینای این مهمانخانه که از ماه مارس سال 2006 ادامه دارد و حالا هم معلوم نیست که آن به آخر رسیده است یا نه، ولی حکومت کشور هر سال آن را از پرداخت باج و اندازها آزاد میکند، در حالی که صاحب خب نگاه کنید که 18 سال شد به نام یک گسنیسه نمیدونم چند تاجه 10 تاجه 12 تاجه 18 سال شد به نام همون چیز میدرارن как будто هوای راست کردن 100 تا دیگه انشاءات راست کردن به نام همون بگیم اسماعیل سامانی تا امروز بد نشده. اینا نیم خیلی 18 سال شد امتیاز داره. یا که اون دیگه شد بگیم که همه چی آزادش کرد که سمالیات دیگه بیاره. اینا گیجا داشتن همین پلاو مردم، این پلاوی ما و شما هم که اینا دارن امروز بگیم که سمالیات میخرن تاکسی میزنن. ما مردم میریم در روسیه کار میکنیم ماشین خریده نمیتونیم که تاکسی بزنیم. اینا سمالیات خریده تاکسی زده سودیان. باور کنید باید ما یک کار بکنیم مردم. بخدا اینا 18 سال شد امتیاز داده سوده. شوخی نفهمه این چیزا. اینا 1000 سال دیگر امتیاز همیشه بخه چونمیتیان. من خودت میمونم همیشه در غریبی. و همین خاطر باید ما سرجم بشیم مردم. واقعا هم باید ما یگان کار بکنیم. پرست من میخوام که همین مردمی که هستن دارن دعوا دارن که ما مخالفیم، همین وقت پرست من میخوام منینیاشون رو بفهمم خلاص. به او که من نمیخواهم تاجیکستان رفتن همیتا میخواهم مبارزه ببرم. گفتم که در یگان جا دیگه یگان گپ نیست. یگان آدم دعوت نمیکنیم دیگه که بیای جایشه. من پرستا هدف من چیه؟ من میخوام که این همه فیدنه ها ای بین برون. یک کس میوه بگم یک انسان تعریف میکنه یا که یک کس بد میگه. همین چیز در بین ما نباشه. همین آدم ها رو من میخوام نباشم. وقتی ما یک جاییم یگان نفر نمیتونه که نسبت تی یگان چی بگه نسبت من یگان چی بگه. وقتی که پراکنده ای بعد چیزتون میگن قبول بکنی. همین خواهد گفتنی بودم. در این باره دلشی گوش میکنیم که چی میگه. کاران و شرکت های دیگر چنین امتیازی ندارند. خرج ساختمان بینای مهمانخانه 30 میلیون دلار ارزیابی شده و آن باید در 1.5 سال ساخته و به استفاده داده می شده. فهمیده که 18 سال بگم که باید در 1.5 سال ساخته میشه. در 18 سال اینا نتونستن بسازن. شما این همین 18 سال شده همین امتیازش دادگی که همین
боҷи гумрукӣ насупора, ягон чиз насупора, налог натия 18 сол. Ин дар 1.5 сол бояд чиз соз шавад. 18 солда ино натонистан карда. Ино соз намекунанд, ино ягон чиз намекунанд. Мардам осмон парида шудааст. мо дар замин раҳ надорем, раҳ бигардем. мо як корхона соз накард ҳукумат ки фахр бикунем, дигар рӯи дунё электромобил бировард, намедонам мошин мебирора. мо чӣ мебирорем? иқа бигем ки автобусои беларуса мебарем, дар хидмат сабрат мекунем, ё ки тракторои беларуса мебарем, дар хидмат сабрат мекунем, ё ки тракторои Эрона меорем, дар Тоҷикистон сабрат мекунем. Ҳамин тоҷикон надоранд хелаки ягон гарени ки ягон чиз бибироранд. ҳукумат надодите возможност ин миллата ки ин миллат месохт ягон чӣ. Бидан ҷавоное ки мехостанд ягон кор бикунанд, не ки бадбахт нимша гиреза кардӣ, нимша зиндон кардӣ, ними дигаша киштӣ. имрӯз мо мехезем гап мезанем, бо баъзе инсонҳо ҳастанд як хел гапое мегӯянд ки бовар кунеку просто мардум шумо танҳо дар ютуб моро мебинед, намедонам бигем ки як нафарое зангт мезананд, гап мезананд, хатир ку дилат бовар ки мемонад ин дунё. хай шумо гарени 7 забон медонед, намедонам 4 та диплом дорӣ, ти гарени чӯ ягон кор надорӣ. ман просто местам, ман ягон гарени нестам, ягон супермен нестам. ман як сағираи айноҳияи дурдастарин, бигем ки ранги ҳамун Раҳмонов воре мора ҳамун ПТУ хондагием. баъд ҳамун бигем ки ба трактор, ба кран, намедонам ба ҳамин чизо сара кор доштаман. имрӯз ноадолатиёро мебинам, мебурам ба мардум суҳбат мекунам, пешниҳод мекунам ки мардум агар мара интихоб бикунед, мисол пули светон намедонам арзон мешавад, ё ки свет 24 соат мешавад, як ҷои кор мешавад, муҳоҷирон дар Русия лата кӯб намешаванд. мо ин чиза пешниҳод дорем, мардум қабул бикунед. Раҳмонов кадам ваъдаи додагиша бигем ки вафо кардааст. 30 сол шид, фантон мена 33 сол шид. пачоқи қанда нишонтон медиҳад, шумо фикр мекунед ки қанд дорад. Раҳмонов бас гӯшони малако қасам нахӯрдагӣ буд ки бигем ки бас гӯшони малако қасам нахӯрдод ки свет мешавад соли 2018, афсонавӣ мешавад Тоҷикистон. ҳамихали гап буд, нашид. ягон коре ки ино меган, ино кора намекунанд. ба ҳамин хотир бояд мо сарҷамъ бишем, и сарнагун бикунем ин режима. ба ҳамин хотир бародарои азиз бетараф набошед, бигем ки дастгирӣ бикунед моро, барномаҳои моро дастгирӣ бикунед, ба ёру дӯстотон бифиристед наворҳои моро, бародарои азиз. бовар кунед моро 730 нафар тамошо дора, мо 170 дона лайк. бародарои азиз, ба худо ку хотя бы ина 700 250 боша, ман намегум ки 300. 250 лайк, лоақал нимтон лоақал лайк бимонен ки сабаби зиёд шидани бинандагон бигарда. халос. ман мехоҳам ки як нафаре биёяд ки намедонам як пешниҳод мекуна, як бояд чизе мега ки ман қатъи ӯ хуш мешавам, мерам ҳамун корро мекунем. имрӯз дорум ман худам даъват дорам ки мардум биё ягон кор бикунем. не ки бо як одаме дига бо пайдо мешавад ки мега ки та даӯҷа бимон гапзанӣ таву пеши ман биё, ин яҷада пеши Раҳмонов мерем. ман омодаам ки пеши любой инсон бирам якҷо бишам барои сарнагумии Раҳмонов. чанд бор ошид ман даъват мекунам, мутаассифона бо гапои ҳархела бо мешунавӣ ки ман мехоҳам ки фитна айбанем равад. ба худо ягон чизи дигар не. просто вақте мо якҷоя бошем, ягон инсон, ягон одама наметавонад ягон чӣ гуфта. барои чӣ? барое ки мо якҷояем. баъд мо як ҳадаф дорем, як барнома мекашем ки бояд чӣ кор бикунем. барои ӯ ҳадафа бо вақт дар коре ки омода шидан дар кор ки ӯ вақта бигзаронӣ, ба ҳамон ҳадаф бирасӣ.
چند وقت میگذره. به همین خاطر باید ما لحاظ تئوری ببینیم. اگر نه انقلاب پگاه نمیشه یا که روزی دیگه باور کنیم ما اینجا در گپ میزنیم رستم میآیه، بعد رستم انوشیروانش میآیه، بعد همونطور با سامان میآیه با اینایی دیگریش همین رفتن میگیره. ما اینجا در گپ میزنیم لایک مون بمونه подписаться کنه، لایک مون بمونه подписаться کنه. به خدا تا مردن اون همجا میمونیم. من اگه میدونم که چند نفرای هستن که واقعا مبارزه برده شدن میخوان که اون کار بکنن، من مثال درباره محمد اقبال گپ ندارم. برای که آدم من گفتگیه که من چیکار کرده شدم چیکار میکنم. مثال در من معلومه من چون یگان بار نمیبرم محمد اقبال اگون که بیای جایشیم. برای که مدک من گفتگیه که همین خیلی برادر عزیز من قطیتم تمام همین خیلی باشه من قطیتم یگان گپ نیست. سبب در چیه که من دیگه مثال دیگه مخالفا را مثال من نمیفهمم یا که به نظر نگیری ای شما حتی من خیلی میگم که به این مخالفا که رحمت خداوند در پستی ای. ما مسلمانه به این چیز ایمان داریم. به همین خاطر در ته اورا نگرده که در بالای اورا باور کنی همه چی وقت ساعت داره میآیند معلوم میشه که کیا در چیکار کرده شدن. بیا یگان کار بکنیم. من ممکن طرز صحبت کردنم به یگان نفر محقل نباشه یا که من کمی احساساتی صحبت میکنم. من همون نفرهای میفهمن که بگیم که زندانی دارن. انا آدما منو میفهمن. آدمایی که اومدگی اینومی زندانیو در اینجا 100% از زندگی یاد یگان کس نداری کو او آدم من نمیفهمم. یگان محل من نمیفهمم. فکر میکنن که نمیدونم خیب قپیده شده. والله قسم نه خیپای نه مایپای سیاست جای خیب نیسته. سیاست جای مردکای میبراین فکر نظرهاشونو میگن باید قبول کنی یا که برای قبول نکنی. بویی نمیگه دروغه یا که نمیخواهیم ما نمیتر تمام. یگان گپ نیسته. ما رحمانوفا گفته شدیم ای برادرای عزیز ما دشمن نیستیم. من به خدا به یگان کس مشکلی ندارم. نیکی متاسفانه امروز نمیدونم کسی رنجوندیم و نمیدونم گفتی اون رحمانوف که نیتک پس درا ویلیست چه خیلی هم کلگیش دیگه که باور که مردم دیگه دوری میجوین. برادرای عزیز بایخی بعد دوری جوستن ما پیش نمیریم یا که خیلی دیگر زیاد نمیگم. فقط سوال همینه که برادرای عزیز باید درباره رحمانوف صحبت کرد، درباره کمبودی های رحمانوف صحبت کرد، درباره امتیازهایی که به عائله های نزدیکای خودش میتونه درباره این صحبت کرد. خب برادر عزیز هم کامیرا تا بکش پس اون صحبت کنی. خب سلام علیکم. بفرمو. خلیل سلام. بله درسته بفرمایید. صدا خوب نیست به نظرم. نه شکایت داشتم از همون مدیراتورات. از همون مدیراتورات یک شکایت داشتم. دو مدیراتورات یک تا شد میشناسی کیه هوای؟ کی؟ نفهمیدم کدمیش. عبدالخلیل. بله. علامه را میشناسی کیه؟ نه. شما میشناسی هوای کیه؟ نه راستیش. شخصا شما منم میشناسی شما من میدونی کیم؟ نه راستیش نمیدونم. علامه را نه. من راستیش خیلی پیش مدیرات رو موندگی دیگه
نه چیکار وای کرده؟ کرایده وای باید گم شود از برنامه ها باید گم شود. اساسی تمام مبارزه اساسش رو گردوندن از مبارزه، علتشون همه پدنالته. صدها انسان هم بلوک میکنه، بلوک یک عمره. این خوشی چیم رحمان و پا ده ها اکاونت من که من یک مبارز اصیلم که من در داخلم در روسیه هم هست تو وای چوم دگیجا گشته شده. فهمونه من به نزدیکی نصیب کاشای مدیریتور رو یه بار توضیح میکنم باور که من با تلفن زنگ میزنم. با تلفن زنگ میزنم. خودم زنگ میزنم با تلفن. تمام خدا نگهبان. بعد تمام گپ نیست. خب انشالله که برادرای عزیز خیلی نکنه یگان نفر کسانی که دشنام میکنن پروسته همون دشنامشون رو دلید بکنه، خیلی بلاکشون نکنه مردم. جا چند نفر بود که بغرض ای افیرم نسبت ما علامه خیلی وای کداد جلب کرد. برادر عزیز روچکت هم میگیرن به همین خاطر وقتی که روچکه میپرسه من از برای خدا لبای انسانی که میگه من میتیمش نه که همون کارتون شما انجام میده. برادر عزیز کسانی که دشنام میکنه همون او دلیل که دیگه بگیم که یک عمره اونو را بلاک نکنه. من نمیخوام که یگان نفر شما بلاک کنه. یکی برادر بگیرش. نه برادر عزیز پروستا همین کارو را نکنه. خواهش میگم کسی را دلیل میکنه همو بگیم که همو اودالیتش بکنه نه که خیلی بلاک نکنه. خواهش میکنم برای که چند کسا می نویسن که همین خیلی که ما نمیتونیم که ایدیال نی باشه مثال یک نفر در همه محقل باشه چیز نیست. برادرای عزیز نگاه کنیده من یک چیز میخواهم همه بیننده ها ببینم. ما را 690 آدم تماشا داره. ما را اگر برادرای عزیز 100 نفر 100 دانه لایک بشوه ما میشینیم انشالله که یک 2 ساعت دیگه همین برنامه را دوام میتیم. اگر که نباشد مثال مردم نخواهند این نماز شام میشه چند دقیقه پس همین ده مثال خداحافظی میکنیم. برادر عزیز به طرف نباشه بمونین همون بگیم که لایکاتونه آبونه شوه به طرف نباشه. برادر عزیز به طرفی به شرفی است. برادر عزیز بمونین لایکاتونه انشالله که بگیم که کسانی که مهمونی برنامه برادر عزیز آبونه شوه. وقتی که شما آبونه هم میشه همون بگیم که کلکلچکم بجقی همین لایکای подписаться کلکلچکای لایکای نمی سه چیزا حتما باید شما بکنین که در برنامه های ما شما بگیم که اویدیملنی میره که شما بیاید در فلانی بگیم که برنامه داره صحبت داره. و همین خاطر برادر عزیز بگیم که اینا 190 10 دانه لایک در بین چند آدم بگیم که بله برادر عزیز درسته که بگیم که میمونیم انشاءالله که چوانه. من خواهش میکنم که همون شاهین ها بنویسن چوبانه ما انشاءالله که بگیم میمونه. مدیراتر جون داره. خب انشاءالله که یگان مشکلی نیست بنویسه. انشاءالله من پیدا میکنم. تشکر زیاد. خب 188 دونه
لایک شید برادر عزیز. خب اگر یگان نفر باشه که یک برادر عزیز وقتی نماز شده سوده دما، من خواهش میکنم که نفرهای باشه که یک 5 دقیقه صحبت بکنه. انشالله میویم بازم یک 2 ساعت دیگه در بگیم که افیر میشینیم صحبت میکنیم با مردم. خواهش میکنم که برادرایی که هسته با چهره، خواهش میکنم یا تدبیه یک 5-10 دقیقه انشالله صحبت بکنه. من نماز بخونم انشالله که بگیم باز پس میگردم انشالله که دوامش میتیم. یا که اگر یگان نفر نباشه بعد من مجبورم که برادر عزیز بگیم که قطع بکنم و برم بگیم دیگه پس نماز. دفعه دیم دیگه من مثال افیر کرده نمیتونم. خواهش همینه که برادر عزیز یگان نفر اگر بچه های مبارز باشه، خواهش میکنم که بیایه یا 5-10 دقیقه صحبت بکنیم انشالله که نماز هم میخونیم بازم میایم یک چند ساعت دیگه انشالله با مردم میمونیم. برادران عزیز، خب خب میکنیم. برادران عزیز رحمت برای کامنت های خوب. انشالله که دستاتون درد نکنه برادر عزیز. بگیم که کاری خطا نکردین. منم راستش میخوام که برنامه را زیاد ببرم. برادر عزیز میگم که یک نفر باشه که برنامه دا بیسته انشالله طولی چند قه من میتونم که باید 2 ساعت دیگه در برنامه بمونم صحبت بکنیم با مردم. خب 1 دقیقه برادران گرامی قدر. بله برادرای عزیز، من حیرون میشم که این آدمایی که بدن نمیدونم آدمایی که در یگان جانه بدن متاسفانه امروز نیستن. بله لطفا توسط این پیوندک وارد چه برادران عزیز. کسانی که میخواه صحبت کنه یک نفر پیدا بشه که یک نفر باشد که 5-10 دقیقه صحبت کنه انشالله که من نماز بگذارم میتونم که بیام دوباره صحبت کنیم. خب یک نفر پیدا نمیشه که همینجا بمونیمش یک 5-10 دقیقه بریم نمازمون بخونیم بر بگردیم بیایم با مردم بگیم که صحبت بکنیم. 2 ساعت 30 و چند مینوت شدم شیده. تشکر زیاد برادرای عزیز، کسانی که ما را دستگیری دارین
دستاتون درد نکنه. برادرای عزیز فعال باشین در برنامه‌های مخالفین که دستگیری شما پیشروی ما برادرای عزیز، یگان چیزی دیگر نیست. بگیم که دستگیری بکنین شما، ما انشالله که بازم روحیه میگیریم، بازم بگیم که زیاد ایفیر میکنیم. خب برادر محمد تقایف. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام برادر عزیز. اگر همیشه بمون یا 5 چند دقیقه فکر نظر تا بگوی، من نماز بخونم بعد انشالله که با میشینیم صحبت بنیم. من در راه هستم، متاسفانه ویدیو نمیشد و نکی گوش کردم که شما اون کس نمیدارد چی نمیکند، آزاد نمیکند که روید عبادت کنید. من با همه خاطر در آمدم. من صحبت کردم میستم روید انشالله نماز خونید، نماز مهم است، دعا کنید در حق ما. من صحبت کردم میستم با مچخه رحمان رو چاپه کنیم. سبحان الله، مردک 2 منت 3 منت باز میگه در یک نفر من عبادت کنم، هیچ کس پروا نمیکنه. 600 نفر 630 نفر تماشا دارن. همه هموطنان عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که همه کس خوب و سلامت هستن. جان به قربان توی میهنی خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت 4 طرف اجنبی و خانگیان، تنی تنها به چه نیروز صفی اعدا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمنی تو دوست نماست، راست گویم بپرانند ز چشم و دهنم. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است، یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. سلام علیکم برادر، بفرمایید. کجا شدید؟ یک آدم همینجا با فکرم صداشون برآمد. این آدم با فکرم برآمدن. هموطنان عزیز، ما حاضر یک نوار دیدیم سبحان الله در بدن برادرای تاجیک اپارات زدن، یعنی اگر دم گیری وقتی کار سیگنال میدهد کامپیوتر بکن آدم دم گرفت. این چی را نشان میدهد؟ سبحان الله، این غلامی مردم تاجیک را نشان میدهد که تا به کدام درجه ما را برده رسانیدن. روزها در بدن برادرای تاجیک اپارات ماندن که یعنی بدم کار کند، اما عبیدت 1 ساعت میروی رولتان پارتان تر کردن میخوری آب خنکتی، باز تا ساعت 6-7 دم نگرفته کار میکنی. این چی را نشان میدهد؟ این بی‌غیرتی و بی‌جرأتی امام علی رحمان را نشان میدهد که با همین روز این مردم عمده رسیدن. اگر رحمانوف از سیاستمدار بود، اگر رحمانوف دلش برای ملتش میسوخت، اگر رحمانوف اینقدر مبلغایی که این مردم بیچاره روان کردن با عائله‌ش و با اولادش و اطرافیانش ناشرمیده استفاده میبرد، اگر اینها را در نظر میداشت این مردم هیچگاه به این روزای بد نمیرسیدن. این مردم را هم در تاجیکستان غلام کرده است و هم در روسیه. و همین خاطر هموطنان عزیز باید ما سرجم شویم، باید ما به وطن خویش برگردیم. این توده اوباش هیچ خوبی نکردن در طول 33 سال برای ما. 4 تا دامی بیک صبور به متکا های رنگ و بول کردین و یک توده احمق تاجیکستان به پیش گفته گشتین. الله نشانت یاد 5 بار 6 بار شود اونجا به یک خانه نبینی. برای اون که تمام میون دامایی که راست کردن مبلغ هاش رو دزدیدن، یعنی ماتریالاش به پول نمیرسد، به همین خاطر به متکا راست کردگی هستند.
اگر یک زمین جنبی شود خانه های نمیابی. بعد باز یک چیز دیگر شرمندگی این است که یک چند نفر هموطنای ما بیچاره ها اعتراض دارند که خانه های ما را با 5 نفر فروختن. به صاحبی تاجیکستان را نگاه کن، یک کوارتیر 5 کس به میفروشی. مقامات غمنیتی مادر فروشی، کن فروشی، زن فروشی رحمانوف با خبر نمیشوند، برای اینکه همه آنها دست دارن این حرامخوری، این شرمندگی و این بیناموسی و بشرفی. با 99% مقامات و غمنیت رحمانوف مادر فروش و کن فروش و زن فروش و بیناموس و بشرف هستند. اگر اینا دلشان برای مردمشان میسوخت یک کوارتیر را 5 نفر به میفروشن، اکنون حساب کنین $50,000 5 کس به گرفتگی هم. حالا از زنک میگن من 60 و چند هزار دلار دادم، من همین موبایل حساب کردم $50,000. اکنون نگاه کنین یک کوارتیر $250,000 فروختگی هم. این در کجا نوشتگی است؟ این بی‌صاحبی و بی‌تالمالی و شرمندگی در یگان دولت نیست. با کدام آبرو امامعلی رحمانوف 73 ساله شدید میبروید تاجیکستان به پیش میگوید و با چاپلوسای جاهل و نادانتان این مردم را فریب میکنید و تا به کی حرام خوری میکنید و تا به کی این مردم را آزار و اذیت میدید. به کیفر اعمالتان میرسید روزای نزدیک. با آن خاطر که 70 با پشت 70 تمام 3 سالش گذشت علکه. من خیلی دلم برای عمری برباد رفته شما میسوزه که شما یگان خوبی نکردید این مردم. با شما فقط زیان رساندید این مردم. با شما هزاران کودکای تاجیک را زنده صغیر کردید، پدرای آنها غلام و دربدر کردید. خیال کردید که 1000 ساله ها کیف و صفا میکنید، تجاوز میکنید، این مردم رو غارت میکنید، دزدی میکنید. نه که اشتباه کلان کردید. برای آنکه بگذار شما 25 سال دیگر حیات بینید تا 100 سالگیتان، ولی یه روز نه یه روز به کیفر اعمالتان حتما میرسید. رنگ برادرتان چخیله که آنقدر اسکر و اسکر بچه ها با گوای حرام مردگی برده گوشتش میدادن مجبور کرده او. به همه خاطر اسکر و افسر تاجیک بیناموسن، به همه خاطر جرأت و غیرت ندارن، به خاطر حرام خوردن. آنها یک لقمه حلال میخوردن، یک قرغز پاشا به سرزمین ما نمی نهاد، همش نیست و نابود میکردن. برای اینکه لقمه حرام که هست 200,000 گکتر زمین های ما قرغزا میگیرن. امامعلی رحمانوف به خاطر مواد مخدری 7 دخترشان نیمی تاجیکستان را برای اجنبیان تحفه میکنن. عسکر و افسران تاجیک خاموش هستند برای اینکه لقمه حرام است. لقمه آنها حلال میبود هیچگاه این کار روح نمیداد. رحمانوف در همون جاش میشناندن که تو چی کار کرده ایستاده ای. و همه خاطر شما خودتان را پیشوای این ملت نشمارید. شما پسوای این ملت هستید. شما برای این مردم یگان کار نکردید. 10 بارها برآمدم گفتم برایید با فکت و دلیل در طول 33 ساله که این مردم غلام و دربدر کردید، به زم این مادراش دربدر و خاکبسر کردید. حاضر در ترکیه و در روسیه و قزاقستان و قبرستان و بالای بتر مادر خواهر تاجیک رفته محتاج یک بردن نان شدگی است. شما شرم نمیدارید، باز به پیش میگوید. به همه خاطر با پیشای دروغین بس کنید. اگر تاجیکستان به پیش می بود امروز اپارات در بدن جوانای تاجیک نمیزدن که تو 24 ساعت کار کن. گفت سبحان الله. در طول 33 ساله که این مردم غلام و دربدر کردید، وقت از آن من برآمدم چاپلوسای شما مراجعت کردم که هزارها نفر تاجیک
در روسیه کشتند، در بلندی ها افتیده مردند. یک نفر را شما همدردی نکرده، ولی 5 میلیارد دلار تاجیکا برای شما شیرین است. 4 نفر 5 نفر تاجیک را شما همدردی کرده باشید، من میبرم بخشش میپرسم تاجیکستان میرم من 30 سال زندان کنید. حتی یک نفر پیدا نکردن. یک نواری شما در طول 33 سال نیست که یک تاجیک را شما همدردی کرده باشید. شما پیشرویتان تنها برای اولادتان است و 400 مغول منغیت تروریست تاجیک کشی اطرافتان است. شما خیال نکنید که آنها بعد سر شما باز رستم و سامان و دیگر حمایت میکنند و این مردم را عذاب و شکنجه کرده ادامه میدن. نه، یراق و اسلحه آنها ما در کنشان زده از دهانشان کشیده میگیریم. ما دیگر نه از یراق شما میترسیم، نه از دشمنای اطراف شما میترسیم، نه از اولاد دزد و غارتگر شما میترسیم. بعد یک چیز را به شما فهمانده نیم. همه روزا 1000 نفر میبروید میگوید که شما دزد و غارتگر هستید. اگر یک نفر بروید، 2 نفر بروید، 3 نفر بروید، محمد تقایف دزد غارتگر پول فلانی خورد است گفته همه خیلی منه گپای بیزیب زنن. در حقیقت آدمایی که من فریب کردم و برارن در پوبلیک نشر کنن که همه آدم حرامخور است، من میرم خودم فلق میکشم. ولی شما بزم هزارها مردم را عذاب و اذیت و پول و داراییش را گرفتید. هزاران نفر برام شما را حرامخور گفت، شما را خائن ملت گفت، شما را گپای بیزیب زد، شما پسند نکردید. این زندگی برای من حرام است اگر من یک از برایدم خیلی گپای زنم. پس شما وقت از آنی که به سر قدرت آمده 150,000 نفر را کشته، بعد مردمتان به خدمت میکردید که این جنایت شما حداقل روپوش میشد. با یک سری نیم کالا بلند این عالم را پدرود میگفتید، نه اینکه با سری خم که فقط شما برای اولادتان خدمت کردید. این مردم خوار و زار کردید، این مردم پسی پنجره بردید، خیال کردید که تاجیک را شما نسلش را نیست میکنید و فقط کیف و صفا کرده میگردید. اشتباه کلان کردید. این مردم یه روز میخیزن. بعد مراجعت من به دیگر هموطنهای ما، به دیگر ملت هایی که ازبک هستند و قلق و لقای و دیگر ملت ها هستند که در کامنتاری ها می نویسند که فقط تو محمد تقایف تاجیک میگویی. والله قسم شما برای من هم بد برابری تاجیک هستید. شما هموطنهای من هستید، شما برادرای ما هستید، شما خون نافتان در تاجیکستان ریختگی است. شما می توانید خود را تاجیک معرفی کنید. بگذار ملت شما دیگر هم باشه، شما تاجیک هستید برای من. و همه خاطر خواهش میکنم که من نه ملتچی هستم و نه یگان بدی دارم شما برای من یک هستید. شما حق دارید که در تاجیکستان کار و فعالیت کنید، بیزنس کنید، آزادانه زندگی کنید. و همه خاطر خواهش میکنم که پروکاسیون سگای رحمانوف با داده نشوید که من گویا ملتچی باشم. شما همتون برای من تاجیک هستید. و همه خاطر امید دارم که فهمیدتون من همه شما را دوست می‌دارم، برای اینکه تاجیکستان از آن همه ما است، نه اینکه از آن رحمانوف و پرده قاسم با امام علی رحمانوف تاجیکستان از من گفت. الله مهربان که جانش گرفت که نه تاجیکستان برد و نه یک سوم پول برد با خود. به همه خاطر اشتباه کردن آنها. امام علی رحمانوف هم تاجیکستان از من گفت زده بود، همون کوکوی باتینکش کنده بود، پاش زمین بزده بود. تاجیکستان از آن همه تاجیک و تاجیکستانی و دیگر ملت هایی که آنجا به دنیا آمدن برای همه ما است. باید چیز فراموش نکنید تا ما هیچ چیز نبریم در آخرت. تنها خوبی، تنها ما
خدمت کردیم برای این ملت، خوبی کردیم، این ملت رو عذاب و اذیت نکردیم، این ملت رو ما در نزد دیگر ملت ها با سری بلند یعنی معرفی کردیم. انا همین برای ما خوبی می شود، نه اینکه خیانت و این مردم رو آبروش پاس کردن و شرمنده کردن. این توشه آخرتی ما نمی شود هموطنان. به همین خاطر باید ما یک دست شویم، یک جای شویم، دیگر این خیلی سرخمی رو ما دیگر قبول نکنیم. سبحان الله که و کدام درجه ها ما رفته رسیدیم که امروز روس ها در بدن تاجیک ها ویدیو شما همه روز دیدم، ولی اگر پیدا کنم نشر میکنم. نامی همون برادر فراموش کردم که وقت کانالش چی نام داشت، من خودم یافته نشر میکنم با همه کانالی محمد تقایف جوان مردای تاجیک در آمده میبینیم که در بدن تاجیک اپارات دادن. وقت از آنه که دم گیری یک منوت دو منوت دم خیل میلرزد، بدنت میلرزد، ور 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 کرمه جنبد که این آدم دم گرفته بود. یا کامپیوتر به یعنی خبر میدهد که این آدم دم گرفته است، کار نکرده است. این شرمندگی نیست؟ این همه غلامایی که چند صد سال پیش بدتر شد. سبحان الله. تا کی ما خیلی زندگی میکنیم؟ تا کی ما سرخم میشویم؟ چرا امام علی رحمانوف و اولادشان مهاجر نمیشوند؟ فقط آبروی تاجیک پس میکنن. چرا ازبک و قرغیز و دیگر ملت های این خیلی نمیکنن؟ مسخره و مذاق نمیکنن، فقط تاجیک میکنن. برای اینکه امام علی رحمان سیاستمدار نیستن. امام علی رحمان پادبان که بودن تا امروز معرفی کردیم پادبان هستن. همه خاطر این شرمندگی ها قبول نکنید تا هموطنان عزیز. من نوار جهان تشکر. راستش نماز خوندم. خدا حفظتان بکنه برادر عزیز. انشالله که در حق دیگر برادران هم دعا کردیم که خداوند ما مخالفین خداوند دست بالا مون بکنه، خداوند نصرت مون بده انشالله. که تشکر زیاد برادر عزیز که بگیم که یک چند دقیقه اومده ایستاده ما که انشالله که یک چند ساعت دیگه میتونیم که با مردم باشیم. تشکر زیاد برادر محمد تقایب. هیچ گم نه برادر عزیز. مردم شریف تاجیک درایتان صحبت کنیتان، نترسیتان. تا کی میترسیتان؟ با ترس و وهم این عالم را پدرود کردن این شرمندگی است. باید شما شیرمرد باشین، باید شما همیشه سربلند باشین، باید شما جسور باشین. سبحان الله. این کی بود است این رحمانوفی ظالم که آبروی ما یک تنگه کرد آوره؟ ما ترسیم. ما نمیخوایم که دیگر غلام باشیم، در بدر باشیم، خاک بسر باشیم. ما نمیخوایم که فرزندای ما زنده صغیر باشن. 4 میلیون تاجیک رحمانوف در بدر کرده است، فرزنداشون زنده صغیر کلانش داشتن. شما در بدر و خاک بسر همین زندگی شد. سبحان الله. ما یک دولت مثلیم که $500 حداقل مردمی ما پول گیرند، 5000 سامان دیگر فراموش کنن مهاجرتی و در بدری و خاک بسری را. کمتد و غم نتد. زیادی که کار میکنین شرمنده این، در نزد اروستا سرخمین. چه حیفی همون پول کار کردن و چه حیفی همون زندگی سگانه ما و شما. از همتون خواهش میکنم که شما دیگر این شرمندگی قبول نکنید، به وطن برگردین. رزق الله مهربان میتید. ما این ظالم یک بره کنیم میلیارد دلاری که این دوزیدگی است با اولادش. تاجیکستان نه 3 دیگر تاجیکستان ساخته می شود والله قسم. اگر این مبلغ رحمانوف تاجیکستان به صرف میکرد، تاجیکستان بهشت روی زمین بود، نه اینکه اوزی دوزخ و تبدیل داده سو. دروغ میگوید بهشت روی زمین. بهشت برای تو، برای اولادت است، برای یک توده افباش حرامزاده که مادر و خواهر تاجیک میبرد در گرد تو کنجنبانی و رقص و بازی میکند. بهشت برای شما است، بهشت دروغین. الله لعنتتون کند که نخواه همین پیشروی باشد، نخواه مادر و خواهر تاجیک برابر رقص کنی و کنجنبانی کنی. اگر شما حرامزاده ها یک ذره خونی تاجیکی می داشتین، هیچگاه در ماه شریف رمضان مادر و خواهر تاجیک برآورده خیلی شرمنده نمیکردین. در پیش مرزیایوف برآورده کنجنبانی و رقص و بازی دیوانگی نمیکردین که در سمرقند پیشوا زد گرفت یک تا
قراول مکتبی سمرقند رفت توی پیشواز گرفت. این شرمندگی نیست محمد رحمانوف؟ تو میلیارد سومانی های برباد دادی در 24 ساعت. سبحان الله. و هزاران مادر و خواهر تاجیک به وطن برمیگردان، یک جای کار به صاحبی میکرد. اون پولی که تو در یک شب گم کرده. مرحمت نگاه کنین، کاستومش دریدگی است این آدمه که این پیشواز گرفت. این میلیون سومانی های مبرور برباد میدهد. اون پول ها میدانین چقدر کار و چقدر زندگی میشود تاجیکستان با میبرد لعنت کرده. الله میگه که کسی که اگر اسراف کند و باید جریمه شود. حالا یک چیز دیگر در یادم زد از میگم بعدین، تو چی به اینقدر اسراف میکنی؟ چی به اینقدر کنجنبانی میکنی؟ چی به اینقدر این مردم رو مجبور میکنی برنج و مکران و بلای بتر جمع کرده بیان خانهاشون بیو توی با مهمانای سرخمت گوسلانان اینقدر تو اسراف کاری میکنی؟ چرا تو به جوابگری کشیده نمیشی؟ تو کیستی؟ از آسمان چکیدی گفتی خودت است که این مردم یک دیرجدین کند بیچاره یک توی سر کند میروی هزارها سامانی جریمه میکنی. باز یک قانون پیدا کرده از هموطنان عزیز، برق که نیستم در جهان برق، مردم بیچاره 2 ساعت 3 ساعت برق دارن، اگر کسی این پول رو پرداخت نکند 90,000 سامانی جریمه میشود، $10,000. این در کجا نوشته که احمق بی عقل محمد رحمانوف تو صدها میلیارد پولی سهمیه های صرف کرده، این قانون هم تو با درست میگیرد کنی پولی سهمیه های مردم. 15 سال پیش حاجی میرزای منافقه برآوردی مردم دعوت کرد در روسیه که پولی سهمیت مردم ما اگر راغون سازیم برقاتون به پول میشود با پولی سهمیه برمیگردد. گفته حاجی میرزا وعده کرده بود اگر برادران کسی همین گپکارای فراموش نکرده باشه پدوردید کنن که حاجی میرزا روان کرده بود روسیه برای پول جمع کنی برای سهمیه. تو مردم به قصدار هستی، تو باید جریمه شوی رحمانوف، تو باید پسی پنجره روی، نه اینکه مردم بیچاره برق ندارد تو آنقدر کانی طلای کانی نقره برآوردی خطایی ها بدادی با آنها پول کار کرد و تقسیم کرد آنقدر میلیارد سامانی برق با از برق قزار شدن کارخانه ها. تو میخوای این مردم ظلم کنی و پول جریمه آنها که قرضت کنی. سبحان الله. ما یکون توپوی نیستیم. تو چی کار کرده استادی؟ ما یکون احمق نیستیم که این کارهای توی نفهمه. به همین خاطر مردم تاجیک حالا بسیار قانونا میبرد با میگن که محمد تقایف میگوید تو دیوانه این گپای نزن این خیلی قانونا نمیشه. یا 2 ماه پیش حالا با انا قانون میبرد که همون غلامای بچه‌تون در روسیه برگردن زنگ گیرن شب یکم من میگوید قبول میکنین با؟ سبحان الله. هیچگاه قبول نمیکنین. تیغی طرف دنوکی طرف شدین. باید ما این قانونای احمق قبول نکنیم که این بسیار گپ و کارهای بیزه به اول قانون میکنه با اون وقت پشیمون میشوین. برق نبودگی از 27,000 سامانی تا 90,000 سامانی جریمه کسی که یعنی پول برقش رو پرداخت نکند. کدام برق؟ تو در ماه شریف رمضان رحم نکردی این مردم برق ندادی؟ تو ماه شریف رمضان احترام میداشتی رفته شب لیلت القدر 27 و 28 ماه شریف رمضان در خوجند کنجنبانی و رقص بازی اونقدر مادر و کاری روزدار رو برآورده پیشوازت به سرسان و سرگردان نمیکردی؟ تو برای ما مسلمان نیستی. تو رو همون پسی کارات بشم دیگه ما نه تبریک کنو، ما نیاز نداریم تبریکاتی تو ظالمی بدبخت با. همین بود. هموطنا در امان الله برای صحبت کنین چه جنایت و چه کمبودی دارن، چه جنایت کردگی حکومت چه کمبودی دارن برای مردمتون فهمونن که بیشتر اینها معرفی شوند که اینها برای ما یگان بهبودی نکردن، فقط ظلم و ستم کردن. به خاطر نفس حرامشان اینا زندگی دارن. اگر ما پدر میگفتیم، مادر میگفتیم، خواهر و یار و برادر میگفتیم، ما هم رنگ همینا میشدیم و سرخم به خاطر نفس حرام زندگی کردن میگشتیم. نه که ما دل ما برای این مردمی در بدر و خاک بسر سوخت که آبروی اینا بلند باشد.
از بحر همه نزدیکان ما گذشتیم. مگر من نمیخواستم که در برم باشد زن و فرزندم و برادرم و پدر و مادرم و دیگر ها. مگر اینا من نمیخواستم. من شما گفتم هموطنان عزیز که شما سربلند باشتان، شما برابر زندگی کنیدان، نه اینکه رحمانوف تمام مردم تجاوز دارد و غارت و دزدی دارد و این مردم زیر پای وای خواب باشن. اینا من نخواستم. رحمانوف فقط اولادش انتخاب کرد، 400 قاتله که این را حمایت دارن همین را انتخاب کرد، خیال کرد که رنگ فرعون صدها سال این عمر میبیند و این ظلمش ادامه میدن. نه، این مردم یه روز هم گفتی دادا جان عطاالله پرشین کنده که شد تمام دیگه وقت پرشین کنده شد، دم این مردم گرته نمیتوانی. همین بود برادر الماس، در امان الله. گفتی امو رحمانوف که یک جهان تشکر. خدا نگهبانت. انشالله که در برنامه آینده ما هم به فکر نظرهاتون بگین. خوب میشه که من خیلی خرسند میشم که یک برادر مبارز میاد در برنامه من مثال اشتراک میکنه. خیلی باور که جای فخر روغن میگیره من که یک برادری من میاد برای من استاد میشه مثال مبارزه میبره. من راستش من یگان نفر دعوت کردگی نیست در این برنامه مخالفین. به خدا می اومدم فکر نظر نمیگفتم که من متاسفانه امروز دعوت شدم دارم می برادر رو بیای پوزیشن تا بفهمم که چی پوزیشن داری خلاص دیگه بگیم که یگان گپ دیگه نمیشه. همینقدر دعوت میکنیم متاسفانه بگیم که هم 3-4 نفره که هم پستیانی میان هم نوان دیگه کسی نیست. یک جهان تشکر. بازم خداوند نگهبانت باشه. انشالله که با در تماسیم بچه خیش. خب در امان الله. خداوند نگهبان. خب برادران گرامی قدر، نه که دیگه باور که تا آخری برنامه را نمیگم تو که لایکم بمونی. یک جهان تشکر که آدمو بگیم که یک دهن گپ زده ما را 200 چند نفر بگیم که لایک مون. این значит ما مردم ما زنده ای، مردم ما بگیم که میخواهن همین چیزا. برادران عزیز من راستش به نهایت خرسندم که شما مرا دستگیری میکنی. من میخواهم که یک کار بکنم. به خدا من باید ای دیگرها فرق داشته باشم. میخواهم که یک کار بکنم که با فایده همین ملت باشه، با فایده مبارزه باشه، برای فایده مبارزه باشه. دیگه متاسفانه امروز بگیم که ما دعوت نکنیم، بگیم که نمیایم، چیکار کنیم؟ زمین سخت آسمان بلند. خب یک نوار دیگه بود. نه این بود. جوش کردم. خب این یک نوار بود همون دوری سفیدره. نگاه کنه که اینو چقدر برای خودشون اسلوب زندگی بگیم که کردین. من خودت مثال من خودت میگردم اینو اهمیت دادگی نردم که خب شما همین
نوار خیلی خوب میبینه یا که چخیله؟ خب این نمیتونم شاید قضیات کلون کرده. پروست نگاه کنین اینجا نفرها هستن در دستشون بگیم که یراقن. رحمانوف برای که مردمی نیستین. وقتی آدم مردمی های میبرای در بین مردم هم بگیم که ده تطیل خشخطی هم میرود تمام. این اولی در چون گجو اولی که دوربین زنوش نمیدونم سنایپریستا و نمیدونم دیگر چیزا اینا نگاه کرده ایستادگی هم. برای که مردمی نیست. دیکتاتورها همی خیلن. یک نمودی همین دیکتاتور همینه که بگیم که فقط نام مردم میگیره و بگیم که خچه لیدرهای رنگ رحمانوف رو پیشوای ملت میتیه. این خودش خچه عنوان دادگیه. باور کنی این یگان انسانی عنوان ها دادگی نیست. مردم بیزوره. این مردمی همون داخل هم میدونه که رحمانوف یک خنخوری ظالمه. پراسته همون امکانیت زیادش ندارن که ببروین بروان. اگه به خدا لبای انسان بیارن فضا را آزاد بمون رحمانوف باور که کو چید میگن یک بار تا میگه من بگی همین فضا را بوکین همین روز یک روز فضا آزاد. کسی چیزی میگه یک گون پشت خور نمیزنه بعد تماشا که مردم چی میگن باور کده. نمی رادیو و تلویزیون که خطه بوکین همین روز فضا آزاده. کسی چیزی میخواه مثال خطاب به رحمانوف کنه اگر گپی مثال همه تحقیر دشنام نباشه همه بگیم که تنقید باشه قبول های تو تماشا که مردم تره چی میگن باور که یک بار یک روز مردم ده یک سال یک روز بوکین من پول میبخشم مردم پول نیراست هم چیزی که در دلتونه هوای بگه یک مینوتی در یک مینوت مثال یک شهروند میتونه که ناراضگیش بیان کنه و که تعریفت کنه. بعد نوارها را بگذار در تلویزیون بمون که مردم تره چی میگه. بعد انا چین میفهمی که واقعا ما راست میگفتیم که تو یک دیکتاتوری. خب سردار سلام علیکم. الو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیزم سوز هستی خوب هستی انشالله. و علیکم السلام. صدا خوب است برادر؟ الحمدلله خوب است. بله بهترین نه بخدا تا برنامه سرشوی را به صبرانه انتظار بدم. برنامه سرشوی یاد لعنتی دیگه ما دمی گپ درست کرد درست کرد دیگه 3 ساعت نشد در سرشون کردم پیشونی رفتم زنگ زدم سوز است انشالله. برنامه بخشش که کم تازه بدم واقعا موضوع را نمیدونم در باره چی است. در باره امتیازها را امتیاز بگیم که خش توارهای خود چمیتی ها که قرضای بیک صبور را میبخشه و امروز داره رحمانوف یک قانون قبول داره که کسانی که مبلغی سویت نمیتین برقه بگیم که جریمه شان میگن بکنیم یا که زندان شان بکنیم. چون خش توارهای خودش یگان بار سویت دادگی پلی سویت دادگی نیستن. نمی آدمایی که در کلخوسابات زندگی میکنن باور که سومی سویت نمیتین یا که نلوگی ماشین یا که برای تنیروفکشون برای اینا خیلی امتیاز های. چون ما برای ما امتیاز نیست. برای یک آدمی نمیدونم دور همین خش توارای همینا باشه برای همینا ما ندیدیم امتیاز. یک گسنیسه را باید 1.5 سال راست میکنن 18 سال شد به نام گسنیسه بگیم که بودجه بگیم که وارد میکنن چیز به تاجیکستان یگان محصولات بگیم که این نلاک آزاده 18 سال شد باید 1.5 سال بگیم که ساز میکردن نکردن. این همین موضوع داره صحبت بفرمایید. آخه بخدا راست میگوی اکا بخالی واقعا اولش بگیم نومرد هست. اول نومرد است
اول نو آدم دیم نو مرد و سیم گشنه های و رنگ همه کمبودیایی که موزی تکرار کردیم چه کمبودی بگیم با خودو کم های انا خیلی اخیر ما هم همه اینا 5 سال شد که ما همه خفدم با همه تاریخ مبارزه راهی هر کوفتستم هم فقط میگن که انا چیش میگن باید فکر عقیده مردم باید ابنوی شود باید فکر عقیده مردم ابنوی شود و آواز همه جمال نگاه میکنم واقعا خیلی ها تماشا کرده استند تو باید نگوی که برادرها بدروین مسئله حتیمون صحبت کنیم ایرا باید در کانال تر در وچرات بسند رنگی اکه محمد اقبال خطی همین 4 کلمه همین 4 که قبول کنه و در آفیس سلامت باشید من نمیدونم این برادرها ای آدمو چی در زدن یا که میترسن خیلی ایده میفهمم که عبدالخلیل که اودیتوریت کم های بله ما هم اگر بگیم که نمیدونم 50,000 باشه لااقل ممکن که همین مردم باید بفهمن ما هم 5-6 هزاریم خدا را شکر من گپ ندارم که همین مردم ما را داره دستگیری میکنه انشالله که خوب میشوه چوکدی برآمدی یا که صدا خوب است برادر بله بفرما اکه عبدالخلیل اوبازات نه اومدستم الو بله بفرما و عیب اینترنتی خطونه ده من اکه عبدالخلیل سیوی از ما خوشوا که اکه که نمیدونم اوازای ما اومدستن نمیویم اوازو داشته نامدستن یا بودگاه سر بدوریم چی همون خیلی که کوه سر بدرویه که ساز میشوه خب برادران گرامی قدر کسانی که میخواهید صحبت بکنه برادر عزیز به طرف نباشه بیای فکر نظرهاتون رو بگین ما راستیش میخوام که مردم باشه و ما هم بشینیم ساعت ها همینجا صحبت بکنیم بگیم که این کمبودی های حکومت میاریم شما را نشان میتیم که مثال یک بگیم گستنی سر 18 سال شد اینو نتونستن ساز کرده کدمی کمبودی رحمانوف بگیم برادر عزیز دیگه باور که نمیدونم که کدمی کمبودی رحمانوف بگیم و همین خاطر من میگم که بیای مهاجرا مخالفا کسانی که رحمانوف بیزار هسته برادر عزیز در تماس بروی با مخالفین بپیوندیم همه کسا سرجم بشیم یک کار بکنیم خواهی من نمیگه میگم که سرجم بشیم ما پگه نمیریم یکان کار کرده نمیتونیم ایتزا دانسته بگیری سرجم میشه یک نقشه میکشه که چند سال میکشه که بعد همون نقشه بد شود ولی در اروپا زیاد انسان ها اومدگی یونباش کردگن باور کنی اگر حوزی ما اگر گردیم بریم قدر نمیابیم که در وطن کار بکنن با امیدی اگر همی مخالفان باشیم زیاد شای قفای نمیدونم معیشتی خودشه نه درست یگان مکتب خوندن نه درست یگان هنر یاد گرفتن گشتیان همیجا کاری سیاس فید کرده باور کنی به همین خاطر من دعوتی من همین است که باید ما یک کار بکنیم یک برنامه بسازیم یک کار بکنیم که به هدف نزدیک شویم این خیلی که خوازی بیاید اینجا 4-10 مش اگر گفتیم برادر محمد اقبال بیاد خوازی یکان کار کرده نمیشه برای همین خیلی نقشه هسته که نقشه را میکشی و میره یا که ممکن شما داره چون خبر نمینه که یک آدم بیوه بگیم که قطعی شما همراه شوه
اگر شما همین نقشه که من پوبلیچ نه اون نقشه ها رو نمیخوام بگم، مثال اگر شما داره مرحمت بگه که برادر عزیز ما خیلی برنامه داریم بیوی سرجم شیم یگان کار بکنیم. من نمی سالا این مبارزه با این وای همه را میرسه. این مبارزه لبوی کس میتونه که بروی فکر نظرش بگه این یگان الحمدلله. خب ترسون زاده قبول کنم یه بار دیگه ها. سلام علیکم. امیدوارم خودت خوب است که برادر. الحمدلله خوبه. الو. بله صدات هست بفرمایید. ما روز دیگه با وجنی کار برآمده دیگه برنامه تا شروع تماشا کردن نتونستم. اینمی نو درآمدم یک همو نواره که موندی او خر بچه برآمده اوجا تایلوقو گشتیان یک قامو وطن غصب کاره گرفتگی همی حکومت اویلوی مردم رنگ مرغ پتخلینی کاره گشتیان. بعد او برای خودت گفت مادر تا تو روی کاری روی میکنی گفته گفت زد. ای حرامزاده های کرو نمیفهمن که اخی تو پول روی کنی و امومالی روی که تو روی میکنی میگی هم میگیره پلیتیا هم با اوچت پرابلم هم میکنه همون مادر داده مادری تو مادری من ای برادر عزیز خواست همین باید بود دیادم زد یک نفر همیشه یک برادر مخالف سوم روی کرد همون سوماش گرفتن. باور کنی اینو در توان آمردن که همون $100 که بگیم که همون بچه روی کردگی بود حکومتی رفتن گرفتن همون پولا که مقصد اونا هم نمیدونم به پل زندگی کنن. اینو فضا را آزاد نمیمونن. یعنی من میتونم من چون کیو را من دشمنام کمک کردم من نمیتونم بخدا من یه آدمو کمک میکنم که آدمو بسیار انسان ها میگن که اون نفرها باید کمک نکنی. من درباره کمک کردن بخدا کو اگان مشکلی ندارم میتونم اون نفر کمک بکنم. نه که من نمیتونم تاجیکستان روی کرده. اینا اگه فکر میکنن که کمک بگم که اگه من روی میکنم که با برن همه اوچه بیچاره برن ترمک نمیکنن که تا ای بچت پل میگیری. این بدبختا گرن اینا مردن. شما پرایوت که سیستم داره نمیدونم تلفنی رزگوار تو میگن که در تاجیکستان همه گپا از اپس میکنه کون تلفنی مادری من یه بار گپاش برو که من خج گپ زدم روتون سیاه شما را برادر من نفهمم ایو هم قدر مکوره هستن که رنگ همو امومالی خودش همچنون حرام هستن که همه چه میدونن با پروستا اکو ایجاده میبرن خطا گنده میکنن که دونن که ایو مخالفین همشون اوچه بیزورن و اوتا بیزورن. اگر که روی کردی اگر پلوت هم پلوت میگیرن هم اوچه تا پرابلم میکنن هم همو پدر مادر تا پرابلم میکنن. این امومالی گدوزاده این لعنتی لایک برای چی لایک موندن محکم نکنین گفته وای گپ میزنه لیک برای فهمیدن خودش که کو کنیم بو طرفداروش بسیاره یا کم گفته میسنجن حکومتی وشکتی. بعد ای قفم یکی کدام موندگ لایک گیرین محکم کرده پارتین لبوی پرابلمشون کنین میگده. این بهت مکوره هوشورای همین کارا نکنین. دروغ گفت که برادر عزیز دروغ گفت که مقصد ما بدیم که مثال شما را دیگر نفرها تماشا نمیکنن. ما استاتستیک همین یوتیوب نشان میده که از چند ساله تا چند ساله کدام دولت ها را تماشا میکنن. من از روسیه 3-4% تماشا میکنم. باور کنید همه بیننده ها قریب 93% بیننده ها از تاجیکستان نشان داده شده. مردم برادر مردم باش چیزی هستی کامera تا بکش ده بگیم که قبولت بکنیم. خب برادر ترسونزاده 1 دقیقه یک برادر از کنم قبول بکنیم چی میگن؟ خب
سلام علیکم. مایش گاب سنا بود. سلام علیکم. علیکم السلام. خدا کرم تنجر که خوبی نسیم خوبه سلامتی و خوبه. تشکر. اگه من یکم گفتم من مخلیط اشدی خطتم دیوانوی شما هم 24 ساعت کاری که میکنم من میدرم لبای بریم لایک پریود میره لایک انستاگرام دیدم خیلی من خیلی پیش کردم یا وقتا قطعی جمع شدم در پیشت بود اکا خیلی من خطا فقط میشنم دینا برنامه را دیدم اکای خطی گفت دادی وای که اقبال بی خیلی صحبت کردی همشه بود کامنت می نویسیم جواب نمیده حتما نیوک نمیخونی با فکر منه اکا نمیخونی با فکر من خیلی می نویسیم درست می نویسیم اکا خیلی خوب می نویسیم اکا جان همجا گفتی نماز شما میخورم تقویب کیه درامت و اکا رمید بینم اینکده استورس میکنه یوتیوب دمی پارتویا کاروت که خیلی پراموی افیر نمیکنم کاروت که چی میکنه وای میکنه می پارتویا تای گفتم که او پادش که کرد نه که همون قابل نشید که اکا با خدا سخن کردی سه چهار اتام ده و گفتر لیزوا ور قبول کنه که ما می قشمی گم سغرای دستانی اکد همینه که برادر عزیز ما نفر پیدا نمیکنه که 5 دقیقه در برنامه بسته بعد اکی مردم ما میروا در میدان نمیدونم 2-3 روز میسته که رحمان بروا رحمت پدر همینه که ما سرجع هم نیستیم اگر ما واقعا یک برادری بگیم که یک آدمی که میخواه یگان کار بکنه آدم پدرش بکنن همین استودیو من پری آدم باشه من دیگه نه واسه من میدونم قطعی خود رحمتلو سوده نم رحمتلو را میشونم خود جمشید هم میشود دیگر رو خیلی تقوی کم این ستورس میکرد این پراموی فیلم میکنه میدونم خیلی یا که اقبال بی او شما کار ندارم که دیگه او گفتی نو کوشته که کبیری و اشور پوده او من کنه او میکنن او میدونم تماشا میکنم اینک ده یک هفته یک بار میکنن 10 روز یک بار میکنن نکنیم قصد سخن آدم کشکی بله پدر جرود نیست پدر جرود نه چخیل که 3-4 بگفت باید لبودم لیزوا و ببرو یا وقت که همین راه دایی نمی راه دایی باید برابرت باشه آیا 200 نمیبره آیا 200 میبره به من میبرم برادر تو بره ماشاءالله الحمدلله تو بخوام هم جن یکی اکا جان خود گاو نیست که ما همی گفتی که پا طرفداری خودتم چیکار میکنی نمیکنی من در من مسکویم من لبو جوشم من در کجا می تاجیکستان نیستم که من ویدیو کنم نکنه اینجا بگوی که ویدیو که لبو تیم تلگرام هم بلوشم همش مده است همینجا من که اکا جان کانتا بزنم خود گاو ندارم تایم فقط لیزوا و گپوت حق داره یا خیلی کو یا خیلی نمی گوش میکنن اول فکر میکنن هو روز میگه شاو خو میگه سر میخزه فروموش میکنن گپتا ایرا به نظر بگی گپورا که لبوش فروموش میکنن نکی اینترست نیه گپور نتوری من با اونو مخلص نمو کشم هستم نه جمشت هوی هستم بلا جمشت بلا خیلی خیلی بگم واکانی بلا بودامی سوز بود یا دوره بروما خیلی شید خاطی خدت نستم لیلی دیبا خیلی خیلی گام میزنم هر تما ایوال نمو 2023 اگر دروغو نباشم ایپی را سر کردی بفتی من اکا همیدی همون چقدر ما قدشون پادپیسیش داریم کاری که میکنیم ما دمی بروی نه که اکا جان باید همی یادسته نباش حرکت کن دسته باشه کرد لبوی سخوانده لبوی نم رحمتلا خیلی قاقه گرگر میکنه کفتک میزنم باید دمی قل میخیست میرومن ها برادر برای او ویدیو پراموی لیتسو گم میزنم رو من میدونم خیلی جوگای گم نمیزنم پس پرده میگین چی میگین خیلی وای خیلی نه پراموی گم میزنم مالادیس ماشاءالله من وزی ویدیو ویزف کردم خیلی گفتی بکش من پاخوی کیه چیه زدگی شما یا برو اومدم یا بر میرم هیچ که ایمد از اون نزد ایمد از اون نه من نمیخوام که برادر عزیز در پای شما خار بزنه شما اگر دیاتون باشه همین برنامه ها بودن مردم یادش همه با چهره میبرمد کوز همه آدمایی که با چهره بودن گیجا شدن یا بر سوال بود یه وقتون این هم جز رحمت ای فایده مونم ای زلال مونم فرق بکنیم وقتی که فایده ای زلالش فرق نمیکنه لوچ مبارزه نبره من همین فکر دارم این فکری من قبول نکنم آخرش پیشی گابده نکنم رحمتلو ما میتونم 24 ساعت که بکارم نباشه معین هست که اینجا بدروی قطعیت گاب دانه کم ترک ویدیو ویزو او بود خیلی بود طرف میشوه که خیلی کتی فایده یک نمی یک کتی فایده هست که او باید روزه میفهم که یاد دستم بده
این پیشت گام من خیلی جمشید زدم طریقم مالی زدی نزدی و هر کس باید هم خودش نکی اکجان حرکت کن پدیج کنن و اگه تا پیش خودم مدام مسئولیم ما زدگی ما یا ویدیو ویزو کردم خودت گفته بکش نک نستانی گفتم درست ما قبول میگین مرا اوچا برادر تاگو برادر اینا گفت بچه ما کو میبینم میگه یو قاتل او که ما بکنم ما زدگی میگم گو ما برو تاگجون نکی ساغرای دستوی نیخدد کومی نیپراو نمیفهمم خودش نیپراو نه تشکر زیاد رحمت الله گفتی رحمت الله اومد انا دیدی گپ باشن بعد میبینم کی گفت در استودیو هم آدم ما زیاد تشکر همجا نگودم اکه عبدالخالق جان برادر یک سلام علیک ما میگفتم بسیار گپای خوب بیشتر وقت کمتر تلفن ممنون میمرا انا واقعا راست میگه همین برادر نه دیاد باشه برنامه گذشته در ما خطیتون گپ زدم وقتی که مثال همه یک مخالفه که با چهره اوجه اشکار شدگیه اوجه بگیم که مثلا در پیش حکومت دوش شدگیه او دیگر راه نداره اگر دیگر سر دیگر هم نداره او در چون اسپیس که هسته نکو که اکم 5-10 دقیقه وقتونه صرف نکنه برای همدیگریتون ایره یقین بدونه که اگر یک آدم 1000 تا تماشابین داشته باشه در برنامهش یک آدمی که میشه مشهوره بچه میبرویه مخالف کنکریت نه همون تماشابیناش بینندهاش چند وینه اوجه زیاد میشه و همین چیز هم ما دین هم در برنامه گذشته هم دیدیم بخشت هم گفتم اکر محمدی بالا هم گفتم اکر سلمان هم گفتم همتون هم گفتم یکی چی در اوجه اکر مکم اولی اکر دو قیمت ترش نشده است که ما برون با چهره گرد زنم یکی ما هم اوجه بفهمم که اوجه گرده بستن که ای اوزا مولا یا کس اوجه ای گرد اطراف خیلی کدگی هنه یعنی که همون دمایی که اوجه مثلا چند باره ها برومدگی هست ببروی نوخی وقتی که هر یک کشمو میبروی همون تماشابین چند وینای زیاد میشود تماشابین که زیاد شد فهموش آدم‌ها زیاد میشود فهمیدی فکر عقیده رحمت و پدرت تشکر سلامت باشه برادر عزیز و کسایی که میشنوین گوش میکنین خواهش میکنیم همون لایکاتون رو دریغ ندارین لایکاتون رو بگذارین اکنه الماز گفتی گپا که این حق الماز که گفتی گپا که اومد میدان در درآمد میگه که چیدا نه خیلی کینای تا میگه باینه در درآمده ای وای کلون نترت اشلن کلون نه که حرکت کنه پادشکا کنه نه کار که رفت که را در رفتی اکشمو مو دای جایم ا کام بودی باشه ما را گپ زدم مسکو که ما هم جایم ما مسکو ما مسکو ما که ما گفت در تاجیکستان کجا اینترنت که ما ویدیو ویزت میکنیم بالا میکنیم تری بله درست هستی برادر صاحب اکه عبدالخالق جان صحبت ها هم داشتیم ناس هم دیده بود هم دورتر که زیرا تلفن ما میمرا کو همه اکه کی نیست اکه باید دونسته میدرو ما سلام علیکم میکردیم نیسته دا چی انا بعد یه چیزی دیگه اکه عبدالخالق یه چیزی دیگه یه راهی دیگه خوبه همین میدونم که تلفن زیادی دوری و بخاطر دیگه مخابلی خوب باید نخه تو هم دیگه در بسیار سیگار دوره این برنامه تصحیح کرده نمور یک خبر با تینکی بدرویان انا باید راه دیگه نه کی جان اکای رحمت خدای ما کلون باید هر یک کس کو نگفته بدرویا ای آدم چوست وقت کی دک کی مای یک کس میگو زوانت کوتاه میشه نمیام برادر عزیز من بانوم دعوت کردم که بیای متاسفانه نمیاد دعوت کردگی بیایم بس من یگون کسی پیش خودش نیایم همه آدمایی که دعوت میکنن همونا بیان من تقیم در آسمون میپرتم نکی متاسفانه بچی میکنم یک سوال همین سوال ما چند تا مخالف دادیم چی با مخالفات در برنامه‌های همدیگریشون نمیدونن دستگیر نمیکنن و اکر محمد اقبال گفت که من با ویا کار ندارم من فقط در خودم جواب میگم و کی اکر بیروز گفت که خیلی گفت یا مشکلی خودتونن این تران ما ایتانی ویا گپ زدن نمیتونم همه خودت موندن و پرسیده
همه چی سبب نمیدرویان من نمیگم که یکون بدبینی یکون بخیلی یکی برای که روشون سیاه یگان چیزی دیگر نیست دیلش رنگ روش سیاه های پروسته نمیفروشه این همیقه یگان مشکلی نیست تا بچه مورا چونگی جامعه درویان تماشا میلن مردم به عمدی همین 4 تا مخالف های نکی در اینجا ما 4 تا مخالف ده برنامه اومده صحبت کنه نمیتونیم برای که دیلمون سیاه هند بعد میبینیم هم دیگری اونا نگاه کنیده برادر عزیز من به خدا قسم ایکو بعد نه کلمات گپ تکجم پشتی برادر عزیز یک چیز میگم همین یگان آدم نمیگه که دوغی من ترش هم خیلی بله دوغی شرینه بعد یک چیز بست فکر کنه که واقعا هم همین مبارزه رنگی کنکورنت های مثال دو مگزینه هر شکر بیزنس یکش 50 درهم ارزونه یکش 50 درهم قیمت مثال همین خیلی این مبارزه رم یا آدم میبره با چهره صحبت میکنه بار که یک نفر دیگه بعد میبینه با خود من خیلی آدمو دیدگیم ولی شما فکر میکنه که ما در اینجا گره نیم قچاقون میگیریم ما در اینجا رنگ سگ پشکیم ولی بسیار گپایی که پروست نمیخوام بگم ولی وقت ساعت داره این چیزا برادر عزیز من نمیگم یا آدم دیگه میبره یکو با خدا پال نمیره میگه با خدا پروست مردم یا های که برای من موجیک واقعا محمد اقبال دیدگیم با خدا من گپ خطا پاره روز هم گفتم بدونی اچم به من گفتم که برنامه‌ات و من بگه که شما چه کار میکنید نمیگوی من نوم تمه گیرم همیشه دعوت کردم پوبلیچ نکیه مردم یا که بیای سری هم مسئله برویم یا که تو من بگو که تو چه کار میکنید من یگان چی نگویم دیگه بدونم که تو یگان کار میکنی یا که نمیکنی مثال من ایدین سنی محمد اقبال مثال عبیدالله با یک چند نفر دیگه که من گفتم که مثال ما این همین کارها رو میکنیم همین کار کرده شده من دیگه گپش ندارم برای که او آدم هدف شما فهمیدیم که چی کار میکنه دیگران شما نمیفهم هدفشون چیه وقتی میگه بیا جوشیم میگن که وایرا اوزی همین آدما برمدیان که بگیم که مردم دعوت دارن که ازشون هیچی نمیویه دعوت دارن که بیا این تیپ یگان کاری نو باشه برادر عزیز خداتون بس فایدتون از زلال تو خید بکنه که همه کدمیش درسته یه بچه نمیشه ما بشینه برادر عزیز ای تکنه برادر عزیز او تکنه نمیشه خیلی باید 10 نفر 100 نفر سرجم میشه یا برنامه میکشه آید همون برنامه میره کدر تیار می نمیدونم بازی 1000 کارهای هسته که باید ما بکنیمش متاسفانه نیست نه مخالفش در برنامه نه یگان کس باید یک کاره باید کلوب حوز اگر همین مخالفو جمع شدن در این برنامه حوز این همین روز نمیدونم ای محمد ای محیدین کبیری سر کرده تا آستانه ایفا بگیم همش نمیشه برویان نمیشه در برویان یگان کار کرده نمیتونیم واقعا برای که یگان برنامه نیست باید کادر باشه باید یک کاره هست که پروسه من نمیخوام اینه در اینجا بگم وقتی من اون انسان ها رو هم خیلی ببینم من برنامه ما پیشنهاد میکنم برادر عزیز این کارا کردن در کار من چند سال پیش یک گپ گفتم تا حاضر من طعنه دارن که تو مقصد هم خلکی گفتی برادر عزیز دیگر راه نیست با خدا با گفتن که اگر میشید محمد اقبال آیت تویش گفت رحمان فا یگان چشنم بچه اوچسکوی را گفت ملیسا را دخترو را همه حرم خورو را گفت دیگه چی تو میفوره ایجا دا بشینه ما اگر روزاش نیست سالهاش ماهاش گپ بزنیم من نمیدونم اگر خاکوزی اگر نمیدونم من در دوره اومدگی گپ زدم که من یوتیوب ولی پل نداده که من مثال بگم که آه همین قیپل کار میکردیم ولی چیزا برادر عزیز به من یه صغیره هستم که من لااقل خوبی کردن نتونم گندگی نمینم نکی ولی نفرهای میبروین که یک گپای را یک کارای را میبروین روشنی میدوزن و این ملت که مردم اومدن اروپا چکار کرده سودیان
به خدا ولی گپو پلوبام میبره من نمیگم یک کسی دیگه میبره هر یک کارای اینا کلمه بخشش ممکنه بگم یک گپ بگم یک گپ بخشش نو برادر بگو انا وای یا خیلیش با خیلی یا خیلیش میدرویا اکما نمیدونم کیم چیه دیگه آدم کیم کیورا گپاش میگه یکمش میگه اقبال کیه اشور کیه نه خدا سوال میتن نیورچ میکنه نه خیلی گپتا پریبواد میکنه وقتی یک گپتا رفته وای گپ میدرویا نفهمیدم نه او باید برادر بود ور استودیو برو واردم که برای که گپاشو دوباره اومدن ما برای که اکر ماز وقت داخل تماشا میکنم والله قسم یا خلاص متا چیم سوالو میتن که نه میره و اقبال بیده اشوری نه آخو او پرابلم اختیون قطعه بود بگو که ما قطعی گفت قطعی ما گفت بگو ما امروز چی ما نه کبریش بیار نه اقبال بیشه نه اشور ما همین هر کس گفت میدن برای خودش نه طرفداری نه خیلیش میتونه باینده والله قسم میتونه خطا چپاگردان میکنه خیلی سوال ای چی با مویدین اشوری خیلی گفت چی با اوشی خیلی گفت اول نه یا تایگاش ما طرفدار ازم یا تایگا آدم دور اومده حسین اشرف قطعی روز برو اومد خدا را اوچش قرات کرده نسام نه که ما که گفتی گپا ما اینا خدا میدونم ما یگام کس نمیگه تو گناهگار لبو بنده خدا گناهگاره او روز هر دشت اومده حسین اشرف هستم شیر نه اینا فرق نمیکنه ایش بایشه انا اورا میگه دیدی میگه ایو چه خیلی میگه هم اقرار میکنه هم جوران نه که ما دن اینترست نه هم باشن هر روی حق ده نه کس پاس بگه نه کس بولو ورونی براون رون نه تدا کار بگه نه دیگه اشتا نه اوشتا نه اشتا هم جاب چخل میگن هم کسین شما هم کارین گفتی گپونم چیو باید جمع شوین هم گفتی کیرا گفتی اکای نه اقبال میگی کی میگی گفتی بیا قطعی برادرو ما بشین هم صحبت کنم تا حق گفتم گپا و اکا گفتی این برادر عزیز نگاه کرد ما اگر همین طرفتان بگیریم این همه خیلی حوزی رفته است داره که فقط یوتیوب ده لایک بمونه کاروچی با پیش توی برادر سوم پارتوی کاروچی یگان کار بکنیم فهمیدی همین رفتن بگیره 10 سال میگذره فهمیدی یگان گپ نمیشه بعد اگر یگان گپ هم بشوه به همین مردمی که امروز دارن مثال هر کس بیرق خچه داره پگه ما تاجیکستان هم بریم کو باور که کو مش پشک با خدا ای بچه ما یک باید نشان بتیم با مردم خودمون توری بکنیم که یک آدم تنقید مینه یا آدم نمیدونم یک گپ میگه باید ما برداشت که همون چیزا داشته باشیم روز زیاد انسان ها میبرن هر یک گپایی میگن من گپشو ندارم من دوست دارم همون نفر یکی تو من نبرو ای دوری بله نک برادر عزیز من نمیخواهم بگه که ما تو نمیخواهیم یگان گپ نیست وقتی که شما برنامه من قبول داره برادر عزیز واقعا قطعی باشه رنگی عزت امانم نکنه من عزت امانی بیچاره گفتن که 18000 آدم تماشاش میکرد اکر مازم با خاطر باشه تاجیکستان بره او اکر بردن زندان کردن باور که در گیجوهای همون آدمی که نومی عزت امان میگیرن نیست نه بچه مهاجرا به خدا رحمان همون عزت امان شما رو آوردن که اگه نبود چوه امروز نه امروز صدا بلند نمیکنی چوه امروز خاموشه به خدا شما گناهگار میشه برای نسبت عزت امان در وقت شکل نخیست یک اوش دیر شروع مرده که یه بار سود کردن باید برگه ایلواش کردن چند سال دیگهش دادن اگه پیشیگاه بده کلمات ما همی بسیار کلمات بخشش اکجان انا سروب زفر اکای جوی موای ما او را میدونم اون او در ترکیه کامیرا کش گفته بگیره ایره پسته بکنی یک ویدیو کی بود در کانال کی برو ما بده میره و یا هم سیمفشان بده هم خدمتشان بده گفته و ایره چکنین او را چکنین همی گپ بعد دبای نختون یکم کینو میشه بعد مردم دا فوش بشه مردم بوجه اویر نیستش موده چه خیلی بگم باوری یا میگه من خطی دروزیم واقعا همینجا مردم میبرن به خدا میگه که ما شما را باور نمیکنیم برای چی برای که ما سر یک مسئله دا نامده بیو سر یک مسئله بیو چون که مردم شما را کمک مینم
اون هم جمشه چانی نزد چیکو که خیلی بعد اینمی تلفن واتساپ است که به پوبلیک گپ زنیم اینا شما به پوبلیک گپ میزدیم مردم نمیفهمید این چیزا را واقعا نمیفهمید این داوره بسیار بود این گپا را میگه او گپا بعد میگه اوه جمشید راست گفت او آلماز او ایش آنم خیلی کینو با کینو میره و کو هیچ هست باورده که بعضیش هست میفهمن بعضیش هست یا میگه یک وضوخ میگه وضوخ میزنن میگم میروان فهمیدی که جون اگه من یگون کسی نمیگم ترق نه ایشا ترق کنم نه اوشا راست دیگه بگم که الماز ما گفتیم من خودت دباره چی من انم رحمتلو جمشید خودتی من فرق نداره جمشید خفه میشیده باشی نیک من پروت سخنو گام میزنه هر سیتا گارن نه اکای اقبال بیام میپاین دانسته اون نمی هر نمو گارن گام میزنه که من پادشکش ما لایکو پون پریود نیک من نمیستم لایکو را نمیخونه نگی وقتی من سپید نمیکنی نه یا بعدی برنامه میخونی بعدی برنامه ای چیزایی که در استریم نوشته میشه دیگه اینا دیده نمیشه همین رو خود میبینیم شما همه همین سبشنی فهمیدم خطا جون گام نه زمین مانی 24 ساعت قطعی خودتم همین ان شاء الله آدما بدرویا یا دستش هم که همش میشه و اون چند بار گفت بیا بریم پیش میرم قطعی نمو آدما اشتگی غیر خودت یگون کس دیگه من نشنویدم یگون آدم ایزاده که بگه که بیا بریم فقط همین خودت سخنوری میره تمام پریود فقط خودتی اگر ختم بیای همین اروپا من هم خیلی فهمیدگیم که کسانی که اروپا میان بعد دیگه برنامه هاشون دیگه میشون دیگه نمیخوان که برون برای که اینجا کارباری اروپا دیگه به خدا مردمی که اومدگی میدونن کسانی که اومدگی نیستن میوه که من مبارزتر بدم در روسیه بگیم اروپا اومدم وقت نمیام که مبارزه برم من هر روز در برنامه مخالفا بدم هر روز میبرم فکر نظر من میگفتم حاجی وقت نمیام در اروپا که قفای کاربار زندگی که بریم برنامه کنیم با مردم صحبت کنیم باور کنیم اینجا میای با کاربار دیگه میشه برای خیلی مردم اینجا اومدگن اونجا پیشروش خچونه گرفتگی اند اینجا او روز گپ جون او روز پته اکای که گپ دادی پاسپورت ندارن فهمی او روز یک گپی زور گفتی اوشاو پاره کانال دومادی گفتی ما یورو و دلار یافتیم و آدمگاری نیافتیم نمیقدر گپ نمیفهمید گفته بحثای نمیقدر گپ بحث شکاف میکنه نه که معنیش بفهمه گفتی خود نمو برنامه دا گفتی نه گفتی اگانی هم گپا گفتی گفتی ما همه چیز یورو دلار را که بین همین مردم من نیافتم رحمت برادر گپ نه این گپت گاره نیا امر همینه که باید ما یگان کار بکنیم من اوجه این مردم فکر میکنه که ما اگه یجوه شیم یگان گپ میشه نه یجوه میشه که 10 سال دیگه یگان گپ نمیشه باور کنی راست نکی نمقه خطا کد جمشید چی با بگونم مشنکی نمر یکی ایسوق ایوب در درآمد قدش گپ زد آدمو بلد گارن ایوب خودش هم ماشین گه تروم چیکم نوقت چیزای او برآمد برنامه یامودا قطعی کی مکیو که زنی کی را گرفتم او زن تام ترما بدروی ما میگه با ای گپار با نمیگه او غضبی شید میگه غضبی شیدی عقل میخره چی خیلی میگم با توجیکو دا چیم چی خیلی گپ با مطل است ما خوندگ نیستم تو سین نره خوندگی مگه جو میدونم چیم چی گپ با هم ایسوف قایبای دین نخو کنی لبای برنامه سیاپا یک گفت گپای خودش تورم چی میخزه آدم را 30 فکر میکنه راستش ما را گدت 20% بیننده های من زنکه باور کنید برادر 20% 30% 25% زنک باشه ممکن راست میگی که گپ حقه من اکاز نمیکنم زنکا زیاد تماشا میکردن خواهش میکنم که یه ما یکون گپی به من نگفتم پروسا تو ایستو خواهی یا ماشین نیکای گفتم که یه پدانالا حتی همین مدروی همو در نخواهم در برنامه که خودت گپ زد تمام یا جهان تشکر برادر عزیز خدا نگهبانت اینجا چند نفرای دیگه هست اینا قبول کنیم خدا نگهبان خب اینجا حق سلام علیکم آقا خوبه سلامتیتون خوبه و علیکم السلام با همه بینندگان بله بفرمایید برنامه اوزود اکا ماز میدرویم یا چی گپ میزنیم
همین برادر خیلی خوب سر کرده، حرفاش در متوجه نشیدنده، بعضا تحقیرها هم کرده. بچه کوچه همه خیلی گپ میزنه. نه تحقیر بعد نسبت یکی محمد اقبال من نمیدونم باید چه خیلی قبول میکنه نمیکنه. باید هر یک انسان همه بسته برادر عزیز، همون مردک به زبان خودش میگه که کسی که مثال نام من شکسته میگیره گفتگی اون مردک. بله نه به همین خاطر شاید من یکان بار اوی گفت نمیگم، برای که من یکان خواهر اپا ندارم که باید بتیمش. به همین خاطر مرا به دمش حیوان. نه واقعا همون مردک به زبانش گفته شده که من نام بد بگیره. من به همین خاطر یکان محل نام باید کج نمیگیرم، هم چه خیلی هست هم که میگیرم. اگر همی برادر کسی رام نباشه یک کس یک گپ حق هم میگم و باید گپ شا بگیریم خود شا بگیم سرش تیم بر روا خودش. در وقتش حاجی میرزا را مولوی میگفتن حاجی که طرف حکومت گذاشته حاجی میرزا بده نه که گپاش برای مرا راهنمایی کردگی بود در وقتش. بله حاجی رام اگر طرف حکومت گشتگی باشه ای اشکورا یگان شاید ایسابی نخوست رامای گوسپان شاید دست بتا نخوست نه پرادو یا اگه ماشینو شاید دست بتا ایست گذشت. ای هم حکومت هایی که ظالم های مردم مجبور میکنه بایراه ها میبره نه که ما همون انسان سخانوش قطعی یک روحی چشمون باز شید حرام های حلال فرق کردیم. حاضر خیلی بگذار حاضر که طرف حکومت های مخچه بعد بگیم چیزی که بگیم خودش یکی برادرم خیلی که نمیدونم ما اصلا این چیزا را یک خصلت منافقی میدونم. هر کس خیلی بفهمه نفهمه که در یک مسجد 10 نفر باشه در بین 10 کس 2 کس منافقه میان خبر جماعت یا کی سوسی یا کار میکنه یا که در محله 100 کس باشه 5 6 کس منافق است. منافقی همه آدمایی که گپ میبرن یا یک کس تحقیر کردن یا یک کار سخنه خوب شب بگیریم دیگه سرش تیم بره کسی مثال تحقیرش نکنیم خوبتر میشه. اینجا برادرها در کامنت ها هم گفته سن که همین برادر خیلی کی خوب سر کرده آخر اومد تحقیر کرده سه کلمه نفهمیده سه گپشونه. خب خلاص گپ چی در بگذاریم که با مسئله همین قانونایی که میگن که برای اویلا اوزادن ای پولی سویت پولی نالوگ یا که نمیدونم ای همین مشکلات های نبود یک سمایلات دیگه توجیگای را که به برج گمرکی گرفت رو آورد. خود اگر هم ماشین بدروری باور که پوست میکنن همود بچه ارزشش گفته تا 2000 تا 15000 دلار تا میگیرن بعد گمرک داد راست مشکل میکنن. همین خیلی فهمیدم ده همین سمایلاتی حسنا. بله خلاص اینو که نالوگ نمیتن یا سومی سوید نمیتن سومی ایو را ایما گرفته سن. این سومی اینو را ایمی مردم گرفته سن. این همی خیلی که وعده کردن همی پولی برق حتی قیمت نشوه امروز آمده تو 30 و 35 دیرم رفته سن برای که و یا سومی پولی برق و یا پولی نالوگی جای کارشون یا که نمیدونم یا چیزی دیگه نمیتن همه یا آزادن قرضشون 3 4 5 سال در جمع میشوه میبخشش یا برا همه قرضا را بخشیده سای ای مردم گرفته سای و یکم بگیم یکم مشکلی نداره برای این حکومت برای که پولی سویتی نمیدونم تالکورا یا که زوادی تیلو یا نقره یا که هر چی که نباشه ملت جمع کرده گرفته سن. برادر عزیز یا جهان تشکر خواهم رحمت الله انت فیکی یا که هم نسته شکو یک بسم الله که صدا تبرو. سلام علیکم برادر الماز امیدوارم خوب صحت سلامتی. سلام با کل تماشابینان. با فکرم آوازی ما هست فکر نبدستی بیا نه ما ای فکر گفته گپو یکم بر فکر دمونا نیستیم کو ای برادر خوب قای کرد مقصد درباره مثال گپ نالوگ درباره مثال گپ سوئد واقعا همین چیزا هست. ما این چیزا فقط گناگور دستر ملت خودش میبینیم نه اینکه ایمینه در رحمانوف برای که رحمان وقتی که مردم که خب میکنه او رحمانوف او مثال دیگه پروا داره باید برای جقیدن میگیره برای
ҳамеша бояд мардум ай ҳаққи худаш ҳамеша талаб куна. Пас талаб кард Раҳмонов он кор ай дасташ намеяд дига. Бояд ай свет, бояд ай не то что ай свет, ай овани, ай тамоми чиз. Барое ки мо озодӣ надорем. Миллати мода озодӣ гуфтани гап нест. Ба ном демократия. Демократия тоққа барои Раҳмоновай, барои гуфтаи аму гирди навои хичай. Барои маву ту демократия нест, барои маву ту рабияй. Ҳамин ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт бародаро ба ҳамин кули мисоли гап Тоҷикистон гуфтанем ки ҳеҷ вақт ай ҳаққи худтон хаб накунед. Ҳамеша ҳаққи худтона талаб кунед. Вақте ки ҳаққта талаб кардӣ, иншоалло муваффақ мешавӣ. ин Раҳмонов ҳам иншоалло ин зулме ки даи миллат кардагиай, иншоалло ӯ ҷавоб метаҳад. ӯ қарӯзи дигаршам набонда. Аллоҳ худаш шоҳидай рӯзи соатш мешавад ки Раҳмонов ба тамоми корҳои кардагиш дар назди миллат ҷавоб метаҳад. Дар назди ин на самом деле чизо мешавад. Раҳмонов як худаш кӣ будак? Агар ки бой набо, агар фарзандаш болоя, агар қудрат бия, агар падараш ки қадар гуфтаи гапҳо дар вақти нодорӣ, дар вақти мисоли гап гишнагӣ ки мисоли гап ҳамаи чиза дидагиай, ин Рустами ҳайвон бия якҷо дига мисоли гап барое ки пишти Рустам сер омадагиай, Рустам якҷо дидагиай гишнагӣ ташнагира. Ин бо бародар Раҳматло, ами масъалаи Рустам омадан не ки як пилусагӣ калон дора, як рекорд мешавад. роҳбари ганг дар ягон давлати дунё набуда ки роҳбари ганг ҳаме пайдо мекунӣ дар Тоҷикистон мешавад. Агар ҳами бишавад, не ки иншоалло ки ино бояд шикаст бихӯранд, бояд ин мардум сарҷам шавад ки режима сар не яку Рустам ба фикри ман Рустам долга наметавона истода, ба хотире ки ӯ ҳамун гуфтаи гапҳо фаҳмид ки мисоли гап Раҳмонов ҳамун чихеле ки мисоли гап фарзанд як чиза орзу аваз мекуна, ба ҳамун хотир аку орзу авазш мумкин беста ягон як ҳафта, як рӯза, ду рӯза. ӯро агар ҳамун дирани хичон ҳамун коргарое ки мисоли гап гирда навои дорай, аммо худаш мезананд сираш мекуна. И аку Раҳмонов аку чихеле ки Путинани биравай байн, дига тамом. Рустама гирг мехӯрад, дига тамом. Бечора дига намедона чо куна. Яки иншоалло бародаро, мо байнмон нофаҳмогӣ дорем, не ин ки то он дараҷара. Мо иншоалло якҷоя ҳастем, и бо мешем. И фикр накунем ки мо мисоли гап имон хафа шидагем, мисоли гап мухолифон. Не бародаро, мо ҳамеша якҷоем. И мешава, ин момента як вақт мешава хуба, як вақт ин ҳамун хеле чихеле ки дар хона вақти падару модару фарзанд акаву дудар чихеле мисоли як ба худи як бехуд ҳам хеле. Иншоалло мо ҳеҷ вақт чӣ нестем. Не ки вақти соатш мешава, ҳеҷ вақт ноумед нашед. Мо ҳамеша умедворем ки мешава ӯ рӯзу соате ки мо бармегардем ба ватан. Иншоалло мо ҳеҷ вақт ноумед нестем. خب زور انشالله که خدا که به همون تا باشه، خدا جون که هم تا یگان دشمنی نداشته باشه، و دیلامون رنگ رام و سیاه نباشن. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. خوب الماز برادر، خوب هستی؟ میشه شگر. وقتی که فرعون بستر قدرتش بود، الله سبحانه و تعالی به فرعون نه معجزه بزرگ فرستاد و نه عذاب فرستاد. پیش از این عذاب سخت بروش بیاید، اول عذابی که ملائکه را فرستاد. ملائکه آمدن تمام فرعون را، خانه و در و کاشانه و زمین همه را خوردند. فرعون مجبور شد روان کند به طرف موسی که موسی دعا بکند. باز از این فتنه یعنی چی؟ برادر یه دقیقه بسته همی صدا دمه نمیخیله یا که باور که میگوید ادری بانکه گپ زده شده. نه صداش همون خیلی صداش باید بیزه بیبده. برادر عزیز همین ای سرکه اگر بتونی که وحبشه زور میشوده، باور که من چشمو در گرفت.
گوشام چشمام در گرفت، باور که نتونستم خیال کردم که در بانکا گپ زده. خب اینجا عبدالرحمن. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. آوازم هسته؟ 100%. برادر موضوع چیه؟ من همین نو در اومدم دیدم همین افیره گفتم یا برو درام شما موضوع همینه که رحمانوف سبب در چیه که خش تبارو یازناوش اختی خسر بچه‌هاش امتیاز میته به مثل بک صبور چند میلیون سومونیش بخشید که داموش رنگی ارچه زنبورای بگیم که مردم عادی در قانون نبروره که کسانی که سومی برخانه میتین زندان بشون یا که چند مبلغ اشترافشون بکنن. وقتی که سوید نیست این قانون میبروره، اگر این سوید میداد چکار میکردی مردم؟ همین در من موضوع درباره همین چیز بود. بسم الله الرحمن الرحیم. هم دوره فرانت خلقی اگ میگیرم و بعد اسم میام. مثلا وقتی همین رئیس جمهور تحقیر نمیکنیم، برنامه شما نه ما پیشوا برای ما نیست. خیر رئیس جمهوری که مثلا ما آواز ندادم برای بگذار همین که بگیم برای ما پیشوا نیست، برای ما نمیدونم اساس گذار هم نیست و یا طرفی صلح بود. مثلا وقتی آمد گفت که هم یک کاستوم دارم یا اکا دارم تراکتوریست هست اوزی میفهمیم 20 میلیارد دلار داشته. این 20 میلیارد فقط در همون صورتی که ما خاموش شدیم بعد جمع شد. ای سبب خاموشی ما هست. اونمو خود در افیرو میبروی گاه میزنی اسدالله خطی گاه میزنی همون اسدالله نماینده همون حکومت خیلی که وزیر ببینی بدبختی هم یکی فقط اسدالله میبروی گاه میزنی دیگرش قبچی ندارن غیرت ندارن. لیکن همون اسدالله هم خیر اگر ببروی گاه زنه در چی جهت برادر؟ مثلا همین دیالوگ ای که کانتکت شوه اونمو مسئله را که استاد کبیری یا که نه استاد اقبال محمد اقبال صدرالدین همینو میبرن گاو میزنن همین مسئله اقتصادی ده خیلی که بیچاره اسدالله جواب داده نمیتونه. نه که باید همین سوالو داده شوه که چی با پنسیون تاجیکستان همه کمتری نه که سوالایی که نو سر میشه و همین صحبتی ما چی با مثلا تاجیکستان اونقدر ای همین مهاجرا تورم ای که و پی دولت ای پول مهاجرا بسیار وابستگی داره. این خودش نشانه ضعفی حکومت ای. همین سوالو را کم کم آیا اسدالله همون خیلی که بتونه که بکی هم یا حکومتی ابرقدرت پول داره حکومتی ما یک از نمیبره گاو زنه اسدالله بیچاره را میبرونه مجبور گاو میزنه. همون سوالو را اقلا همون را بتیم همین افیروی اسدالله را تماشا میکنن بگذار که مردم همین سوالو را خودشون هم بتن. یکی همون سوالو اقتصادی که چوب نفقه تاجیکستانی 15 دلار چند خیلی نفقه. بله به حد کم باور که زندگی کردن نمیتونه. اگر یک بودن در اینجا پنسیونر دمگیری میره باور میکنه پنسیونر در پس بدلی مرسدس کشته شده. مثلا وقتی که همون صحبت استاد کبیری را گوش میکنید خطان آدم پیگیری میکنه مسئله های حساسه که چی باید یک حکومت تاجیکستان برنامه نداره که مثلا باید بودجه تشکیل میشه و ای بودجه مثلا طرز رشد اقتصاد و یا برنامه‌اش پیش بینی میکنن چی با رشد اقتصادی مود فقط ای پول مهاجرا ای بسیار یک علامه آوره. بعد این کاتاستروفه چی میشه یک شرمندگی که مثلا همون اسدالله بیچاره را خیلی میگه ندونین که بیچاره جواب دادن نمیتونه. نه که همون را ما سوال بتیم که بگذار این سوالو در جامعه باشه مردم مثلا همون اسدالله را خیلی که ما میگیم اسدالله برادر ما با تو دشمنی نداریم. نه که همون سوالو را ما دیگه نیست یک از بتیم وزیر اقتصاد قطعی ما گپ نمیزنه وزیر رشد وزیر سروزیر معاون سروزیر این سوالای ما جواب نمیده. حکومتی نیست که ما با ما دادرس باشه و مثلا سوالای ما را جواب بده. میگیم اسدالله جان کم تو جواب میدی سوالای ما را. بله بعد اینا جهت اقتصادی خیلی کلی گفتنی و بسیاره. بعد مسئله ای که نمی
کساد فرهنگ میشه و کساد مدنیت میشه و ما که نمیدونم فکر میکنم که علامه‌وارش همیه که نمی نمبروی که با آخر تماشا کردیم یا جوان دختر توجیک میبره در بین صحنه گوشتین میگیره قطعه بچه این فرهنگی تمدن آفر توجیکستانی این است که یا زن ببره در بین صحنه در معرض یوم قطعه بچه گوشتین بگیره تمامی همه اطرافیان بلی بگن ایو داد بزنن خیلی برادر این درگجو تو همه سوال همه خون که اسدالله برادر ما جواب بده من نتونستم او افیر در آمده افیر استاد مثلا این فرهنگ او رقصوی پیش چوبانداز میگفتن رقص ها می برآمدن بسیار عمل های فحاشی میکردن همون کودکا مثلا خواهرای ما مادرها در همونجا صحنه شدگی تماشا میکردن این وزارت فرهنگ کجا نگاه میکنه این چی بدودیه ای مثلا یک آدم در یک ویدیو یک سخن میکنن نمیدونم او را میکوان میوان ای دیگه مملکت پول میتین میخرن در پیششون که عملای فحاشی میکنن این وزارت فرهنگ کجا را نگاه میکنن همین سوالا را مردم شریف تاجیکستان چوبه به حکومت نمیته حق مو حکومت مو اسدالله من میخوام که همین اسد من نتونستم افیرای باید در آمدن نمی وی پی این در اسیه بزرگ کار میکنه می خود سلوچای نغلطی دی برادر عزیز اگر همه علاج باشه همین من پیامای مرا به همون اسدالله برادر برسونه که بگو چی خودت ولی بکن او باید تماشا داره وای بیکاره روز تا بگرم میشینه همین میکاره مثلا کودک همین یکی جا چی بگذار مینویسه که همین فرهنگ جواب دادن هم در بین مردم ما خیال میکنیم که همین نشانه های بیداری ملت هست همین ملت تاجیکستان بگذار حکومت ما وادار کنیم که نمیخی نماینده تمیاری خیلی که بچوری اسدالله خیلی وقتی شای برمین یعنی که مثلا زمانی میشه که با سخنگوی مثلا وزارت ها میان با باید جواب رو باید بتانه و تو که خاموش میشینه ای بچوری اسدالله رو مقبول میکنن گاو میزنه کم کم باید این سوالو رو جواب بتانه بعد درباره همین برادرای مخالفی که در همین مبارزان الله قوت قدرت شما بتن همون زمان نرسید که همون یک زمان اتحاد نیروهای اپوزیسیون بود که همین برقرار شود همین فکر به استاد کبیری و به استاد محمد اقبال و این برادر حسین و نمیدونم به تمام حتی به همون دادو جان عطاالله که وای هم خیلی که در راه مبارزه بود بعضی اختلاف نظر داره بگیم شما که شخصیتاتون وقتی که کینه ها دارین شخصیتاتون که در پیش نظرتونه یعنی که تا زمانی که شما شخصیت خودتون رو ببینید که ای شما ای کسی شما در یگان درد رنج رسیده یعنی که شما درد ملت نمیبینین من این می پیام ما با تمام مخالفین هستند واقعا هم درست نگوی که مثلا تا زمانی که شما شخصیت میگین یک از تر یک چی گفت یک از تر یک چی گفت من فکر میکنم همه آدما درد رنج این ملت حس نمیکنن یا که همون درد رنج خودشون اینجا فقط پرابلم همین شدگیه که من همینجا برآمدم گفتم که بیا سرجم شیم باز همین اختلاف شده بین مخالفین که یک نفر برآمده گفته که بیا اتحاد شیم یگان کار بکنیم همین گپ فتنه بوده بین همین مردم اگر همین کاری ما فتنه باشه من میرم همین میدان سیاست توکلتون به خدا من نبرات میخوام که ما سرجم باشیم یک کاری بکنیم که یگان انسان سینما سنگ نزنه امروز لبای کس میاد یتش میاد اینش سیاه مینه یتش میاد وایش سیاه مینه یتش میاد یک گپای میگه که من نمیخوام این گپا را با وقتی یک جای باشیم کسی چی میگه زید یا برادری من در سرش با سنگ میزنم مشورت ادراک هوشیاری دیگه روش و سیاه هم نمیتونن قطعی یک آدم 4 دهن گپ زده تو بیا بگو که قبولت ندارم تمام کو در یگان جو من نمتا میگیرم یا که یگان گپ تون میگم در یگان جو من قسم خوردگیم که اون نفرایی که میبروین میگن که مثال همی قبولت ندارم یا که ما نمیخوایم قطعی بدن یا که ما اجیا نمیشیم نمیگه پورا برویم بگن من قسم خوردگیم که من بستری حرفی همون نامی همون آدم کلمه نمیگم میرم پراپوسکت چی مینم
به خدا مشورت ادراک شعوری دیگه نمیبرن یگان چی میگن ما تنها در بین ما همه متاسفانه همه خیلی شدگی که پروسا باید ما یا تمونه پس بکنیم یا تمونه بعد بگیم برادر عزیز یک قدم پیش بریم با ایجا بخدو بچه گفتن همه گپورا بخدو من دیگه ایزو میکشم یکون چی بگم که یکی همین گپی من نباشه گپی یک کسی دیگه همه گپورا گفتن این گپای ما پافتورن بخدو گپای ما پافتورن ما بس باید بکنیم خیلی کارو را باید ما یک قدم پیش بریم باید نمیدونم باید ما ازیا بریم بدرویم باید ما نمیدونم یکون کار بکنیم یگان کس در فکر یگان چی نیست یگان کس یگان کار کردنی هم نیت نداره ندیده شدم نه انشالله که همین قدم های اولین این تحرک مشورت ادراک و شعوری دهد عقل ها رو عقل ها یاری دهد مثلا بزرگان مخالفین ما کوچکیم در نزد و یا بگذار یک نصیحت که ما با اونا من خود کوچک میشمارم نسبت هم استادا یک خاطررسان میکنم مثلا با احترام با عرض احترام همه استاد کبیری مثلا محمد اقبال که برادرای گروه 24 با عرض احترام همه آنها با عرض احترام اونقدر در همه راه مخالفت عذاب و رنج و مثلا شکنجه ها دیدم بخصوص نفرای پیشمو ببین چه دسیسه های نسبت آنها تیار میشه و چقدر حکومت مبارزه شدیدترین بر آنها میبره با وجود همه همین مخالفین گرامی اگه زمان شد که بعضی کارهای را مثلا نادیده گرفتن تا نادیده نه او کارها را یک طرف گذاریم و مقصد اساسی دا بیاییم مقصد اساسی ما همون رفتن به وطن ما باید بریم یا جایی این وطنی ما نیست این سویتو این اسفالت این کوچه این خونه بلند این ما نیستن اون همون کوچه های پری سنگلا خواهی نمیدونم خونه های کجیله بیک صبور های هم چیزی را که هست اون ما باید همونجا بریم که ما بریم وطن دا بیستیم هم یک کاری کنیم که به وطن بریم وطن ما سرجام نشویم ما رفتن نمیتونیم پیام ما با همه ما را رحمانوف میکشه 100 سال دیگه بلاست من نمیدونم برای چی همین برادر عزیز کامیرا تا بکش بعد قبولت کنم برای که با همین روز یکون گپ میشه من نمیفهمم کامیرای من گیرونه یک نفر دیگه برادر عزیز پروست من خوبی که اولی نکردم برای این میلاد لااقل همون زلالم نرساتون بخشش اکا الماس اکا واکن بخشش ما یکون که تنقید نکردم که اکا جون و برادر برو ما تنقید کرد خود نفهمیده ما کی صف ایوبا گفتم اگر محمد اقبالا پروست نومش کج میگیره و مردک گفتگی گپ شب همین خاطر استاد کبیری استاد محمد اقبال که صدرالدین ما وقتا محمد اقبال میگه محمد اقبال اگه نه فهمیدم که صدرالدین بوده او صدرالدین چه نه فهمیدم ما الان نمیتونم خیلی همه آدم نامش مثال خیلی یا پره میگیرن ما با خدا تنقید نمیکنم که ما من پرال نبفهم ما خیلی سغرای نیستم که که پشتی پرده گپ زنم اقرار من کاملا گپ زنم لیتسو گپ میزنم یکی اکجون بخشش من یکم که تنقید نکردم نخواه که بخدا بگه که همه صده برادر عزیز یکم چی نیست پروستا برادر حق گپ زسته برادر در رنگ من ور مسکو دبته غریبی دبته رحمت و پدرش ما غریبی دایم ما تقاجون یکم که تنقید نکردم و برادر خیلی گفت تا الماس نفهمیدی مقصد تر تایگا مونده و این اگر معنیش بفهمی مقصد میگه تیرت نفهمیدی اولش خوب گپ میزد آخرش میگه تنقید کرد خیلی نکردی خیلی من تنقید کردم بیا ما بخشش میپرسم که مگر برای صدرالدین نه که اینه او محمد اقبال صدرالدین اما سطح دیگه واژه همین موضوع میرود دیگه باور کده رحمانوف نه فقط تا دمی جایی نمی برادرم روی خاطری خودت رو مگه نه دروغ نمیگم نه بپرسش روی خود برای چهره نه سخنات من گفتم کو همین
گام میزنی خب استاد بتای خب ایش پس استاد میگم برا خایسه یک ما تنقید ندارم کسا چیکار میکنم چیزو رو ما برادر گپ نیست شعر نر بده که با درآمدی همین مردک یا موژیک همون موژیکی که میگن گپ شب کلا میگیرن ما یک ساعت نه نیم ساعتی تام جدم نوارداش ویدیو ویدیو کردم خیلی گفتم چهره قطعی بگی با ویدیو تا بکش تو اکن خد تاج آرشیو پیمات چیدا بود اکجون نه با همون نامی همون محمد اقبال گفتن کجلا گرفتن همین قوجه بسه ما شما را فهمیدم شاید شما نفهمیده یا که الماس هم خیلی بدو کامنت دادم گفته سابدن که همین برادر هم خیلی نام گرفته سه چی با که نه اکل محمد اقبال همین اقبال میگم محمد اقبال یعنی چی محمد اقبال خب بخشیش هم که گپش کردنش تمام رحمان و پدرت خد دو دیگه شی تمام من نام یگان چنا میگم من لیش الماس و نام رحمت الله کی باشه سخن یو برادران یو را پادش کنن لایک کن پریود رفتگی کامنت کار میچ کنم میخوام کامنتی ما را دیگه بخشش اکا جون نه اکا سخن کنه خیلی مایل خواب نیست خب اکا مو سخن کنم اکا ما میجاییم ما بگم برادر عبدالخلیق یک جویا شیدن گفته سن خیلی برادر گفته سن که یگام مشکلات هایی که بین خشم بدن یا که حوزی باید همو را یک طرف گذارن این همین سبب دست جمعی گفتی شما که یکم شکست همین رژیم میشوه حد یقل هیچی نشوه عمری همین رژیم کوتاه میشوه وقتی مخالفو را در یک میز میبینه حتی اگر در یک افیرهای یک جویا ببینه دیگه مسئله امو باز امو خداوند بزرگه که میبینه که همین مخالفو هازی تیار نیستن هازی من همین حکومت دایا بتم این رژیم در بعدش میکنن یا یک دیگریش از هرشونه میخرن میگه برای همین تو وقتی که این مخالفو یک جویا نمیشون این گروه ها بین خودشون یک صلح یا نمیدونم تو شکست رژیم همین صدیق بدیل صاف برادر عزیز من چی بکنم نگاه کده سیاست های همین دنیا را نگاه میکنی همین پرزیدنت ازبکستان برفت ایواز شید تاجیکستان با ازبکستان زور شید نه اگر مخالفین ما یگان مشکلی داشته باشن در این بین سهراب ظفر زندان شید سبب در چیه که صلح نمیشوه بله سبب در چیه از نچید یگان گپ هست در اینجا وقتی که راهبر ایواز میشوه باید بگیم که تغییر بخوره سیاست یکی متاسفانه تغییر نخورده شده باید پرینسیپی و مردک بود که مثال خطی رابطه سیاسی بود مثال برنامهش بود مثال باید آدم دیگه باید بیاید اگر یگان رئیس جمهور یا که نمیتونم رئیس یگان حزب حرکت باید که یگان دیگرگونی بشوه میگه اگر یک آینه یک رنگ برای وای من نمیدونم وزیر همه گروهی بسیارم ما را خداوند نصرت نمیتیه به خدا قسم همه ملت تاجیک سرجه هم باشه کو به خدا قسم کو ما را خداوند نصرت میتیه انشاءالله نمیشه یک جایه باشیم در همین 5 سال من گارانتی تون میتونم مخالفا یا هدف دا باشن به خدا هدف همین که میریم رحمان و سرنگون میکنیم همشو یک فکره باشن در 5 سال من برنامه من در دنیا میمونم بیا بکشیم در 5 سال رحمان و چپا نکردیم کو من در همین اروپا دور بکشیم مخالفا نمیخوام من خطاب میکنم که اون کس خیال میگن که چند نفر زن با من زد نه که تو فتنه داخته شده بین مخالفین. نه بچه من به یگان مخالف یگان وای ندارم. میگی سبب در چیه که ما چند سال شد همیشه چند سال شد مخالفه در اروپا بگیم که برگشت به وطن یگان برنامه ندارم. چون چیکار با چیکار مشغولم بخدا کو یا خیلیش فراموش کردگی که برای اومدگی اینجا بعضش انتظار من دفعه دروغ نمیگم ولی بسیار شنه خیلی ولی بخدا خیلی بودن تماشا نمیکنن این برنامه‌های مردم به نام الله تماشا نمیکنن میگه نام 100% با ایدهانی نفرهای این گپای میشنم بخدا جای گپ نیست اینجا بخدا قسم یا گپای میگن که او گپای رحمانو بفهمه کو توقیش در آسمون میپرتوه همه جا برادر الماس میگن که مقصد هولی هم اینو گپ زدستان 10 سال و 20 سال یا بعد پیش یگان که زمان میمونم همین گپا را که میبینن همین یگان شینوسو
اولی یک خیلیش با فکر میکنه که اولی وقت دارم ما اولی یک قرضم بتونم یا یک کورم بکنم یک خونه بسازم نمیدونم دیگه این مبارزه را با استادش میکنیم برای که اینو سراسیمه نشده بسن در باید خیلی گروهی 24 بسیار تلفات زیاد داده گه و یا هم اینا بگیم الگوشون از دست دادن یا که بهتریناشون از زندانی کردن اگر همی سرجمی برای پیشروی باشه باید گروهی بسیار تصمیم شب بگیره که بیا فکر کنیم حداقل راههای را یک بار نه پیشنهاد برادر کنم عزیز من یک نفر گفت که من سبب فتنه بودم در بین مخالفان به خدا قسم اگر برچو من سبب فتنه باشم به خدا میبرم میرم اروپا میبرم میرم به نام الله من خلق کرده اروپا میبرم میرم که من فتنه نباشم در بین شما من آماده ام والله قسم که حاضر اروپا برم اکه الماز ای موضوعتون دست نکشین مقصد امی حرکت کردستین که سرجم یا بر سرجم شون کنین خودتون میبینین پیشروی را خودتون میبینین که همین مردم چی واکنش میکنه همین اصلا اینجا مهاجرای روسیه در عذابان این مهاجرای اروپا یگان بشه رقم نیست برای که پلیس نمیپرسش که تو چی در داری یک کس نه کار کرده بهترین معاش یافته خونه درش تینجه برادر عبدالخلیل بخشش ما هم آخر سخن میکنم ما دا بامداد چی دسته در استودیو یک دو نفر ان شاء الله آخر سخن کنیم امنا فکر نظرهاشون آخر سخن کنیم برادر این همون که خانه های شما را نشان دادن که خانه هاتون هم خیلی انشالله که خودت ولست گرفتی بعد 10 سال بعد میلیاردر نمیشی که امید دارم که برادر عزیز من چیز دارم بگم که من همین برادر عزیز رحمانوف تای موزا اومد امروز یک آدم میلیاردر یکی ایقا 20 میلیارد دلار در شاتش داره بود مثال سامانت 90 میلیونه و نمیدونم نیپریکستنوینیه در تاجیکستان او زیادش همون نیپریکستنوینیه 15000 دلار ماهانه آیله که رحمانوف اگه بیایش ما بگیره که او زیادش نشون نداد برای مردم اومد هیچی نداشت اومد همه صاحب همه چه سیده من وقتی سر قدرت میام اگر 50 دیرم داشته باشم در مردم آشکار میگم که مردم در اینجا خونه دارم در اینجا بگم که اینقدر سوم دارم یا که اینقدر چیز دارم مردم من میگم یکم که پگه من با اثر قدرتم که برفتم پگه با من حساب کتاب کنن که همون معاش گرفتگیم همین کوچه شید که این مرده که با پلدار شید یا که بیت شید چیکار شید باید این چیزا روشن باشن با ملت یا آدمی که هیچی نداره که میاد این میلیاردرهای تاجیکستان نشه این ناتوغوریه استاد کبیری امروز یا نقل کرد در مسئله که یک گروهی ای ترکیه آمدن در افطار تقسیم کردن یا مسافد میگه الو یا استاد کبیری نقل کرد که چی ترک آمدن در ترکستان افطار کردن رمضان شریف ده مسافد میبره میگه که جناب علی رحمان پیشواش می نداره مثلا همین معلوم توی درجه را وقت رفته استیم ده با هم طرف کره شمالی رفته استیم که همین اگر خود دوری گام نزنی اما اسدالله خطی گام نزنیم این روان تقویت میوبه باید گفته شود ناعدالتی های همه ناعدالت ترین قانون تاجیکستان انمو نیپریکستنوی نیستی همین امام علی رحمان های چی با ما نمیدونستیم که وای ایگوجا چی خیلی چند کار میکنه این همی ای همه ظالم ترین قانون تاجیکستان انمی همه این چیزا مالی برادر عزیز با پیروسی همه این همی کاراش 2% بودجه در شات رحمانوف میگذره در یک سال بودجه تاجیکستان چند قیب باشه 2%ش در بودجه رحمانوف میگذره ما پلیس سویت هم سپوره ما نمیدونیم چانس اون کار کرده همون بانک چانس میگی بنویسه ما سپوریدن میگیریم این همی ای از ظلمی دیگه همه ظلم ها نمی توسط خود توسط نمود رسانه دولتی وزیر ای کانال یکم ای سفینه را هم کانال اسدالله اکولی پیش میروا ولی پادپیشکوی اسدالله را بسیار کردن در کره که اسدالله گپ زد ما سوال رو با اسدالله را میتیم که چو ما بار قبول میتیم ایروی شوچیک نیو ایروی کی کدام حسابی بانک ما چو باید مثلا قرض پیشتر هم اسپوریم اما اسدالله باید جواب بده در سوال ما وزیر انرژی که ترک کردگی هم اسدالله شیری نرایمه برای جواب میتکو
برادر عزیز در استودیو چند نفر دیگه منم ما بگم که با امید پیروزی بله ما با امید پیروزی با امید روزای نیک همون اتحاد نیروهای اپوزیسیون همه را به مخالفای برادرها برسونین. تمام. این پیام ما همیه زنده و سربلند باشین. خدا نگهبان. خب برادران گرامی قدر، غریب بچه، خب بیا غریب بچه اخیر سر بینیم. بفرما. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام. سوز ناز شما. تشکر. شما از پرزیدنت چی میخواین؟ از پرزیدنت میخوایم که استعفا بده بروه. بجوش کی میاد؟ من. خودت چی کارایی؟ همون رنگ رحمانوف یا پتیوشنیک. ما انتخاب بکنیم شما را. انیق. انیق. تمام. ما در همین غریبی هستیم. ما در همین غریبی هستیم. حالی ما داریم سگ عروس نداره. خیلی خوب برادر عزیز میگن تو که بیای سرجم بشیم یکم کار بکنیم. مهاجراش ما در اوجه در بدر، مخالفاش در اروپا همه پراکنده، بعد ما صاحب یکم چیز میشیم. نه برادر عزیز، مهاجر، مخالف، به وطن، وطندار باید ما سرجم بشیم. یک اویله را ما نخود 10 میلیون آدم 100 نفره، من که 100 نفر هم نباشم، ما خود 10 میلیون 100 نفر یک طرفه کردن نتونیم. باور که تف کنیم باید تای او میمونن. پروست ما نمیدونیم 100 نفر از سر این همه که 10 میلیون ظلم داره طاقت کرده شدن. ای مردم شما لایق زندگی خوب داره در تاجیکستان. شما میتونه که سوی داشته باشه، شما میتونه که دخترتون بپل باشه، شما میتونه مکتب کودکاتون بپل باشه. شما مثال من بیام 500 تومانی تو گفته شدم، من اگر نیام یگان نفری دیگر هم بیاید زیاد آزادی ها برای مردم میتیم. مسلمان ها میتونن که بگیم که لبای همین مخالف میخواه که مسجد ها آزاد باشن، دین مسلمان ها آزاد باشن. مثال بیای همین کارا رو بکنیم برادر عزیز که همین کارا بشون. وقتی که شما در روسیه تحقیر میشه، ما در اینجا به خود نمیاییم، بگیم که سر یه میز نمیاییم، نمیشنیم یا برنامه نمیکشیم که بریم. وقتی که پراکنده ایم برادر عزیز ولی رستم میآید همیشه بیسته، بگیم که بعدی رستم دیگرش میآید، دیگرش همین اولاد رفتن میگیره. برادر ایران همه میدونن نه که علاج نیست. علاج هست برادر عزیز، 100% علاجش هست. تو در رقم تلفن ما تماس بگی، تو تماشا کن راه همه چخه میگم، تو کار چخه میگم، تو از مردم داریم جمع شده شدیم، بیا یگان کار بکنیم. شما مثال در اونجا بجا شده، مثال ما در اینجا بجا شدیم، رحمان در اونجا داره ولست میتونه. وقتی ما سرجم بشیم تمام 5 پنجه وقتی جمع میشه یکم باسنی قفا میره و پیلوس بعد میزنن. وقتی که ما یک جای شدیم یک مدت ما قفا میریم برای زدن، بعد میزنیم دیگه او آدمی که پیش مونه دیگه او آدم نمیخیزه. باور کنی. ولی ما یکم چی نیست، این همین پراکنده لشکر نباید بکار. به خدا ما اگر یک جای باشیم که ای بچه یک یهودی قطعی صحبت کردیم گفت اگر تاجیک آزادی بتی دنیا را میگیره. باور میکنی شما؟ ما ملتی هستیم که به حد ملتی بزرگه، ما میتونیم یکان کار کرده. میفهمی شما؟ به خدا ای مردمی تاجیک زیادتر میترسن چم ای ترک ای نمیدونم دیگر قبیله ها. تاجیک فارس سخت این مردمی روی دنیا میترسن. باور کنید شما این چیزا. اینا زیاد انسان ها
فرهنگ بگیم که گپ کار ای فارس ای تاجیک یاد گرفتگی. شما خود مردم تاجیک پس نبینید امروز تحقیر شدگی. نمیدونم 3 پکلینی اومده در روسیه کار میکنه با اسم جمشید روشن. ما خیلی نبودیم، ما سینا داشتیم، ما بگیم که ناصری خسرو داشتیم، ما سامانی داشتیم، ما نمیدونم ساسانی داشتیم. امروز اومدن ما را تحقیر دارن، ما خاموشیم. به همین خاطر ما یک امر این همجا دم ابراهیم دعوت میکنیم برادر عزیز بیای یک جا باشیم، یک کاری بکنیم. متاسفانه هست، من نمیگم که نیست، هست نکی کمه. من زیادتر میخوام که این مردم بگیم که بنویسن، زنگ بزنن، مثلا بگن که چی کار میکنیم. من همین روز باور که قریب 10 دقیقه گفتم که یک نفر برای که من نمازخوانی میرم، بعد برنامه را 1-2 ساعت دیگه دوام میکنیم. باور که 10 minut بعد یک نفر میشم اومد. باور که وقتی که ما در یک میدان مجازی نمیتونیم در 10 دقیقه یک آدم بگیم که در برش بیستیم، بعد این مردم ما که میروند در میدانهای دوشنبه میبرند 3 روز نیستن، بگیم گیشنه و تشنه که یگان گپ میشود. نه برادر عزیز، ما وقتی 10 دقیقه وقت نمیاییم در شبکه‌های مجازی با همدیگر صحبت نمیکنیم، ای انقلاب ای چیزا کو شرم باید باشه که ما گپ بزنیم. به خدا برادر عزیز، یک جهان تشکر. اینجا 1-2 نفر دیگه است، اینا را یک بار دیگه قبول میکنم، خداحافظی میکنیم. گفتم معقول بادر یا سوال دارم، یا گپ دارم. ما نمی حوزه عدل آمدیم، عدل مسکو آمدیم، داکیومنتال کار کردیم، کار میکنیم، 7 سال شد کار میکنیم، داکیومنتال نی. انا میگه برای چی اومدین میگه روسیه؟ ما گفتم که 7 سال شد در روسیه ایم، داکیومنتال نی کار میکنم، افیسال نی کار میکنم، هم 100% بعد میگه چی با نمیره وطنت؟ من اون در سوئد نیست، او نیست، کار نیست. بعد پروتکل نویس 10,000 پلاتیت کم 10,000 پلاتیت کم. و میگه پرزیدنت میگه اقرات که مجبور شدیم اقرات کنم پرزیدنت. با جواب دادن 100% کردی، یگان کاری خطا کردگی نیستی. منم اگر پرزیدنت باشم وعده‌ای کردم نکردم برای شما را دشنا ممکنه، یگان مشکلی نیست، ولی کمش کردی، دشنامش کردی. برادر عزیز باید به دشنامون باید بگویی. همین استعفا گفتن دیکتاتورا همین خیلی که اگه بیا نگون خیلی میفهمیدگیش فهمیدن. واقعا همین استعفا گفتن دیکتاتورا کو همین خیلی که چیکارش کردی فهمیدی؟ ویدیو یک ویدیو نکنه، یک بگیم که مطرح نمیخوایم رحمانوف بیرون اوسنا نشونته کامیراسنی خودت نکرد. بگو امامعلی رحمانوف من شهروند تاجیکستان نمیخوام که تو رئیس جمهور باشی، برای که تو پدرسگی وعده کردی، وعده ها وفا نکردی. برا این همین قگب و کده رویش کنیم ام خیلی ویدیو داد پام تلفنم پرشیدگی های. برادر عزیز رقم تلفن ما هست، نوارای بعدی ما را تماشا کنید. اگر در کانال ما پادپیسات سکدگی باشه رقم تلفن ما هست، یا که در همین یوتیوب میدروی بگیم فیسبوک و تلگرام و تیک تاک همین چیزا میبروین مینویسی، انشالله که صحبت میکنیم. خب برادر شب خوش. خدا نگهبان. خب خب برادران گرامی قدر، یا جهان تشکر. کسانی که صحبت کرده، بگیم که کسانی که دستگیری کرده دستاتون درد نکنه برادرای عزیز.
فراموش نکنید برادرای عزیز در پرتل ما ابونه شوید تا برنامه‌های دیگر که به خبر نمونه. برادرای عزیز باقی خدا نگهبان تا برنامه‌های دیگر. سلام علیکم.